به نام خدا، با عرض سلام خدمت شما عزیزان. فرامرزی هستم. یونیت 8 پارت A از کتاب امریکن انگلیش فایل سطح 3 رو با هم شروع میکنیم. در این درس در زمینه گرامر reported speech رو کار میکنیم که نقل قول هست و sentences and questions هست. این قسمت جمله های خبری و سوالی رو میخوایم در نقل قول ببینیم به چه شکلی میشن. وکبمون هم شاپینگ هست، making nouns from verbs، خرید و ساخت اسم از فعل. در pronunciation the letters A, I رو خواهیم دید که حروف A و I چه صداهایی رو با هم خواهند داشت. در قسمت حبابی هم she said that she was going to complain. اون گفت که میخواست to complain یعنی اعتراض کنه، شکایت کنه. صدای complain. و پاسخ میشنویم Did they give her a refund؟ آیا اونها پولشو بهش پس دادن یا باز پرداختی داشتن بهش؟ استردادی صورت گرفته. refund noun هست و اگر همین رو بخوایم verbش رو بگیم میشه refund. Did they refund her؟ به این شکل هم میتونیم بگیم Did they refund her؟ They refunded me. اونا پولم رو به هم پس دادن یا مبلغی رو که باید به من برگردوندن. عنوان درس هم sell and tell هست که از روی وبسایت گرفته شده. میریم درس رو با گرامر شروع میکنیم. Number 1. Grammar, reported speech, sentences and questions. Look at the homepage of a new website. What do you think you can sell or buy there? خب homepage یا صفحه اصلی یه وبسایت رو میبینیم. صفحه اول homepage و یه سایت جدیدی هم هست. شما نظرتون چیه؟ فکر میکنید که چه چیزهایی رو اینجا میشه فروخت و خرید؟ خب در سایت هم که ببینید صفحه هاش هوم پیج هست و buy it, sell it, tell it، بخر، بفروش، و یا اینجا هم که tell it هست در این صفحه باید بگید که موضوعش چی بوده. بریم متن رو ببینیم در صفحه اول چی آورده. با welcome شروع میکنه. never liked it anyway. این ترید مارکش رو هم گذاشته که این یک اسم تجاری هست و as a place where once loved gifts from once loved lovers get a second chance. سایتی هست که در اون هدیه هایی که زمانی توسط عشاقشون که اونها هم زمانی عاشق بودن دوست داشته می شدن و این وسایل، این هدیه ها در اینجا شانس دوباره پیدا میکنن، یعنی دوباره دوست داشته میشن. موضوع این سایت به این شکل هست که کسانی که همدیگر رو دوست داشتن lovers بودن، once یعنی یک زمانی عاشق بودن و break up میکنن، از هم جدا میشن. وسایلی که متعلق به خودشون بوده و یا مربوط به اون دوره بوده، یعنی حالا رنگ میتونه باشه یا هدیه های دیگه میتونه باشه، رو اینها میان بعد از این شکست عشقی یا جدایی یا هر چی که اسمش میتونه باشه، میان برای اینکه فراموش کنن میان میذارن روی این سایت و میفروشنش با قیمت پایینتر، یعنی حالت بارگین پیدا میکنه و کسان دیگه میتونن از این استفاده بکنن. در قسمت تبلیغاتش در صفحه اول میگه We've all been there، یعنی هممون لحظات رو داشتیم، این تجربه رو داریم. We've all got stories to tell and things to sell. We've all got همون we have هست، یعنی هممون داستانهایی داریم برای گفتن و چیزهایی داریم برای فروختن. Stories to tell and things to sell. This is a place full of marvelous deals. Marvelous یعنی حیرت انگیز، جالب. اینجا مکانی پر از معاملات حیرت انگیزه. Let the fun begin. خب بیایید شروع کنیم این ماجرا رو. در سمت راست هم bargain of the week هست. bargain معامله هست، معاملاتی که شما قیمت رو چونه میزنی و پایین میاری یا قیمت رو خودشون پایین آوردن. sweet and simple engagement ring. یک engagement ring رو داره نشون میده. engagement نامزدی هست، حلقه نامزدی که زیبا، خوشگل یا حالا ساده هم هست. Well, when I first met him, he was charming and sweet and funny. Most of you know how that goes, right? After a couple of years, things started happening. I found things that indicated he was cheating. خب موضوعش رو در قسمت تلیت میگه موضوع چه اتفاقی افتاده. میگه
خب وقتی که اولین بار اونو ملاقات کردن، یعنی اون آقا رو، خیلی چارمینگ بود، افسون کننده بود و جذاب بود و سویت با مزه بود و فانی، آدم فانی بود و جالب بود. همتون هم میدونید که این موضوع به کجا ختم میشه، درسته؟ After a couple of years، بعد از چند سالی، a couple of years، چند سالی، things started happening، موضوعات شروع شد، اتفاقات شروع به رخ دادن کردن. من چیزایی پیدا کردم که indicated، نشانگر این بودن یا نشان میدادن he was cheating. He was cheating یعنی داشته کلک میزده یا با کسی دیگه ارتباط داشته. در ارتباط زناشویی to cheat on somebody یعنی که با کسی دیگه، حرف اضافهش هم on هست. He was cheating on me. She was cheating on me. داشته به من کلک میزده و با کسی دیگه رو هم ریخته بوده. خب در قسمت پایینم real world price رو گذاشته، قیمت جهانیش، یعنی آنچه که در بازار فروخته میشه. $2,500 هست. دو صفر رو هم باید بذاریم برای سنتش. $2,500 و break up price رو هم گذاشته که $900 است. break up price هم در این سایت قیمت جدایی یا به هم خوردن رابطه است، یعنی بعد از این موضوع من دارم این رو $900 میفروشم. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. در صفحه 75 هم بقیه وسایل رو می‌بینیم. wedding dress هست، لباس عروس. real world priceش رو گذاشته $1,200 هست. break up price رو گذاشته $500. the product در مورد صحبت میکنه never worn یعنی هرگز پوشیده نشده. never worn، wear، wore، worn. still has price tags، هنوزم برچسب قیمت رو خودش داره. still has price tags. و selling matching veil and other extras. veil چادر میشه و یا روبنده هستش که عروس روی سرش میذاره. piece of cloth that covers the bride's face and hair. اون روبنده‌ای که مچ میشه با این لباس رو و دیگر چیزهایی که اضافه‌ای که با خودش داره رو هم میفروشم. the story، حالا داستانش رو میگه. 2 weeks before our wedding was supposed to take place, my fiancé called and told me that he was in love with another woman. I'm over it now, but selling the dress will help me to move on. 2 هفته قبل از زمانی که قرار بود عروسیمون اتفاق بیفته، was supposed to take place، قرار بود این اتفاق بیفته یا صورت بگیره. my fiancé با یه ای و یه کلماتی که روی ای هست میشه نامزد مرد. called and told me، به من زنگ زد و گفت که he was in love، عاشق another woman بوده. to be in love with someone، عاشق یه زن دیگه بوده. I'm over it now، با این مسئله الان کنار اومدم. اما فروش این لباس به من کمک میکنه که move on بکنم، یعنی continue my life بکنم. بهم کمک میکنه که بهتر برگردم سر زندگیم. در قسمت پایینم که گزینه buy it داره، buy it رو میزنید و میرید برای خرید این لباس. گزینه بعدی اپل مکبوک پرو هست. real world price $850 و break up priceش هم که $250 هست. the product everything works fine a few scratches. کامپیوتر لپتاپ اپل هست، برای فروش گذاشته و میگه همه چیز خوب کار میکنه. a few scratches، scratch یعنی خراش، یه چند تای خراش روش هست. scratches. the story behind us، داستانی که پشت این هست. my ex-girlfriend left it here when she walked out. she said that she would come and pick it up but she never did. her new guy must have a lot of money. خب دوست دختر قبلیم گفتیم ex رو، ex-girlfriend، ex-boyfriend، ex-husband، ex-wife، پیشوندی هست به معنی قبلی. وقتی که از اینجا رفت when she walked out یعنی ول کرد و رفت، این دستگاه رو هم اینجا گذاشت. she said that she would come and pick it up. اون گفت که، نقل قول میکنه، she would come، she would come هست and pick it up، بر میگرده و برش میداره. آینده در گذشته است. but she never did، اما هرگز این کار نکرد، یعنی she never came back. her new guy must have a lot of money. her new guy یعنی دوست جدیدش، دوست پسر جدیدش باید پول زیادی داشته باشه. must have گفتیم دیداکتیو هست، استنباطی است، باید حتما پول زیادی داشته باشه. درس گذشته این رو کار کردیم. در قسمت پایینم گزینه باید داره که برای خرید میزن رو ادامه میدیم. تیفانی تریدمارک هارت نکلس، گردنبند قلب شکل هست.
real world priceش رو گذاشته $1,400. break up priceش $650 هست. The story: I got this very beautiful necklace as a Christmas present from my boyfriend Andy. A year later, I went to a party at his office and I saw a girl wearing the exact same necklace. I asked if it was new and she said yes, it was a present. So I asked her who had given it to her. And she said, Andy. I dumped him the next day. من این گردنبند خیلی زیبا رو به عنوان یک هدیه کریسمس از دوست پسرم گرفتم یا به دست آوردم که اسمش هم اندی هست، اسم دوست پسرش. یه سال بعد رفتم به یه پارتی توی دفتر کارش، به مهمانی در دفتر کارش رفتم و دختری رو دیدم که دقیقاً همین نوع گردنبند رو گذاشته. Wearing the exact same necklace. ازش پرسیدم که آیا جدیده؟ I asked if it was new. داره سوالی میپرسه که آیا این جدید بود و اونم گفت بله، به تازگی گرفته و اینکه یک هدیه بوده این. بنابراین من ازش پرسیدم که کی اون رو بهش داده بود. Who had given it to her. past perfect هست. I asked اینجا آورده. هدیه دادن قبل از پرسیدن صورت گرفته، پس past perfect رو اینجا استفاده کردیم. و اون گفت که اندی بهش داده بوده. I dumped him the next day. من ترکش کردم، ولش کردم روز بعد. دیگه اینجا هم نمیتونه بگه I dumped him tomorrow یعنی همین زمانی که الان من دارم صحبت میکنم و یا زمانی که شما دارید به این فایل گوش میکنید فرداش. The next day برمیگرده به اون زمان. در نقل قول باید بگید the next day، نمیتونید بگید tomorrow. و این هم که گزینه by it. برمیگردیم به درسمون page 74 part B. در قسمت B 432 listen to part of a radio program about this new website. Did you guess right? یه فایل صوتی رادیویی هست، باید گوش بکنیم. فایل شماره 432 هست از روی فایل هایی که دارید در CD که با کتابتون اومده. حتما گوش کنید به فایل صوتی و چک کنید ببینید که آیا پاسخ سوالتون درست بوده به سوال قسمت A. What do you think you can sell or buy there? بعد از اینکه گوش کردید و سوال پاسختون رو چک کردید، با هم بیایید ادامه ویدیو رو ببینیم. 4.32 We're talking about great new shopping websites, and I think we have time for one more. Janice, can you tell us about it? Well, it's called neverlikedItanyway.com. It's a very creative name for a website, as you'll hear. This site was the idea of an American woman named Annabelle Acton. She was living in New York City with her boyfriend, who is English. He had invited her to travel to London with him at Christmas to meet his family. But 5 days before Christmas, they broke up. Now, unlike some of us, Annabelle didn't want to sit around crying and eating ice cream. Now, unlike some of us. حالا برخلاف بعضی از ماها. Unlike some of us یعنی برخلاف بعضی از ما. Annabelle didn't want to sit around. نمیخواست بره بشینه یه جا crying و eating ice cream بکنه، گریه کنه و بستنی بخوره تا بخواد حالش خوب بشه. She wanted to do something positive. So what gave her the idea for the website? Well, after the breakup, Annabelle was left with a plane ticket to London that she didn't need. She also had jewelry that she didn't want anymore, and she had tickets to a concert that she didn't want to go to without her boyfriend. She also had paintings that they had bought together that she didn't want on her wall anymore. She didn't want any of these things herself, but she thought someone somewhere would probably like to buy them. And that's what gave her the idea to set up the website. What exactly is it? Well, it's a website where people who have just broken up with a partner can sell presents and other things that they don't want anymore. Maybe because they remind them of their ex. Or maybe, as the name suggests, because they never liked these things anyway. خب در این قسمت remind رو میاره. میگه maybe because they remind them of their ex. ممکنه که این چیزهایی که اونا براشون باقی مونده مثل جولری، حالا پینتینگ یا رنگ یا هر چیزی، میتونه remind them of their ex بکنه، یعنی که اونها رو به یاد اکسشون، حالا ex girlfriend، ex boyfriend و یا
پارتنرشون، اکس پارتنرشون بندازه. And the idea, which I think is genius, is that they also tell the personal story behind the thing they're selling. Annabelle calls it sell and tell. What kinds of things do people sell on the website? Oh, everything. From something as small as a teddy bear to really expensive things like an engagement ring or a vacation. A teddy bear خرس عروسکی هست و to really expensive things و تا چیزهایی که واقعا گرون هستن مثل engagement ring که حلقه نامزدی هست or a vacation و یا تعطیلات. به عنوان مثال یه تور تفریحی هانیمون در یک مکان زیبا و دیدنی و یا حتی یک مهمانی در یکی از بهترین رستوران های یکی از شهرهای بزرگ. To give you an idea, today on the site, one seller is offering a 3-day honeymoon package at a luxury hotel in New York City, and a woman is selling her ex-boyfriend's car. And they're selling all these things at very good prices. So on Never Liked It Anyway, you can get a bargain and also help someone who's going through a breakup. Thanks, Janice. And that's all we have time for today. خب فایل رو با هم دیدیم. پاسخ قسمت رو هم ببینیم. Did you guess right? آیا فکر کنید که درست حدس زده بودید؟ You can sell presents which were given by an ex-partner and you no longer want. You can buy unwanted presents which other people are selling. Listen again and answer the questions. خب دوباره به فایل صوتی اصلی گوش بکنید و به سوالات زیر پاسخ بدید. حتما به فایل صوتی گوش کنید و هر کجا که پاسخ سوالتون رو پیدا کردید پاس کنید، پاسخ سوال رو بنویسید و بگید حتما. خب با هم چک میکنیم. Number 1. Why did Annabelle Acton set it up? چرا انابل اکتون این سایت رو راه اندازی کرد to set up a website، یعنی راه اندازی وبسایت or set up a factory or whatever، هر چیزی رو میتونید set up بکنید. She set the website up because she had broken up with her boyfriend and she had a plane ticket she didn't need, a jewelry, concert tickets and paintings she didn't want anymore, but she thought someone somewhere would probably like them. این هم دلیل اینکه چرا ستاپ کرده این وبسایت رو. Number 2. What kinds of things do people sell on it? On it یعنی در روی این سایت چه چیزهایی رو میفروشن. Everything from something as small as a teddy bear to really expensive things like an engagement ring or a vacation که در متن توضیح دادم خدمتون. What else do they do apart from selling things? Apart from یعنی جدا از، علاوه بر. جدا از اینکه چیزهاشون رو میان میفروشن، وسایلشون رو میفروشن، دیگه چه کاری انجام میدن؟ They also tell the personal story behind the things they are selling. اونا همچنین در کنار فروش این وسایل داستانهای شخصیشون رو که مربوط به این وسایل هست، هدیه ها هست رو میان تعریف میکنن. Part D. Now look at 3 things from the website and answer the questions with a partner. خب 3 وسیله رو با هم دیدیم، در موردش هم صحبت کردیم و سوالات رو با هم چک میکنیم. Would you like to buy any of them? دوست دارید هیچ کدوم از اینا رو بخرید؟ به عنوان مثال I personally think the laptop is great and the price is good. I'm going to buy it. Number 2. Which breakup do you think was the worst? فکر میکنید که کدومی که از این breakup ها، جدایی ها بدترین بوده؟ من نظر شخصیتون رو میتونید بگید. For example, the first one was the worst. Number 3. Do you have anything you would like to sell on the website? خب شما هم چیزی دارید که دوست داشته باشید روی وبسایت بفروشید. For example, I have a watch that I want to sell on this website, although it is not from my ex-girlfriend. Look at 4 sentences from the website. What do you think were the actual words that the people use when they said these things? 4 جمله از وبسایت رو آوردن در این قسمت گذاشتن، از 1 to 4 هست. فکر بکنید که کلماتی که گفته شده توسط خود اون فرد چی بوده، یعنی دیگه نقل قول نباشه، آنچه که خود فرد گفته مستقیمش باشه. Number 1. My fiancé told me that he was in love with another woman. در متن صحبت کردیم، گفتیم که نامزد مرد به من گفت که اون عاشق یه زن دیگه بوده. حالت گفته مستقیمش رو آورده اینجا. I'm in love with another woman مثالش هست. خب
من عاشق زن دیگه ای هستم. پاسخ نمبر 2. She said that she'd come and pick it up. اون گفت که برمیگرده و برش میداره. میتونسته به این شکل گفته باشه اون خانم. I'll come and pick it up. I will come. She would come. گذشته حالت I will come هست در نقل قول. I asked if it was new. پرسیدم که آیا این جدید نو هست؟ نقل قول بوده. گفته مستقیمش به این شکل میتونه باشه. Is it new؟ چیزی که این خانم میتونه گفته باشه. Is it new؟ جدیده که یه زمان به گذشته برگشته. If it was new. Number 4. I asked her who had given it to her. من ازش پرسیدم که کی اون رو بهش داده بوده. Who had given it to her. و سوال میشه Who gave it to you. کی بهت داده این رو. Who gave it to you. خب در این جمله ها نکاتی وجود داره که در قسمت گرامر با هم کار میکنیم. با هم میریم به page 146 grammar bank to check about the reported sentences and questions and then we'll practice them then we come back to our main lesson. اوکی در صفحه 146 هستیم. Unit 8 Grammar Part A Reported Speech Sentences and Questions. نقل قول رو میخوایم کار بکنیم جمله ها و سوالی ها، یعنی نقل قول های مثبت هست یا منفی و شکل های سوالی رو. در باکس سفید direct statements داریم و reported statements. این قسمت گفته های مستقیم هست، یعنی از خود فرد گفته شده و این قسمت در ستون دوم reported statements هست که نقل قول شده، یعنی از فرد دیگه گفته شده. به عنوان مثال من میگم من سفر را دوست دارم و شما میرید به دوستتون در مورد من میگید، حرف من رو گزارش میکنید، بهش میگید که من چی گفتم و بهش میگید اون گفت که سفر رو دوست داره، سفر کردن رو دوست داره، اون گفت دوست داره. و یا اینکه میگید اون دوست داشت در انگلیسی. مثال اول I like traveling. I like traveling. من سفر کردن رو دوست دارم. She said she liked traveling. اون گفت که سفر کردن رو دوست داشت. به این شکل در انگلیسی میگیم. و یا اینکه میگیم she said that به معنی که اون گفت که از سفر کردن خوشش میاد یا دوست داره سفر کردن رو. یه زمان به عقب میبریم آنچه که در جمله اول گفته شده رو، یعنی قول اصلی رو در نقل قول یه زمان به عقب میبریم. like برمیگرده یه زمان به گذشته، پستش liked هست. I'm leaving tomorrow. فردا دارم میرم. He told her. اون آقا به اون خانم گفت. He was leaving the next day. و یا that he was leaving the next day. که he was I am بوده. نفر رو هم عوض کردیم. داریم در مورد اون آقا صحبت میکنیم. اون گفته I am leaving. ما اینجا میگیم he was leaving. چون داریم در مورد اون آقا صحبت میکنیم. ضمیرش رو هم عوض میکنیم. I am شده he was فعل گذشته. ام یه زمان به عقب برمیگرده میشه was. و leaving the next day دیگه tomorrow هم نمیتونیم بگیم. بعد بگیم the next day روز بعد، چون داریم نقل قول میکنیم. tomorrow اگر بگیم به زمان خودمون آوردیم و جمله رو به هم میریزه. اگر زمان yesterday بوده میتونیم بگیم the previous day. دیگه اینجا هم باز نمیتونیم بگیم yesterday. the previous day. کلا زمان و مکان رو عوض میکنیم. اگر اینجا here باشه در جمله اول، باید در جمله بعدیمون یعنی نقل قولمون بگیم there. اگر this باشه باید بیاریم that. عوضش میکنیم در این جمله. I'll always love you. همیشه تو رو دوست خواهم داشت. He said he would always love me. اون گفت اون همیشه من رو دوست خواهد داشت. would یه زمان گذشته will هست. love you شده love me. من رو دوست خواهد داشت چون به من گفته. و اینکه I will always میشه he would always. اینجا هم ضمیر رو عوض کردیم چون داریم میگیم اون گفت که اون من رو برای همیشه دوست خواهد داشت. منو همیشه دوست خواهد داشت. I passed the exam. من امتحان رو پاس کردم. She told me و یا she told me that she had passed the exam. اون گفت امتحان رو پاس کرده بود. به این شکل میگیم.
میتونیم هم در گذشته رو گاهی وقتا بگیم she told me she passed the exam، ولی عموما یک زمان به زمان عقب برمیگردونیم. she passed میشه she had passed. I've forgotten my keys. من کلیدامو فراموش کردم. اون آقا گفت کلیداشو فراموش کرده بود. میخوایم بگیم he said that، هم میتونیم بگیم اون گفت که. that optional هست. I've forgotten میشه he had forgotten. I رو دیگه نمیتونیم بگیم چون دیگه نمیتونیم به جای اون آقا حرف بزنیم، میتونیم نقل قول بکنیم. پس اون آقا چون بوده میشه he. اگر she بوده باید she بیاریم اینجا. have forgotten یه زمان به عقب برمیگرده، میشه had forgotten، فراموش کرده بود. گذشته ساده و present perfect که حال کامل هست یه زمان به عقب برگرده میشه past perfect. had forgotten مثل بالا had passed. و گفت کلیدامو گم کردم، اینجا باید بگیم کلیداشو گم کرده بود. his keys. I can't come. من نمیتونم بیام. can't و I رو داریم در اینجا تغییر میکنه. she said و یا she said that، اون گفت و یا اون گفت که. she couldn't come، اون نمیتونست بیاد. can't یه زمان به عقب برگشته شده couldn't چون منفی این بوده و I هم که اینجا شده she چون اون خانم گفته. اگر آقا بوده باید بگیم he. I may be late. ممکنه دیر کنم. I may be. He said that و یا he said he might be late. اون گفت که ممکنه شاید دیر کنه. may یه زمان به عقب برمیگرده میشه might. I must go. من باید برم. She said و یا she said that she had to go. اون باید میرفت. اون گفت she had to go. must یه زمان به گذشته برمیگرده و میشه had to. گفتیم must رو میخوایم در زمان گذشته بگیم باید با had to بگیم. خب بریم توضیحات رولزش رو هم ببینیم. We use report the speech to report, that is, to tell another person what someone said. از reported speech یعنی نقل قول برای گزارش آنچه که دیگران گفتن یا کسی دیگه ای گفته استفاده میکنیم. That is, i.e. که اینجا اومده id est هست، یک عبارت لاتین هست id est. به معنای اینه که that is. To tell another person. To report به این معنا هست. به کسی دیگه میخواید بگید. آنچه که اتفاق افتاده شما شنیدید رو میخواید ببرید به کسی دیگه بگید. زمانی رو تغییر میدید، مکان رو تغییر میدید و فعل رو تغییر میدید، به زمان گذشته میبرید. When the reporting verb said, told, etc. is in the past tense, the tenses in the sentence that is being reported usually change like this. Present to past. Will to would. Simple past or present perfect to past perfect. وقتی که reporting verb منفعل گزارشمون said, told, etc. در زمان گذشته هست، زمانهای این جمله که داره گزارش میشه معمولاً به این شکل تغییر میکنه. اگر present باشه میره به past، یعنی I like شده she liked. اگه will باشه یعنی از افعال مودال باشه به would تبدیل میشه. اگه can باشه به could تبدیل میشه. اگر simple past و present perfect باشه، گذشته ساده باشه و present perfect باشه، حال کامل باشه، به past perfect تبدیل میشه. در قسمت بالا گفتیم مثل past که شد had passed و اگر در جمله‌ای که present perfect داشته باشیم میخوایم رو نقل قول کنیم، این رو زمان به عقب برگردونیم میشه past perfect. و اما در باکس یه نوتی آورده when tenses don't change. زمانی که افعال تغییری نمی‌کنن چه زمانی هستن؟ When you report what someone said very soon after they said it, the tenses often stay the same as in the original sentence. وقتی شما چیزی رو که کسی به تازگی بهتون گفته و شما به سرعت بعد از گفته اون نفر میخواید اون رو تغییر بدید به reported speech یعنی نقل قول بکنید، افعال زمانشون به همون شکل باقی میمونه. به عبارت دیگر وقتی موقعیت هنوز تغییر نکرده توی همون زمان هولوش همون زمان گفته شدن هستید، دیگه شما تغییرات رو انجام نمیدید. مثال الان میگه I can't come tonight. نمیتونم بیام. Can't come. I've just spoken to Adam and he said that he can't come tonight. من همین الان با آدم صحبت کردم و اون بهم گفت که امشب نمیتونه بیاد. دیگه نمیگیم he couldn't come. تو همون زمان هستیم. شاید به
دقیقه نکشیده باشه یا چند ثانیه هم نکشیده باشه. تو همون موقعیت هستیم، تو همون پارتی هستیم، تو همون جو قرار داریم. و یا جک گفته I really enjoyed my trip. واقعا از سفرم لذت بردم. ما به دوست سوممون میگیم Jack told me that he really enjoyed his trip. جک به من گفت که اون واقعا از سفرش لذت برده. He really enjoyed. دیگه نگفتیم he really had enjoyed his trip. Some modal verbs change. For example, can to could, may to might, must to had to. Other modal verbs stay the same. For example, could, might, should, etc. افعال وجهی مثل can, may و must رو که گفتیم در رپورت سپیچ ها تبدیل میشن به یه زمان گذشته، جابجا میشن، یه زمان به عقب برمیگردن. can میشه could، may میشه might، must میشه had to. مثل همیشه یادتون باشه. اما اگر به این شکل could، might و should داشته باشیم دیگه نمیتونیم به زمان گذشته برگردونیم. در نقل قول کردن به همون شکل باقی خواهند موند. You usually have to change a pronouns. For example, I like jazz. Jane said that she liked jazz. معمولاً باید pronouns یعنی ضمایر رو تغییر بدید. گفتیم در مثالهای اصلی، مثالهای اول. I like jazz. Jane said that she liked jazz. وقتی کسی دیگه این رو گفته شما دیگه نمیتونید بگید I like jazz دوباره تو جمله خودتون. یا خانم اینو گفته یا آقای اینو گفته، باید از she و he استفاده بکنید. جین خانم هست. Jane said that. جین گفت که she یعنی خودش، اون که میشه she liked jazz. اگه جک باشه Jack said that he liked jazz. Using that after said and told is optional. that رو بعد از said و told میتونیم بیاریم، میتونیم هم نیاریم. optional هست. میتونیم بگیم که و یا اینکه که رو نگیم. If you report what someone said on a different day or in a different place, some other time and place words can change. اگر نقل قولی که شما دارید میکنید و دارید بیان میکنید در روز دیگه‌ای و یا موقعیت مکانی دیگه‌ای رخ داده باشه، باید بعضی از این عبارت‌های زمانی و مکانی رو بیاید تغییر بدید. به عنوان مثال اگر در متن اول یا گفته شخص اول tomorrow استفاده شده باید بگید the next day. اگر here بوده باید بگید there. this بوده باید بگید that. و عرض کردم yesterday اگر بوده the day before. باید مکانها و زمانها رو تغییر بدید. مثلا I'll meet you here tomorrow. فردا شما رو اینجا ملاقات میکنم. خب این زمان دیگه‌ای بوده، مکان دیگه‌ای بوده، باید دقت داشته باشید. یا آقا اینو گفته I'll meet you here tomorrow. فردا شما رو اینجا ملاقات میکنم. خب شما مکانتون رو عوض میکنید، میرید یه شهر دیگه نمیتونید همین رو بگید. باید مکان رو عوض کنید، زمان رو عوض کنید. He said he would meet me there the next day. There یعنی اون گفتش که منو اونجا روز بعد ملاقات میکنه. Here شده there یعنی اونجا. حالا there رو شنونده شما میتونه متوجه بشه که چون از بافت جمله قبلا هم صحبت کردید متوجه میشه. there یعنی اونجا، جایی که قبلا داشتیم صحبتش رو میکردیم. و the next day روز بعد از اینکه اون حرف رو زده این جمله رو به من گفته قرار ببینه. tomorrow اگر بگید یعنی همین الانی که من دارم به شما میگم فرداش، که این زمان رو کلا به هم میریزه و متن خبر درست دریافت نمیشه. say and tell. تفاوت داریم بین say و tell. Be careful after said. Don't use a person or an object pronoun. دقت داشته باشید بعد از said فعلی که دارید در نقل قول میارید از اسم شخص و یا object pronoun ضمیر مفعولی هست استفاده نکنید. He said he was tired. اون گفت خسته بود. نگید he said me. نگید he said Jack. به این شکل He said he was tired. پس بعد از said شما دیگه اسم شخص و یا object pronoun ضمیر مفعولی نمیارید. باید همون ضمیر فاعلی رو بیارید که به خودش برمیگرده. He said he was tired. She said she was tired or she was hungry. After told you must use a person or pronoun. بعد از told دارید نقل قول میکنید باید اسم شخص و یا
یا ضمیر رو بیارید. Sarah told Kelly that she would call her. Sarah told Kelly. به کلی گفت. نمیتونید بگی Sarah told that. told باید بعدش بیاد به چه کسی گفت. و he told me he was tired. اون به من گفت که خسته بود. He told me. در مثال اول ما کلی رو که آوردیم اینجا person آوردیم، اسم آوردیم و he told me اینجا یک ضمیر رو آوردیم. He told me. اون به من گفت که خسته بود. اما reported questions. خب تا الان ما جمله هایی بوده که statement بوده، جمله های مثبت بوده یا منفی بوده و خیلی راحت تونستیم زمان ها رو عوض کنیم و نقل قولشون بکنیم. اما سوالی ها رو چه کاری باید انجام بدیم؟ direct statements و reported statements. سوال اول به این شکله: Are you married؟ آیا ازدواج کردی؟ متأهل هستی؟ Are you married؟ خب میخوایم نقل قول ببریم اون رو. She asked him. اون خانوم از اون آقا پرسید if he was married. که آیا اون آقا متأهل بود یا نه. یعنی همون آقایی که داره ازش پرسیده میشه. She asked him if he was married. در اینجا ما یه تغییر زمانی داشتیم. زمان رو به عقب برگردوندیم. و ضمایری هم که و افعالی هم که داره میاد باید مربوط به همین ضمایر بشه. اما حضور این if چی هست اینجا؟ آیا به معنای اگر هست؟ خب اگر به راحتی بخوایم بگیم، به فارسی بخوایم اینو بگیم، میتونیم بگیم معادل معنای آیا رو میده. اون خانم از اون آقا پرسید که آیا متأهل بود؟ راحت ترین معادلش آیا هست. if رو زمانی میارید دقت داشته باشید که سوال شما WH نباشه، یعنی question word نداشته باشه در ابتداش. به همین شکل از auxiliary استفاده کرده باشه و بگه are you married و یا did she call، اون زنگ زد. اگر WH باشه قانونش متفاوت هست. یا میتونید if بذارید یا مثل جمله بعدی از weather استفاده بکنید. دقت داشته باشید weather WH هست، مثل کلمه آب و هوا نیست، WE نیست، WH هست. weather. مثال بعد رو میخونیم did she call. آیا اون زنگ زد؟ اون خانم زنگ زد. He asked me. اون آقا از من پرسید whether she had called. که آیا اون خانم زنگ زده بود؟ جمله رو هم ببینید دیگه سوالی نیست. جمله دوم ما سوالی نیست، چون سوالی نمیپرسیم، داریم نقل قول میکنیم. جمله اول هست که فقط سوالیه. جمله بعد با WH شروع میشه. question word هست. What's your name؟ اسمت چیه؟ What's your name؟ سوال ساده هست، میخوایم نقل قولش کنیم. I asked him what his name was. من از اون آقا پرسیدم که اسمش چه بود. گذشته is شده was. زمانها به همون شکل گذشته تغییر میکنه، یه زمان به عقب برمیگرده. اما ساختار رو ببینیم. I asked him what his name was. و where do you live؟ کجا زندگی میکنی؟ یه سواله. They asked me where I lived. از من پرسیدن کجا زندگی میکردم. دیگه در این ساختارها شما فعل کمکی رو نمیبینید. نمیگید they asked me where did I live. به این شکل نیست. where I lived زمان فعل رو به گذشته میبرید بدون فعل کمکی. بریم قوانینش رو بخونیم. When you report a question the tenses change as in reported statements. وقتی که سوالی رو میخواید تغییر بدید، به نقل قول ببرید، اونجا هم باید مثل reported statements، مثل نقل قول ها، یه زمان به عقب برگردونید فعلتون رو. When a question doesn't begin with a question word, add if or whether. وقتی که سوالی بدون question word مثل WH ها یا مثل how اگر شروع بشه، باید شما از if و یا whether استفاده کنید که به معنای آیا هست تقریبا در فارسی خودمون. مثل do you want a drink؟ آیا یه نوشیدنی میخواید؟ He asked me if or whether I wanted a drink. اون از من پرسید که آیا یه نوشیدنی میخواستم؟ به این شکل سوالی هم نیست، چون اون از من پرسید فعل اصلی جمله ما هست. این سوالی هم نیست. محل قرار گرفتنش هم مشخصه. He asked me. از اینجا به بعد دیگه نقل قول میخوای بکنیم. If or whether که آیا I wanted a drink که من نوشیدنی میخواستم یا نه. Want یه زمان به عقب برمیگرده میشه wanted. You also have to change the word order to subject plus verb and not use the word did. خب در قسمت بالا عرض کردم خدمتتون word orderمون یا ترتیب واژگانیمون هم به این شکل میشه subject plus verb.
I wanted به این شکل. فاعل و بعدش فعل. دیگه فعل کمکی ندارید. دیگه نمیگید auxiliary plus subject plus verb. نمیگید did you، نمیگید do you want a drink. به این شکل نخواهد بود. خب گرامر در این قسمت به پایان میرسه. برمیگردیم به درس اصلی. Okay, part G 435. Imagine you were stopped in a shopping mall last Saturday by a woman taking a survey. Listen and write down the questions she asked. Then write your answers. خب تصور کنید که شما در یک شاپینگ مال بودید، در یک فروشگاه بزرگ بودید و شنبه گذشته که روز تعطیلشون هست، یه خانمی هم داشته بررسی میکرده، گزارشگیری میکرده، میخواسته برای تحقیقی یه سوالاتی رو از افراد میپرسیده. گوش کنید و اون جمله ها رو بنویسید. 4.35 Do you usually go shopping on the weekend? What kinds of things do you buy? Did you go shopping last Saturday? What's the next thing you're going to buy? خب سوالات به این شکل هست. Do you usually go shopping on the weekend? آیا معمولاً در آخر هفته به خرید میرید؟ What kinds of things do you buy? And did you go shopping last Saturday? شنبه گذشته برای خرید رفتید. What's the next thing you're going to buy? چیز بعدی که میخوای بخرید چی هست؟ این نوع سوالات خیلی خوبی هست در مورد خرید و فروش. سوالاتی هست که در آزمون‌هایی مثل آیلتس پرسیده میشه در مورد خرید، در مورد خرید اینترنتی، در مورد خرید آفلاین و غیره. حتما این درس رو کار بکنید. در قسمت H, work in pairs, take turns telling your partner about the survey, what the woman asked you and what you said. خب بعد از اینکه ما گرامر رو کار کردیم، نقل قول کردن رو هم یاد گرفتیم، حالا شما باید بتونید نقل قول کنید سوالاتی که از شما پرسیده شده رو و بعد بیایید پاسخ رو هم بگید و بگید که شما چی گفتید. به عنوان مثال برای سوال اول Do you usually go shopping on the weekend? She asked me if I usually went shopping on the weekend. که آیا معمولا آخر هفته ها خرید میرفتم. از نوع auxiliary ها هست، به این شکل پرسیده میشه if I went. به خاطر اینکه ما WH اینجا نداریم با از ساختار if و یا weather میتونیم استفاده بکنیم. خب یه نمونه با whatش رو میگیم که WH داره. What's the next thing you're going to buy? The last question سوال آخر بوده. She asked me what was the next thing I was going to buy. What was the next thing I was going to buy. چیز دیگه که میخواستم بخرم چه چیزی بود. خب پیج 74 رو کاور کردیم. بریم قسمت 2 vocabulary and speaking page 75. Number 2 vocabulary and speaking shopping. خب در قسمت 2 vocabulary و speaking مربوط به شاپینگ هست. A in pairs say if you think these are the same or different then check with your teacher or with your dictionary. در 8 موردی که در پایین داریم، در هر کدوم از این موردها دو گزینه اومده که نزدیک به هم هستن یا شبیه به هم هستن. بعد ببینیم که آیا اونها مشابه هستن، یکی هستن یا متفاوتن، چیز متفاوتی از هم دیگه هستن. Number 1 buy something online and buy something on the internet are the same. هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. چیزی رو آنلاین بخرید یا on the internet بخرید به شکل هستن. یادتون باشه حرف اضافه on و the internet اینترنت رو هم بزرگ بنویسید. A drugstore and a pharmacy are the same thing. drugstore و فارمسی هر دوتا یکی هستن. در بریتیش هم chemists میگیم. CHEMIST یا apostrophe و S میذاریم میشه chemists که همون داروخونه میشه. Number 3 an outlet store and a department store. outlet store به استورایی میگن، فروشگاهایی میگن که قیمت ها رو معمولا خیلی پایین میدن، به صورت فروش عمده میارن و یا اینکه مستقیما از تولید کننده میگیرن. اما دیپارتمنت استور میدونید که یک فروشگاه خیلی بزرگ هست که تقسیم به چندین طبقه میشه. در هر طبقه انواع وسایل رو شما میتونید پیدا بکنید. هر وسیله‌ای که شما بخواید در سطح شهر پیدا بکنید معمولا در دیپارتمنت استورها پیدا میشه. توضیحش رو هم اینجا میده. An outlet store is a store selling the goods of a particular wholesaler or manufacturer more cheaply because it is usually the previous season's stock. outlet store فروشگاهی هست که selling the goods of goods یعنی کالاها.
of a particular wholesaler. wholesaler یعنی عمده فروش. wholesale هم یعنی عمده. و manufacturer که تولید کننده هست و میاد اینا رو پایین تر میفروشه، معمولا به خاطر اینکه because it is usually the previous season's stock، از استاک های از وسایل باقی مونده فصل قبلی هست. و department store هم توضیح میده is a large store divided into departments which sell a lot of different things. چیزهای خیلی زیادی رو هم میفروشن. Number 4 a shopping center and a shopping mall. هر دو تا یکی هستن، ولی شاپینگ سنتر در بریتیش گفته میشه، شاپینگ مال هم در امریکن گفته میشه. فروشگاه بزرگ رو میگیم شاپینگ مال و یا شاپینگ سنتر. Number 5 a library and a bookstore. A library and a bookstore are different. A library is a place where you can borrow but not buy books to read. لایبرری کتابخونه هست، جایی هست که شما میرید کتاب رو قرض میکنید. بارو در انگلیسی قرض کردن هست، امانت گرفتن هم میشه. Can I borrow your t-shirt؟ میتونم تیشرت تو قرض بگیرم یا امانت بگیرم ازت. و but not buy، شما اونجا خرید دیگه نمیکنید توی لایبرری. اما bookstore is a shop where you can buy books. bookstore و یا bookshop جایی هست که شما میتونید برید کتاب رو بخرید. Number 6 put on a shirt and try on a shirt. put on یعنی پوشیدن. try on یعنی چک کردن، بپوشی و چک بکنید. To put on a shirt is to wear it. خب شما لباسی رو میپوشید. You put on your shirt. You put on your shoes. و to try on a shirt یعنی is to see if it fits or suits you before buying it. قبل از اینکه بخوای بخری میپوشی ببینی که to see if که آیا it fits یعنی اندازتون هست. It is not loose، گشاد نیست. It is not tight، تنگ نیست. و ببینی که if it suits you آیا اصلا بهتون میاد. To look good on you، بهتون میاد یا نه. و number 7 if it fits you and it suits you. خب در قسمت بالا هم گفتیم it fits you means it is the right size for you. اندازتون باشه، سایز درستتون باشه میشه it fits you. It suits you means it looks good on you که به شما بیاد، به صورتتون، به چهرهتون و به هیکلتون بیاد. و number 8 for sale and on sale. for sale و on sale تا حدودی شبیه به هم هستن اما تفاوت بزرگی دارن. هر دو فروش هستن، اما for sale is when something is in a store and there is a price on it. for sale شما وقتی چیزی رو در فروشگاه میبینید اون برای فروش گذاشته شده، یا خونه‌تون رو برای فروش میذارید، یا تابلو میذارید تو باغچه حیاتتون سر خیابون for sale برای فروش. روی ماشینتون for sale برای فروش یا فروشی. و on sale means that something is in a store and its original price has been reduced. وقتی چیزی قیمت اصلیش کاهش پیدا بکنه، تخفیف داده بشه، دیسکانت داده بشه، اون وقت on sale میشه. مثل همین وسایلی که در این سایت گذاشته شده اینا on sale هست، نوعی بارگین میتونی انجام بدید. خب با هم بریم قسمت بعد. Part B. Would your partner explain the meaning of the words in the list؟ خب معانی کلماتی که در قسمت پایین اومده رو باید بتونید به انگلیسی بگید، یعنی definitionشون رو بتونید بگید. برای بالا هم همین کار رو بکنید، هم وکاباش رو یاد میگیرید، همین که به انگلیسی بتونید همه اونها رو توضیح بدید. پاسخ‌ها هم که براتون میذاریم از روش بتونید بگید و بعد بلند بلند تکرار بکنید، تفاوت‌ها رو بگید. سعی کنید یه شبیه سازی بکنید، انگاری که دارید برای تیچرتون میگید یا برای دوستتون میگید، یا انگاری که کسی از شما سوال پرسید و شما دارید به اون سوال پاسخ میدید. bargain گفتیم معامله هست، معامله‌ای که در اون تخفیف میخوره، قیمت پایین میاد، چونه میزنید شما. bargain a thing bought for less than the usual price. وقتی چیزی رو قیمت پایین میگیرید، از قیمت معمولش کمتر میگیرید، این یه بارگن میشه. و a discount تخفیفه، an amount of money that is taken off the usual cost of something. قیمتی هست، مقدار پولی هست که از هزینه اصلی، مقدار فروش اصلی کمتر میشه. یعنی 100% رو شما 10% discount میدید. taken off میشه، گرفته میشه، کم میشه. a price tag a label on something that shows how much you must pay. price tag همون برچسب فروش هست، لیبل های فروش هست که تگی هست که روش پرایس نوشته. a receipt دقت داشته باشید برای نوشتنش پی دارید اینجا، تلفظش پی تلفظ نمیشه. a receipt مثل رسید خودمون هست اما ت در انتها تلفظ میشه. a receipt
as a piece of paper that shows that goods of services have been paid for. کالاهایی که شما در دستتون هست یا خدماتی که به شما ارائه شده روی اون رسید میاد، نوشته میشه و مبلغش میاد. A refund و وربش هم که refund یعنی بر روی F وربش هست استرس میگیره، به معنای باز پرداخت هست. کلمه رسمیش استرداد هست، پولی که برمیگرده. A sum of money that is paid back to you because you return goods to a store. حالا شما ممکنه که پول وسیله‌ای رو برگردونده باشید، پس داده باشید به یه فروشگاه و یا اینکه بلیتی داشته باشید، اونجا هم به شما ریفاند داده میشه. A refund. Take something back means to return something that you bought to the store you bought it from because it doesn't work or is the wrong size or you don't like it, for example. چیزی رو که شما دوست نداشته باشید به فروشگاه برگردونید. Take something back میشه. For example, I took my t-shirt back because I didn't like the color. It didn't fit me. Part C. Work with a different partner. Interview him or her with the questionnaire below. Ask for and give as many details as you can. خب با یه دوستتون میتونید این کار رو بکنید و یا به تنهایی. کاری که هست اینه که این کوئسشنر یا پرسشنامه رو در مورد صحبت بکنید. بتونید هر کدوم از اینها رو بستش بدید و بیشتر صحبت کنید، خیلی خوب خواهد شد. Shopping in town or online. شما به صورت حضوری در شهر برید خرید بکنید یا آنلاین. Number 1. What's your favorite store or website to buy? favorite storeتون، فروشگاه محبوبتون برای یا وبسایتتون اگر آنلاین خرید میکنید برای خرید clothes, shoes, books and music, presents و food کدوم هست؟ Number 2. Do you ever shop in street markets, in supermarkets, in shopping centers or malls or online? What do you buy? Number 3. What do you enjoy buying? For example, I enjoy buying clothes. اگر دختر هستید معمولاً به این شکل هست. If you're girls, you enjoy buying clothes. Or you hate buying. شما بعدتون میاد که بخواید بخرید اون وسیله رو چی هست. Number 4. Do you prefer shopping for clothes by yourself or with somebody? ترجیح میدید برای خرید لباستون خودتون به تنهایی این کار انجام بدید و یا with somebody با کسی انجام بدید. For example, I prefer shopping by myself or with my mother or with my wife. به این شکل. At the beginning of the season or when stores have sales. در شروع فصل میرید اون لباس ها رو میخرید یا وسیله رو میخرید و یا زمانی که stores have sales یعنی گذاشتنشون on sale، آف میخوره، در دیسکاونت بهش میخوره. Number 5. What do you think are the advantages and disadvantages of buying clothes online? خب اینجا باید بتونید مزایا و معایب خرید لباس به صورت آنلاین رو بگید. The advantages of buying clothes online, for example, first, you don't need to go to town. You don't need to take a taxi or get stuck in a traffic jam. Or دلایل دیگه. Disadvantages of buying clothes online. You buy the clothes and then when you receive it, you see that you don't like the color. You don't like the texture. You don't like the patterns, for example. Or it doesn't suit you or it doesn't fit you or it's the wrong size. Okay? به این ترتیب این قسمت به پایان میرسه، اما کار شما به پایان نرسیده. حتما قسمت وکب و سپیکینگ رو مرور کنید، در مورد این قسمت صحبت بکنید، به صورت گفتاری حتما بگید اینها رو، پاسخها رو بدید، تک تک این سوالات رو جواب بدید، از خودتون ایده بدید. مهم نیست این ایده ها در مورد شما درست باشه یا نه، اما تا جایی که میتونید صحبت بکنید در مورد این موضوعات. خب درس 8 پارت A قسمت اول در اینجا به پایان میرسه. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. یونیت 8A قسمت دوم page 76 part 3 reading. A. In your country, if people have a problem with something they have bought or with the service in a store or a restaurant, do they usually complain? If not, why not? در کشور شما اگر مردم مشکلی داشته باشن با چیزی که خریدن with something they've bought و یا با سرویس یا خدماتی که در یک استور و یا یک رستورانتی دریافت کردن، آیا میان do they usually complain؟ آیا معمولا میان complain بکنن، شکایت بکنن؟ اگر نه، چرا نه؟ For example,
You go to a restaurant, the food is bad or tastes awful. Do you complain? Part B. Read the article, The King of Complainers. Which of these adjectives or any others would you use to describe Clive? Why? خب متنی که در این درس داریم ریدینگ ما The King of Complainers هست، یعنی سلطان شاکیان یا شکایت کننده ها، و قرار هست که ما این متن رو بخونیم ببینیم که شما چه صفتی رو برای این آقای کلایف که همین سلطان شاکیان هست به کار میبرید. صفت‌ها رو با هم یه نگاهی میندازیم قبل از اینکه متن رو بخونیم. admirable هست که از admiration میاد و وربش admire هست، یادتون نره admire تحسین کردن. admirable هم آدمی که کسی هست که پسندیده هست، قابل تحسینه. cheap جدا از معنای ارزانش برای فرد که به کار میره به معنای پست و خسیس میشه. crazy خب یه آدم احمق میشه. eccentric آدمی هست که غیر عادیه. تلفظ eccentric. و obsessive از obsess میاد، وسواسی هست. obsessive she's obsessive or he is obsessive. و smart هم که میدونید به معنی زرنگ هست، intelligent هست. خب میریم متن رو با هم میخونیم بعد میریم به سوالات پاسخ میدیم. Clive Zitman loves complaining but not shouting in hotel lobbies or angrily telling a salesperson to call the manager or making a waitress cry. کلایو زیتمن عاشق شکایت کردنه اما نه به این شکل که shouting in hotel lobbies در لابی های هتل بخواد فریاد بکشه و یا با عصبانیت به یه سیلز پرسن بگه، فروشنده بگه که بره منیجر رو خبر بکنه، و یا making a waitress cry و یا باعث بشه که یه waitress یعنی یه پیش خدمت خانم گریه کنه. He loves complaining properly and in writing. اون عاشق اعتراض به شکل مناسب و به صورت نامه‌نگاری هست. In writing. Over the last 20 years he has written over 5,000 letters of complaint. در طول 20 سال گذشته he has written اون نوشته. ساختار present perfect گفتیم یکی از کاربردهاش این هست، یعنی تمام نشده. اگر ایشون فوت میکرد و یا این کار رو کلا کنار میذاشت میگفتیم he wrote اون نوشت. he has written یعنی نوشتن میتونه حتی ادامه هم داشته باشه. الان over 5,000 letters بیش از 5,000 نامه. چه نوع نامه ای؟ letters of complaint. دقت داشته باشید complain verb و complaint اسمش هست، نامه اعتراض، نامه شکایت. His successes include refunded vacations, countless free meals, and complimentary theater tickets. موفقیت‌هاش رو داره میشماره. His successes شامل refunded vacations. refund گفتیم که پولی هست که در به خاطر جبران کاری میدن، حالا اگر جنس معیوبی به شما داده باشن و یا سرویسی مشکلی داشته، غذایی خراب بوده یا مشکل داشته، به شما یا پولش برمیگردونن یا جنس دیگه یا همون نوع غذا رو به صورت خوبش رو به شما برمیگردن. refunded vacations. refunded vacation هم از نوع تعطیلاتی هست که به عنوان جبران هزینه‌ای داده میشه. اگر تعطیلاتی به هم خورده باشه، هتل قصور از طرف خودش بوده باشه یا جایی قصور از طرف همون شرکت بوده باشه، به شما refunded vacations میدن، یعنی یه تعطیلات دیگه رو به صورت جبرانی بهتون میدن. countless free meals. countless یعنی بیشمار. count شمردن هست. غذاهای رایگان بیشمار هست. free meals تعداد زیادی غذای بیشمار میشه. and complimentary theater tickets بلیط‌های تئاتر. اما complimentary میتونه به معنای ستایش آمیز و تمجید آمیز هم باشه. compliment و یا اینجا به معنای افتخاری، رایگان یا به صورت اهدایی. complimentary theater tickets. So how has he achieved this? خب اون چطور به اینها رسیده؟ achieved رسیدن هست، گذشته فعل achieve. Screaming and shouting is a complete waste of time and is usually directed at a person who is not in a position to do anything, he says. جیغ کشیدن و فریاد زدن و یا فریاد کشیدن کاملا تلف کردن وقته و is usually directed at
و معمولاً هم به کسی هدف گرفته میشه که a person who is not in a position to do anything. به شخصی که معمولاً در جایگاهی نیست که بتونه کاری انجام بده. اون اینطور داره میگه، کلایو میگه این رو. به عنوان مثال وقتی که شما برای ویتری فریاد میکشید، معمولاً اون کاری نیست که بخواد کاری انجام بده. پس میگیم که he's not in a position to do anything. I like to write a polite letter to the company. من دوست دارم که یک نامه مؤدبانه رو به شرکت بفرستم یا بنویسم براشون. People won't want to help you if you are aggressive. اگر شما بخواید aggressive باشید، پرخاشگر باشید، رفتار پرخاشگرانه داشته باشید، people won't want. اونها نمیخوان به شما کمک کنند یا نخواهند خواست که به شما کمکی بکنند. They respond much better to good manners. آنها به رفتار خوب پاسخ بهتری خواهند داد. Good manners. It all started many years ago on a boring train trip home to West London. همه اینها سالها پیش یا چندین سال پیش شروع شد در یک سفر قطار که به خونه در وست لندن میرفت آقای کلایو. A boring train trip. Trip سفر هست. The train passed by a cookie factory and the smell of the cookies made Clive feel hungry. قطار از کنار یک کارخانه کلوچه سازی گذشت. Passed by a cookie factory. و بوی cookies، بوی کلوچه ها made him hungry. Made him feel hungry. اونو گرسنش کرد. He wrote a letter to the managing director to complain in a humorous way about the fumes coming through the train window. اون به مدیر عامل نامه‌ای نوشت که اعتراض بکنه، شکایت بکنه in a humorous way. Humorous way حالت روش خنده‌دار و شوخی آمیز. به شکل شوخی آمیزی یک نامه‌ای نوشت که از پنجره‌های قطار اون دودها وارد کابینش شده. The result, نتیجه, some free packages of cookies. چند بسته کلوچه رایگان. But since then, there have been more serious victories as well. اما از اون زمان به بعد, since then, از اون زمان به بعد, پیروزی های جدی بیشتری هم به دست آمد. On one occasion, he managed to get a Volkswagen Golf GTI within 24 hours for a friend who had been complaining for almost a year without any success about his faulty vehicle. یک بار, on one occasion, یک بار, یا در یک موردی, he managed to get a Volkswagen. اون تونست, he managed یعنی تونست, که یک Volkswagen Golf GTI رو ظرف 24 ساعت within 24 hours ظرف 24 ساعت برای دوستی که had been complaining ساختار past perfect continuous هست. تقریبا یک سالی بوده که در مورد ماشینش اعتراض داشته، شکایت داشته. without any success توی پرانتز آورده، یعنی بدون هیچ موفقیتی. about his faulty vehicle برای در مورد ماشین معیوبش یا خرابش همینطور شکایت میکرده، ناراضی بوده. On another occasion, he got a travel agent to refund the cost of a vacation after Clive's wife, Bedina, broke her leg when she slipped in a puddle of water in their vacation apartment in Spain. یه بار دیگه هم اون یک travel agent رو مجبور کرد. He got a travel agent to refund که ریفاند بده، یعنی وجهشون رو برگردونه. The cost of a vacation هزینه سفرشون رو بهشون بده. After Clive's wife Bedina بعد از اینکه بدینا خانم آقای کلایو broke her leg که پاشو شکست یا پاش شکست when she slipped in a puddle of water وقتی که اون داخل یک گودال آبی سر خورد و افتاد. slipped وربش هست، slipped دهش تی خونده میشه. puddle گودالی از آب. in their vacation apartment in Spain وقتی که در آپارتمان تعطیلاتشون در اسپانیا بودن این اتفاق براش افتاد و تونستش که cost of the vacation رو ریفاند بکنه، کل هزینه
اون تعطیلات رو هم ازشون پس بگیره. These days there is almost nothing he won't complain about. این روزا دیگه تقریبا هیچ چیزی وجود نداره که اون در مورد شکایت نکنه. After Clive was served moldy strawberries on a British Airways flight, he used a courier service to send the fruit to the airline's chief executive. بعد از اینکه در یک پرواز بریتیش ایرویز که یک شرکت هوایی هست بهش توت فرنگی های کپک زده داده شد برای غذا، از یک سرویس پیک استفاده کرد تا اون میوه ها رو به مدیر عامل اون شرکت هوایی بفرسته. To the airline's chief executive. CE هم میگن. Chief executive مدیر عامل فرستاد. به مدیر عامل میفرسته. To compensate, BA invited his daughters, Nina and Zoe, to Heathrow to personally inspect the airline's catering facilities. To compensate یعنی جبران کردن. به منظور جبران BA همون بریتیش ایرویز هست. شرکت هوایی دختراش رو به اسم نینا و زویی دعوت میکنه به هیثرو که فرودگاه هیثرو هست. To personally inspect که به صورت شخصی یا شخصا بیان inspect بکنن، یعنی مورد بازرسی قرار بدن، بررسی قرار بدن. چه چیزی رو؟ The airlines catering facilities. Catering facilities تسهیلاتی هستن، قسمت هایی هستن که برای کیترینگ کار میکنن، یعنی غذاها رو، بسته‌بندی غذا و غیره رو برای پرواز آماده میکنن. I just can't bear bad service, says Clive. Clive میگه من نمیتونم سرویس بد یا خدمات بد رو تحمل کنم. I can't bear. به همون شکلی که خرس رو مینویسیم، حیوان خرس رو bear مینویسیم، اما اینجا به عنوان verb bear به معنی تحمل کردن. Tolerate. We have a right to good service and should expect it and demand it. ما حق داریم برای سرویس خوب. سرویس خوب حق ما هست و باید expect it and demand it و باید انتظار داشته باشیم، انتظارمون برآورده بشه و demand it و اون رو درخواست کنیم. demand want بخواهیم اون رو. In fact, what irritates me more than anything is that, unlike Americans, we British are hopeless at complaining. در حقیقت آنچه که من رو عصبانی میکنه irritates me means making me angry or makes me angry. بیش از هر چیزی دیگه اینه که برخلاف آمریکایی ها unlike Americans برخلاف آمریکایی ها ما بریتانیایی ها we British are hopeless at complaining. ما تو این کار خوب نیستیم، مهارت نداریم یا فعال نیستیم تو این زمینه. So how do Betty wife and daughters Nina 22, Zoe 18 and 12-year-old son Joe cope with living with one of the world's biggest complainer? بنابراین بتینا همسرش، دختراش نینای 22 ساله، زوی 18 ساله و پسر 12 سالش جو چطور با یکی از بزرگترین شاکیان دنیا زندگی میکنن و کنار میان. Cope with. Cope with یعنی کنار آمدن. One of the world's biggest complainer یکی از بزرگترین شاکیان دنیا. Surely he must be a nightmare to live with. مطمئنا اون باید برای زندگی کردن یک کابوس باشه. He must be اینجا دیداکتیو هست. از کجا رسیدیم به اینجا؟ از نتایج از صحبت‌هایی که در این قسمت کردیم. He must be دستور نمیدیم، اینجا امری نیست، از دیداکتیو هایی است که در درس قبل خوندیم. اون باید یک کابوس باشه پس به این شکل. Has he ever asked Betty not to explain why a meal she made is badly cooked? Has she ever asked? آیا تا به حال پرسیده از بتینا که توضیح بده چرا غذایی که اون درست کرده بد پخته شده؟ To explain why a meal she made is badly cooked. Oh no, of course not, says Clive. Clive میگه oh نه، البته که نه. It seems there are some things even he knows you should never complain about. به نظر میرسه که چیزایی وجود داره که حتی اون یعنی آقای کلایو هم میدونه که شما هرگز نباید در موردشون شکایت کنید. Okay, see, what does Clive think is the best way to complain? Clive thinks the best way to complain is to write a polite letter.
نظر کلایو این هستش که بهترین راه برای شکایت نوشتن یک نامه مؤدبانه است. To write a polite letter. And what did he get as a result of complaining about 1. The smell of cookies. He got some free packages of cookies. And for a friend's faulty car, برای ماشین معیوب یا خراب یکی از دوستاش, he got a Volkswagen Golf GTI for his friend, of course. و for his wife's fall during a vacation, برای زمین خوردن همسرش در طول تعطیلات, for his wife's fall, اینجا معنی زمین خوردن هست. He got the cost of a vacation, کل هزینه یک سفر رو گرفت. و for some old strawberries, برای مقداری توت فرنگی قدیمی یا کهنه یا مونده, his daughters were invited to Heathrow Airport to inspect British Airways catering facilities. این قسمت دی. اما part D, now read Clive's top tips. Complete the tips with a heading from the list. خب در سمت راست یعنی صفحه 77 How to complain successfully داریم. برای هر کدوم از اون متن‌ها یه هدینگی داریم که باید اونها رو قرار بدیم سر جاشون. در قسمت ای هم که highlighted verbs and verb phrases رو باید ببینیم. With the partner try to figure out their meaning from the context که اینجا با هم انجام میدیم. شما هم میتونید قبل از اینکه متن رو بخونید با هم این متن رو داشته باشید، لغت ها رو چک بکنید، بعد ویدیو رو پلی بکنید. بعد از اون قسمت F هم بعد از خوندن متن ببینید که which two tips do you think are the most important که مربوط به خودتون میشه. It's up to you to decide which two tips are the best or are the most important. Page 77 How to complain successfully. چطور با موفقیت بتونیم یک اعتراضی کنیم، شکایتی کنیم. Clive's top tips. 6 توصیه داریم از کلایو که ببینیم چطوری میتونیم یک successful complaint داشته باشیم. Number 1 is don't lose your temper. Don't lose your temper. از صفحه قبل گزینه دوم هست. یعنی عصبانی نشید، از کوره در نرید، کنترل خودتون رو از دست ندید. Never shout and swear. It achieves nothing. هرگز فریاد نکشید و فحش ندید. این کار به هیچ نتیجه‌ای نمیرسه. Never shout and swear. Swear برای دوستانی که فایل صوتی گوش میکنن S-W-E-A-R using bad language, using bad words or curse به معنای فحش دادن هست. Achieve یعنی نائل شدن به چیزی. It achieves nothing یعنی به چیزی نمیرسه، نتیجه‌ای نخواهد داشت. Don't spoil your meal or your vacation by getting into an argument with a waiter or customer service call center operator. Don't spoil یعنی خراب نکنید، نابودش نکنید. Spoil خراب کردن. اگر برای شخص به کار ببریم spoil for example a spoiled boy or a spoiled girl یعنی یه پسر لوس یا یه دختر لوس. غذاتون رو خراب نکنید و یا تعطیلاتتون رو خراب نکنید. By getting into an argument با وارد شدن به بحث. وارد شدن به بحث to get into an argument. Argument بحث هست. part of speechش هم که noun هست. With a waiter با یک پیشخدمت و یا customer service call center operator و یا با کاربر یا اپراتور مرکز تماس‌های خدمات مشتریان وارد این بحث نشید. Make a mental note of the circumstances and write a letter later. Make a mental note و حرف اضافهش of the circumstances. از جزئیات و یا شرایط اون وضعیتی که براتون به وجود اومده یه یادداشت برداری بکنید، تو ذهنتون به خاطر بسپرید و بعداً بیاید یه نامه بنویسید. circumstance به معنای محیط هست، به معنای محیط، شرایط و جزئیات هست. The second tip is write a letter. Write a letter. نامه بنویسید. Don't send emails or standard printed out complaints forms. ایمیل نفرستید و یا فرم های شکایاتی که به صورت پرینتی و استاندارد هستن، پرینت شده هستن، اونها رو پر نکنید و نفرستید. Companies may not read these, but they probably will read a letter. شرکت ها احتمالاً اینها رو نخواهند خواند،
اما امکان این وجود داره که این نامه رو بخونن یا نامه شما رو بخونن. And unless you are particularly fond of Vivaldi, don't waste your time calling a customer complaint line. خب در این جمله یه سری نکات وجود داره، دقت داشته باشید. Unless you are particularly fond of Vivaldi. خب ویوالدی یک میوزیشن بوده و آهنگش هم معروف هست و معمولا روی تلفن ها میذارن قسمتی که برای waiting call هست و شما وقتی که پشت خط میمونید اون آهنگ رو میذارن که مربوط به ویوالدی هست معمولا. Customer complaint line هم اینجا خط تلفن شکایات مشتریان هست. پس به این شکل میگیم وقتتون رو تلف نکنید که بخواید به یک خط تلفن شکایات مشتریان زنگ بزنید، مگر اینکه به شکل خاصی علاقه‌مند به آهنگ ویوالدی باشید. یعنی زنگ میخواید بزنید که بخواید آهنگ ویوالدی رو پشت خط گوش بکنید، خب زنگ بزنید. یعنی به نتیجه‌ای نمیرسید. Your letter should be short and to the point and should fit on one side of an 8.5 inch by 11 inch sheet of paper. نامه شما باید کوتاه باشه و to the point، یعنی نکته رو دقیق برسونه، و should fit و باید fit بشه، یه طرف برگه کاغذ 8.5 اینچی در 11 اینچی رو پر کنه. این اندازه 8.5 به این شکل میخونیم 8.5 و by یعنی ضرب در 11 inch که واحد طول هست، اینچ هم هر اینچ هم 2.5 سانتیمتر هست رو بپوشونیم، یعنی یه برگه آ4 تقریبا. And type it و تایپش بکنید. Reading other people's handwriting is hard work. خوندن دستخط دیگران کار سختیه. Handwriting. People's handwriting. دستخط مردم. Number 3. Know who you are writing to. بدونید که دارید به چه کسی نامه می‌نویسید. Write to the company's marketing director or finance director because they are probably the least busy. در این قسمت میگیم که به چه کسی باید نامه رو نوشت. کلایو میگه که به مارکتینگ دیرکتور شرکت، یعنی مدیر بازاریابی، و یا فایننس دیرکتور. فایننس یعنی مالی. فاینانشال year یعنی سال مالی. فاینانشال البته صفتش میشه. فایننس دیرکتور یعنی مدیر مالی. به این دو نفر نامه بنویسید به خاطر اینکه اونها احتمالاً the least busy هستن. از دیگران سرشون کمتر شلوغ هست. Find his or her name on the internet or by calling. اسمشون رو از طریق اینترنت پیدا بکنید یا از طریق زنگ زدن. His or her name به خاطر اینکه آقا یا خانم میتونه باشه. On the internet و یا by calling اسمشون رو پیدا بکنید. Writing dear sir or madam is lazy. نوشتن dear sir or madam کار تنبلاست. Dear sir و یا madam میخواید بنویسید، اسمشون رو میخواید ننویسید، برید بگردید اسمشون رو پیدا کنید. این قسمت میگه Taking the time to find a person's name and title shows initiative. Taking the time to find a person's name and title یعنی معنای این هستش که وقت گذاشتن برای اینکه برید اسم و عنوان فرد رو برید پیدا بکنید. initiative هست یعنی first step، ابتکار خوبیه، قدم اول هست برای کار شما، نشون میده شما قدم اول رو برداشتی. و number 4 threaten action. threaten action که عمل تهدید آمیز هست. ببینیم if your complaint is serious enough make it clear you will not hesitate to change to another bank or cell phone company. اگر شکایت شما complaint اینجا اسم هست، شکایت شما به اندازه کافی جدی هست، is serious enough ساختار enough صفت قبلش قرار میگیره is serious enough is hot enough is cold enough is dangerous enough به این شکل. make it clear شفافش کنید، شفاف سازی کنید. you will not hesitate به معنی تأمل کردن، درنگ کردن. شما درنگ نخواهید کرد، تأمل نخواهید کرد. to change to another bank or cell phone company یعنی بدون اینکه وقتتون رو تلف کنید تغییر میدید بانکتون رو
و یا شرکت تلفنتون رو عوض میکنید، شرکت موبایلتون رو میرید به شرکت رقیب ملحق میشید. Smart companies know that changing an angry customer into a satisfied one will make the customer more loyal. شرکت هایی که زرنگ هستن میدونند که تغییر یک مشتری عصبانی به یک مشتری satisfied، راضی. Are you satisfied؟ راضی هستی؟ No, I am dissatisfied or I am satisfied. Satisfied one یعنی که یک مشتری راضی. این مشتری رو more loyal میسازه. loyal به معنای وفادار. وفادارترش میکنه به این شرکت یا بانک و یا هر کمپانی که هست. Number 5. Don't be too specific. خیلی وارد جزئیات نشید. Too specific نشید. دقیقاً جزئیات رو نگید. Don't say exactly what you expect to receive as compensation. Leave it to the company. نگید دقیقاً از شرکت برای جبران چه چیزی رو انتظار دارید دریافت کنید. Don't say exactly what you expect. Expect, E-X-P-E-C-T, انتظار داشتن. To receive, دریافت کردن. As compensation, به عنوان جبران. به عنوان تاوان کاری که دادن، انجام دادن. Leave it to the company, بذارش به عهده شرکت. Number 6. Use flattery. Flattery, for those who are listening to this file, F-L-A-T-T-E-R-Y. Use phrases like, I can only imagine this is an unusual departure from your usual high standards. And I would love to shop with you again if you can demonstrate to me that you are still as good as I know you used to be. خب عبارت‌هایی مثل این رو استفاده بکنید. Use phrases like, I can only imagine. تنها میتونم این تصور داشته باشم که this is an unusual departure. Departure اینجا به معنای ترک کردن، عزیمت نیست. به معنای عدول هست، انحراف هست. عدول به عین هست. یعنی انحرافی داشتید. میتونم فقط این تصور داشته باشم که این یک عدول غیر معمول یا انحراف غیر معمول شما از usual high standards هست، از استانداردهای بالای معمولتون. یعنی همیشه شما این استاندارد رو داشتید. داره فلاتری میکنه، یعنی چاپلوسی، تملق. یه مقدار باید این رو داشته باشید. Use flattery. And I would love to shop. و علاقه‌مند هستم که با شما خرید و معامله داشته باشم. دوباره اگر شما میتونید demonstrate to me میتونید به من نشون بدید. demonstration تظاهرات. نشون بدید که you're still as good as I know you used to be. used to be قبلا بودید. به همون اندازه که قبلا خوب بودید الان هم هستید. بتونید رو به من demonstrate بکنید. I would love to shop with you again. دوباره از شما خرید خواهم کرد. خب using flattery که عنوان آخر بوده. و در glossary lose your temper means become angry که در متن گفتیم. threaten verbش هست. warn that you may punish somebody if he or she does not do what you want. تهدید کردن. threaten. و flattery که در part 6 بود down. saying good things about somebody that you may not mean. چیزای خوبی رو در مورد کسی بگید که منظورتون این نباشه. یعنی جدی نمیگید ولی به هر حال چیزای خوبی دارید در موردشون میگید. اینجا این کار رو میگیم flattery. using flattery. خب برمیگردید به صفحه 76 و به نظر خودتون پارت F رو هم پاسخ بدید. میریم ادامه درس پارت 4 pronunciation page 77. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Part 4 pronunciation. The letters A and I. A. Say the words aloud and then write them in the correct column. خب بدونید که حروف A و I که پشت هم قرار میگیرن ممکنه سه حالت A، و صدای شعا داشته باشن. کلمات رو میخونیم و در ستون قرار میدیم. برای ستون A ما کلمه complain رو داریم به معنی شکایت. complain. کلمه بعدیمون ایمیل هست. ایمیل. کلمه بعد obtain. و کلمه بعدمون هم painting. معمولا این صدای A و I استرس دار هست که صدای A رو میگیره مثل train. برای صدای air ما کلمه airline رو داریم. airline. حرفای A, I, R به معنی هوا.
air معمولا صدای air رو میده. airline و fair صدای air رو داریم. fair. کلمه hairdresser hair صدای air مثل chair hairdresser و یا repair صدای air رو داریم. repair نمیخونیم این رو. برای ستون بعدی صدای شعاع داشته باشیم. bargain صدای کلمه بعدمون میتونه captain و کلمه بعدی villain به معنای شرور و تبهکار هست، آدم شر. villain. Part B 436. Listen and check and then answer the questions. 4.36. Train. A. Complain. Email. Obtain. Paid. Painting. Chair. Air. Airline. Fair. Hairdresser. Repair. Computer. Bargain. Captain. Villain. Number 1. What is the pronunciation of AI when it is A. stressed, B. unstressed? The normal pronunciation of AI is A when it's stressed and A when unstressed. صدای AI وقتی که استرس داشته باشه معمولا صدای A رو میده مثل train, complain به این شکل و صدای شعاع رو میده وقتی که استرس نداشته باشه مثل bargain صدای آ. bargain صدای آ هست که استرس میگیره و یا captain صدای ک هست که استرس رو میگیره. و number 2. How is air usually pronounced? حروف AIR معمولا چطور تلفظ میشن؟ AIR is usually pronounced Number 3. Is said pronounced said or said? آیا کلمه said به معنای گفته شد یا به معنای گفت به این شکل تلفظ میشه said و یا said. said is pronounced said به این شکل یعنی حالت دوم تلفظ میشه said نمیگیم. 437. Listen and write 4 sentences. Practice saying them. 4 جمله رو گوش کنید و بنویسید. حتما در فایل صوتیتون این کارها رو انجام بدید و بعد به این ویدیو مراجعه کنید. 4.37. 1. I'm going to write an email to the airline to complain. 2. She said that she had to pay for the repairs. 3. The captain found a bargain at the sale. 4. The villain in the story stole the painting from the old woman. 'خب حتما متوجه شدید که کلماتی که با AI اومده چطور باید نوشته بشه. پاسخ‌ها رو اینجا براتون میذاریم. خب حتما متوجه شدید تفاوت‌های نوشتن AI هست و یا AIR هست. در متن کار کردیم کلماتش رو. اگر نوشتید میتونید با این قسمت پاسخنامه هم چک بفرمایید. میتونید ویدیو رو پاس کنید، چک کنید و بعد ادامه ویدیو. Part 5. Vocabulary. Making nouns from verbs. یعنی از فعل ما میخوایم اسم رو تولید بکنیم. Look at some nouns from the article. What verbs do they come from? چند تا اسم رو در قسمت پایین میبینید. از آرتیکل گرفته شده از این مقاله. ببینید که و باید بگید که از چه فعل هایی گرفته شده. Complaint به عنوان مثال اولی هست. گفتیم که اسم هست، noun هست، از verb complain گرفته شده. یعنی اگر تی رو بردارید میشه verbش. Argument با پسوند MENT شده اسم ساز شده از verb
argue. یادتون باشه argue وربش به صورت argue هست. argue و وقتی که meant میگیره ایش حذف میشه. به معنای بحث و مشاجره هست argument. To argue with someone و we had an argument for example last night. و کلمه compensation به معنای جبران از فعل compensate گرفته میشه. compensate که یه ای بعد از تی شما خواهید داشت. در پارت بی هم مراجعه میکنیم به صفحه 163 vocabulary bank. word building do part 1. قسمت 1 رو انجام میدیم با هم برمیگردیم. Okay, we are on page 77. Word building. 1. Making nouns from verbs. موضوع درس ما در این قسمت ساخت اسم هست از فعل. یعنی ریشه فعلی ما اینجا داریم و میخوایم با اضافه کردن پسوندهای خاصی هستن که به بعضی از افعال داده میشن و از اونها اسم به دست میاریم. Make nouns from the verbs in the list and write them in the correct column. بریم لیست فعل ها رو با هم بخونیم. The first verb is achieve. achieve به معنای رسیدن، نائل شدن به هدفی. agree موافقت کردن. argue بحث کردن هست. attach ضمیمه کردن هست، پیوست کردن. و choose انتخاب کردن. compensate جبران کردن. complain شکایت کردن. deliver که deliver کردن و رسوندن هست. و demonstrate استرس رو هم دقت داشته باشید، این او رو او نخونیم، demonstrate نخونیم این رو و بگیم demonstrate تظاهر کردن و اعتراض کردن هست. explain به معنای توضیح دادن. lose از دست دادن. pay پرداخت کردن. respond پاسخ دادن. sell فروختن و succeed موفق شدن. همه این کلمات فعل هستند. میخوایم اینا رو ببریم به حالت اسمی. 3 ستون داریم با پسوند a t i o n، پسوند m e n t و اینکه بدون پسوند میخوایم کلمه جدیدی داشته باشیم. پس این دو پسوند اسم ساز هستن و بعضی از کلمات مثل choose که اینجا کراس اوتش هم کرده بدون پسوند choice ناونش میشه، انتخاب کردن، و choice به عنوان ناون اسمش میشه. خب پاسخ رو با هم چک میکنیم. نمبر 1 با ATION compensation جبران. demonstration تظاهرات. explanation توضیح. اینها همه اسم هستند. با پسوند meant سافیکس meant میخوایم اسم بسازیم. achieve achievement. agree agreement و argue argument. قبلا هم عرض کردم خدمتتون argue بعدش ای داره، وقتی که meant میگیره به عنوان اسم میشه ای رو حذف میفرمایید. و بعد attach attachment. pay payment پرداخت هست. pay پرداختن verb هست و payment که پرداخت noun هست. اما بعضی از افعال هستن که تبدیل وقتی میشن دیگه نیاز به پسوند ندارن، مثل choose که عرض کردم choice میشه. فعل complain هم complaint میشه اسمش. deliver delivery. lose هم میشه loss. respond میشه response. there is no response پاسخی وجود نداره. sell میشه sale. this is for sale برای فروش هست. we want to sell میخوایم بفروشیم. sell verb هست. sale nounش هست. success یادتون باشه success double C و double S هست. success اسم میشه. he's a success اون یادم موفقه، یادم کامیاب هست. خب بریم ادامه درس در قسمت بعدی. Part B یه listening for 38 داریم. listen and check هست. underline the stress syllable in the nouns که این کار رو در متن بالا انجام دادیم، نشون دادیم خدمتتون. به فایل صوتی حتما گوش کنید و تکرار کنید. C. Test a partner. Then switch roles. یکی از دوستاتون رو بیاین تست بکنید و بعد بیاید این تست رو نقشش رو جابجا بکنید. A. Book open, say the verb. B. Book closed, say the noun. خب این کار رو به صورت سویچی انجام بدید. نفر اول
افعال رو بگه و نفر دوم با کتاب بسته بیاد اسامی که میسازه رو بیاد بگه از افعال و همینطور عکسش رو بیاید انجام بدید. Part D. Complete the questions with a noun from A in the singular or plural. جملات زیر رو قسمت‌های خالیش رو با یک اسم از قسمت بالا در جدول A به صورت مفرد یا جمع بیارید و پر بکنید. Number 1. Have you ever opened an attachment on an email that contained a virus? آیا تا به حال باز کردید Have you ever opened ساختار present perfect با ever تا به حال Have you ever opened an attachment attachment نامه‌هایی هست که پیوست میشه در ایمیل. فایلی که شما دارید attachment میکنید و به همراه ایمیلتون میفرستید. مثلا رزومتون رو با یه ایمیل attach میکنید و میفرستید. On an email that contained a virus که محتوی یک ویروس بود یا حامل یا حاوی یک ویروس بود. contained container ظرف هست با er در انتها. contain وربش هست و contained که گذشته هست. پس پاسخ ما attachment پیوست. Number 2. Do you often have arguments with your family? What about? آیا شما اغلب با خانواده‌تون بحث دارید؟ Do you often have arguments? What about? در مورد چی؟ Number 3. Do you prefer reading grammar explanations in your own language or do you think it's better to read them in English? آیا ترجیح میدید Do you prefer reading بعد از prefer ing Do you prefer reading grammar explanations توضیحات گرامری رو به زبون خودتون in your own language دوست دارید یا ترجیح میدید بخونید و یا فکر میکنید بهتره که اونها رو به انگلیسی بخونید. 4. Have you ever made a complaint to make a complaint to a company and gotten compensation? آیا تا به حال you made a complaint آیا تا به حال شکایتی کردید to a company به یک شرکتی Have you ever made مثل ساختار بالا Have you ever to make a complaint and gotten ادامه فعل Have you ever هست and have you ever gotten compensation و آیا تا به حال خسارتی هم دریافت کردید. Number 5. Do you think that there is too much choice when you're shopping? For example, for a new phone. فکر میکنید که گستره زیادی وجود داره، انتخاب زیادی وجود داره وقتی که برای خرید میرید. به عنوان مثال برای یک تلفن یا یک تلفن یا یک گوشی جدید. There is too much choice. Choice میتونه صفت هم باشه. جدا از اینکه اسم هست میتونه صفت هم باشه. به عنوان مثال a choice piece of bread or a choice cut of meat. یه تیکه گوشت خوب. choice رو میتونید به حالت superlative هم ببرید. The choicest, for example, fruit. بهترین میوه. The choicest fruits. بهترین میوه ها. Have you ever been in a demonstration? What were you protesting about? آیا تا به حال در یک تظاهرات بودید؟ Demonstration. What were you protesting? Protest اعتراض کردن. Protesting about در مورد چی داشتید اعتراض میکردید؟ We were protesting, for example, about health in New York City. در قسمت‌های پایین هم که فایل صوتی 439 رو گوش میکنید listen and check then ask and answer the questions with a partner. میتونید به سوالات بالا پاسخ هم بدید به دوستتون. خب با هم برمیگردیم به page 77. Part 6, Listening and Speaking. 440. Listen to part of a radio consumer program where people are talking about bad service. What did the people complain about? 1. In the taxi. 2. In the hotel. 3. In the restaurant. خب یه برنامه رادیویی میخوایم گوش بکنیم ببینیم در این سه مکان چه اعتراضاتی چه شکایاتی صورت گرفته در تاکسی در هتل و در یک رستوران. به فایل صوتی با هم گوش میکنیم. 4.40 1. I was at Sydney Airport in Australia, and I got a taxi to take me to the hotel. A few minutes after he'd left the airport, the taxi driver said that his meter was broken, but that he would charge me $50,
which was what he said the trip usually cost. It was my first time in Sydney, and of course, I didn't have a clue what the usual fare was, so I just said okay. But later, when I was checking into the hotel, I asked the receptionist what the usual taxi fare was from the airport, and she said about $35. I was really annoyed, and I sent an email to the taxi company, but I never got a reply. 2. I was traveling in the UK. It was a work trip, and I knew that I was going to have to answer a lot of emails during that time. So I booked a hotel in Liverpool where they advertised Wi-Fi in all the rooms. When I arrived, it turned out the hotel charged £16 for 24 hours of Wi-Fi, which is about the same as I pay for a month of internet at home. I complained to the man at reception, but all he said was that I could use the Wi-Fi in the lobby, which was free. I wasn't very happy about it. Hotels used to make a lot of money from customers by charging a ridiculous amount for phone calls. Now that everybody uses their cell phones to make phone calls, some hotels now charge a ridiculous amount for Wi-Fi. 3. I was in an Italian restaurant in New York City recently, and I ordered manicotti, which is a kind of pasta, a little like cannelloni, and it's filled with cheese and served with tomato sauce. Well, when it arrived, the tomato sauce was really hot, but the pasta and the filling were cold. It was like they were still frozen. Anyway, I called the waitress, and she said that it couldn't be cold. So I said, "Sorry, it is cold. Do you want to try it?" So she took it back to the kitchen, and later the manager came out and apologized. And when I finally got the dish, it was good, hot all the way through. But I'd had to wait a long time for it. But later the manager came out again and offered me a free dessert. So I had a delicious tiramisu for free. خب در نمبر 1 the woman actually اینجا من رو برده اشتباه است. The woman complained that the taxi driver overcharged her. بگید بهتر بنویسید. خانم اعتراض داشت که یا شکایت کرد که راننده تاکسی overcharged her یعنی از اون بیشتر پول گرفت. To charge somebody means هزینه چیزی رو از کسی گرفتن به خاطر کاری یا سرویسی. Overcharge یعنی از حد معمول بیشتر more than the usual cost for example. اگر undercharge بشه که معمولا کم اتفاق میفته یعنی از اون هزینه اصلی کمتر پول گرفتن. To overcharge someone or undercharge someone. و number 2 the woman complained about the price of the Wi-Fi in her hotel room که در مورد قیمت وایفای در اتاق هتلش اعتراض داشته. و number 3 in the restaurant the man اینجا اصلاحش بفرمایید the man complained that his food was cold که غذاش سرد بوده. Listen again and answer the questions. Number 1 who did each person complain to? Who did each person complain to? هر کدوم از این افراد به چه کسی شکایت کردند؟ Who did each person complain to? این حرف اضافه که در انتها اومده با استرس بیشتری گفته میشه. به چه کسی شکایت کردن؟ و اینکه number 2 what did the people they complained to do as a result؟ آنچه که اون افرادی که بهشون اعتراض شد انجام دادن در نتیجه چه چیزی بوده؟ Okay, for number 1 he complained to the taxi company or she complained to the taxi company and they did nothing. In the hotel she complained to the receptionist و پذیرش اعتراض کرد. He said that the woman could use the Wi-Fi in the lobby as it was free. در لابی میتونست اینترنتش رو استفاده بکنه چون رایگان بوده. و in the restaurant she complained to the waitress که he complained to the waitress. The waitress took it back to the kitchen and gave the woman a new hot dish. غذا رو برمیگردونه به آشپزخانه و غذای گرمی بهش برمیگردونه. She also told the manager who apologized. البته he also told the manager who apologized and later gave the man a free dessert. به منیجر هم میگه و منیجر هم apologize میکنه و عذرخواهی میکنه و بعداً بهش یک دسر رایگان هم میده. Part C, talk to a partner. 1. Who's best at complaining in your family? Give example. For example, my father or my brother is best
at complaining. مثال هم میتونید بزنید. For example, they complain about everything. They complain about food, they complain about the television, they complain about the clothes and everything. Number two, can you remember a time when you or someone in your family complained? آیا یادتون میاد که شما و یا اعضای خانواده‌تون در مورد موضوعات زیر کمپلین کرده باشین؟ To a taxi driver, to a waiter, to a hotel receptionist, to someone else. Why did you complain? دلیلش. What did you say? What happened as a result? Did they do anything for you or they didn't do anything? Part D, communication. I want to speak to the manager. به صفحه 107 مراجعه بفرمایید و همینطور صفحه مقابل صفحه 111 role play میکنید. A customer complaining to a salesperson and a restaurant manager. اونجا باید نقش بازی بکنید که فروشنده شکایتی میبرید به یک فروشنده و یک مدیر رستوران. و اما part 7 writing page 119 writing a letter of complaint که بخش مهم این درس هست. با هم میریم به صفحه 119 to write a letter to complain about something we bought online. یه چیزی رو آنلاین خریدیم از شرکت های آنلاین و مشکل داشته، فالتی بوده. حالا میخوایم یه نامه براشون بنویسیم. با هم میریم به صفحه 119. Okay, we are on page 119. The topic is about a letter of complaint. How to write a letter of complaint. Chris Mason bought a coffee machine which was faulty and didn't work properly and is going to write a letter to Sandra Adams, head of department. Let's see how he writes the letter. In part A, read a letter of complaint, then answer the questions. In part B, read it again and complete the blanks with a word from the list. خب 5 تا سوال داریم در اینجا و یه قسمت هم که باید جاهای خالی رو در نامه پر بکنیم. میریم متن رو میخونیم، کل متن رو انجام میدیم کارش رو و بعد برمیگردیم به سوالات پاسخ میدیم. Sandra Adams, head of department, John Levis customer service, P.O. Box 908, Montclair, New Jersey 07042. نامه رو کریس میاد به ساندرا ادمز میفرسته که Head of Department هست، مسئول اون بخش هست. جان لیویس Customer Service، قسمت خدمات مشتریان جان لیویس هست اون شرکت. PO هم مخفف پست هست، PO Box پست، صندوق پستی 908 هست. و مونتکلر در نیوجرسی، این هم زیپ کدش هست، کد پستی. تاریخ هم May 19th 2013 و یا 2013 هست، 19 می سال 2013. May 19th به این شکل 19 می نویسیم و 19th می خونیم. یک کاما می ذاریم که عدد روز رو از سال جدا کرده باشیم. در قسمت اول dear رو خودش قرار داده اینجا. Dear Ms. Adams، Ms. MS Ms. خانم ادمز، خانم ادمز عزیز و یک کالن میذاره 2 نقطه و میخواد نامه رو شروع کنه. میگه Dear Ms. Adams به خاطر اینکه اسمش رو میدونه داره برای کی نامه مینویسه. حالا قبلا از طریق اینترنت یا تماس تلفنی اسمش رو پیدا کرده و اگر اسمش رو نمیدونست بعد براش میگفت Dear Sir or Madam. از پاراگراف اول شروع میکنه. Last Wednesday, April 25th, I ordered a coffee machine from your online store. Order number CE 437184. چهارشنبه گذشته. Last Wednesday، Wednesday رو با W بزرگ نوشته، April رو با A بزرگ، ماه هست و 25th 25 رو می نویسه و این شکل خونده میشه. I ordered یعنی سفارش دادم. A coffee machine، دستگاه قهوه ساز رو که دستگاه قهوه جوش رو from your online store، از فروشگاه آنلاین شما. order number یعنی شماره سفارشه و این علامت هم که number خونده میشه. Before placing the order, I read the conditions carefully and the item was in stock. قبل از placing the order means making an order or order something.
به همون معنای سفارش دادن. placing the order. قبل از اینکه سفارش رو انجام بدم I read the conditions. read به همین شکل نوشته میشه اما در گذشته read خونده میشه. شرایط رو به دقت مطالعه کردم، خوندم و the item یعنی اون وسیله was in stock. in stock یعنی در موجودی بود، در موجودی انبار وجود داشت. Your website says that items in stock are delivered in 48 hours. در وبسایت شما آمده یا گفته شده که items، حالا وسایل که در انبار موجود هستن، items in stock یعنی وسایلی که در انبار موجودن، are delivered به صورت پسیو میگه. delivered in 48 hours ظرف 48 ساعت تحویل داده میشن. در پاراگراف دوم مشکل رو میاد بیان میکنه و میگه که مشکل چی بوده. What the problem is. 2 weeks passed and nothing arrived. 2 هفته گذشت و چیزی نرسید. Number 5. However, یه کاما میذارید. I noticed that payment had been charged on my credit card. من متوجه شدم که I noticed that payment یعنی پرداختی had been charged on my credit card که پرداختی از روی کردیت کارت یا کارت اعتباری من کم شد یا به حساب من از حساب من کم شد. had been charged on my credit card. I called your customer service line. من به خط یا شماره تلفن خدمات مشتریان شما تماس گرفتم and the person that I spoke to, Becky, was rude and unhelpful. و کسی که من باهاش صحبت کردم، بکی اسمش بوده، was rude گستاخ بود و unhelpful یعنی کمک کننده نبود. helpful کمک کننده هست، unhelpful کسی که کمک نمیکنه، فایده برای کسی نداره یا چیزی که فایده ای نداشته باشه. She said that the item was not in stock and that she didn't know when it would arrive. اون گفت که نقل قول داره میکنه. The item was not in stock که اون وسیله در انبار موجود نبود and that و اینکه she didn't know when it would arrive اینکه اون نمیدونست که این وسیله کی میرسه. She could not explain why the money had been charged on my card. اون نتونست توضیح بده که چرا پول از روی حساب من یا از کارت اعتباری من کم شد. در قسمت بعد میاد فلاتری رو یا همون چاپلوسی رو که گفتیم در متن میاد شروع میکنه، یه خورده تعریف میکنه از شرکت و فلاتری میکنه. I have bought many things from you over the years, both from your New Jersey store and the online store, and I have always had good service. من در طول سالها چیزهای زیادی رو از هر دو طریق شرکت شما در نیوجرسی و فروشگاه آنلاین شما خریداری کردم و همیشه هم خدمات خوبی دریافت کردم. I can only imagine that this is a departure from your usual high standards, and I am sure you will be able to resolve the situation in a satisfactory way. فقط میتونم این تصور رو داشته باشم که این یعنی شرایطی که به وجود اومده is a departure from usual high standards. Departure اینجا به معنی عدول، انحراف، لغزش میشه گفت. انحراف شما یا لغزش شما از استانداردهای معمولاً بالای شما هست و مطمئن هستم که I'm sure you will be able قادر خواهید بود to resolve the situation که این شرایط رو حل کنید، یعنی مشکلی که به وجود اومده رو resolve کنید in a satisfactory way به شکل مناسبی بیاید این رو حل بکنید. از satisfaction میاد، به شکل مناسب که به شکل رضایت مندانه باشه میاید این رو حل میکنید. در پایان هم به این شکل نامه رو تمام میکنه و میگه I look forward to hearing from you. I look forward این حالت کلیشه‌ای داره. وقتی که میخواید بگید بی‌صبرانه منتظر دریافت پاسخ شما هستم میگید I look forward to hearing from you. نامه رسمی هست. میتونید بگید I appreciate your quick response.
I appreciate your quick response. اگر به صورت اینفورمال باشه میگید write soon. به عنوان مثال به دوستتون مینویسید میگید write soon. خب میره برای ارادتمند شما و غیره میگه sincerely yours. sincerely yours و میتونه بگه yours sincerely و حالت کاما رو و یک کاما هم قرار میده، امضا میزنه و بعدش هم اسمش به صورت تایپی هست اینجا. کریس میسن. خب سوالات who's Chris Mason complaining to؟ کریس میسن داره به کی اعتراض میکنه؟ complaining to. گفتیم حرف اضافه که در انتها قرار بگیره با استرس بیشتری گفته میشه در سوالات. who's Chris Mason complaining to؟ به کی داره اعتراض میکنه؟ پاسخ‌ها رو ببینیم. Sandra Adams, the head of department of John Lewis customer service. What item is he complaining about? در مورد چه وسیله‌ای داره شکایت میکنه؟ And why? A coffee machine? He ordered it 2 weeks ago and it still hasn't arrived. هنوز نرسیده. But payment has been charged on his credit card. اما از روی حساب کارت اعتباریش کم شده. Number 3, who did he contact first? اول با کی تماس گرفت؟ Who did he contact first? The customer service line. با خط خدمات مشتریان تماس گرفت. What problem did he have when he called to complain? وقتی زنگ زد که اعتراض کنه، شکایت کنه، چه مشکلی داشت؟ The person he spoke to was rude and could not give him any information. Was rude. R-U-D-E. گستاخ بود و کمکی هم نکرد. و number 5, in which paragraph does Chris use flattery and how? در کدومی که از این پاراگراف ها Chris flattery یا تملق رو میاد یا تعریف کردن رو میاد انجام میده و چطوری انجام میده؟ In the last paragraph he says that he has bought a lot of things from John Lewis in the past and he always been very happy. همیشه هم راضی بوده. به این شکل میگه. خب پاسخ رو میتونید یک پازی داشته باشید، چک کنید با پاسخهایی که دادید، بعد میریم قسمت B. خب کلماتی که در قسمت B اومده بود رو در متن استفاده کردیم. در قسمت Note useful language, a formal letter or email, you don't know the person's name. اگر اسم فرد رو ندونید در متن نامه گفتیم به این شکل شروع میکنید. Dear sir و یا Dear madam یک کالن میذارید و بعد نامتون رو شروع میکنید. آقای عزیز یا خانم عزیز و به این شکل هم تمام میکنید. Kind regards و یا regards به این شکل. وقتی که اسم فرد رو میدونید you know the person's name به این شکل شروع میکنید. Dear Mr. or Ms. or Mrs. for example Garcia. پس Dear Master یا دات یا یک پوینت اینجا میذارید بعد از مستر در امریکن. باید این حتما این نقطه رو بذارید در امریکن. آقا خانومی که نمیدونید حالا متأهل هست یا نه و مسز خانومی که میدونید متأهل هست و بعد هم اسمش رو میذارید. پس عنوان آقا یا خانم بودن و بعد اسمش رو. و finish sincerely yours و یک کاما میذارید. ارادتمند شما و یا yours sincerely میتونید بگید. سبک نامتون هم style نامتون هست. Don't use contractions. همیشه گفتیم نامهایی که رسمی هستن contractions نداریم، یعنی آپوستروف نمیذاریم. نمیگیم I'm، میگیم I am. I am writing this letter about به این شکل. Doesn't نمیگیم. Does not. The system does not work. نمیگیم it doesn't work. Right, I look forward to hearing from you as the final sentence. در جمله آخرتون هم این متن رو می نویسید. این جمله رو می نویسید. بی‌صبرانه منتظر دریافت و پاسخ شما هستم. I look forward to hearing from you. Write your full name under your signature. اسمتون رو به صورت کامل زیر امضا بنویسید. یعنی your first name and your last name. Note, a formal email is exactly the same as a formal letter, except in an email we don't write the address or date. خب قبلا مرسوم بوده که نامه نوشته می شده، الان معمولا ایمیل شده، اما اگر هنوز هم نامه می نویسید نامه رسمی برابر با یک ایمیل رسمی هست، اما در نامه شما آدرس رو دارید و تاریخ رو هم می نویسید. اما ایمیل خودش همه کارا رو انجام میده، جدا از اینکه آدرس شما همون
آدرس ایمیلتون هست. و در قسمت C write a letter or an email of complaint about something you bought online. Plan what you're going to write. Use the useful language to help you. خب این نامه رو میتونید بنویسید در مورد چیزی که آنلاین خریدید و از روی ساختار نامه‌ای که در سمت راست داشتیم این ساختار رو استفاده بکنید. به همین چارچوب اول بیایید dear Mr. و Mrs. رو بیایید بذارید، بعد چیزی که خریدید رو بگید، بعد مشکلی که داشتید رو باهاش و اینکه آیا تماس گرفتید یا نه، و بعد هم در قسمت پایین بیایید فلاتری رو انجام بدید و با I look forward to hearing from you رو بیایید بنویسید و امضا و غیره رو که میدونید. در پارت دی check your letter or email for mistakes. در ورد ببرید این نامه رو تایپ بکنید و مثل همیشه گرامر، وکاب و پانکچویشن و اسپلینگش رو در ورد چک بکنید که بهتون میگه به چه صورتی بنویسید. موفق باشید. به نام خدا، عرض سلام و احترام دارم خدمت همه شما عزیزان. یونت 8B پیج 78 از کتاب امریکن انگلیش فایل سطحی رو با هم شروع میکنیم. در این درس در زمینه گرامر ما جرندز و انفینیتیوز رو داریم. جرندز همون اسم مصدر هست در فارسی و انفینیتیوز هم که مصدر هست. بر کتاب تو کار کردیم، اما در این کتاب ما مروری بر جرندز و انفینیتیوز خواهیم داشت و نکات جدیدش رو کار میکنیم. قواعد گرامری بیشتری در این زمینه خواهیم داشت. در قسمت وکاب هم که ورک هست، مسائل و لغات مربوط به ورک رو کار خواهیم کرد. در پرونانسیشن هم ورد استرس. در قسمت حبابی Do you like your job؟ آیا از شغلت خوشت میاد؟ شغلت رو دوست داری؟ Yes, I'm an accountant. I enjoy working with numbers. من یه حسابدار هستم و از کار کردن با اعداد لذت میبرم. تاپیک درسمونم What's the right job for you؟ شغل مناسب برای شما چیست؟ یا چه چیزی هست؟ What's the right job؟ شغل مناسب. میریم قسمت 1 Vocabulary. Part A. Look at the picture story. Match sentences A to I with pictures 1 to 9. خب picture story که در قسمت بالا هست رو باید ببینید و بتونید با جملاتی که در قسمت پایین هست بیایید مچ بکنید. پاسخ رو میذاریم در کنار این متن و میریم توضیح میدیم متن رو. Number 1. Claire worked for a marketing company. To work for. کار کردن برای جایی. I work for IBM. I work for example, a bank. برای یه شرکت مارکتینگ کامپنی کار میکرده، شرکت بازاریابی کار میکرده. Number 2. She had to work very hard and work overtime. اون she had to. اون باید کار میکرد. She had to work very hard. خیلی سخت. hard اینجا قید هست. خیلی سخت باید کار میکرد. And work overtime. Overtime یعنی more than usual time. بیش از زمان معمول باید کار میکرد. 2 ساعت 3 ساعت. She had to work overtime, for example 2 or 3 hours. Number 3. She made a good salary, but she didn't like her boss. salary حقوق هست. حقوق ماهانه‌ای که میگیرید. Monthly payment. To make a good salary یعنی حقوق خوبی داشتن از کاری. و اینجا میگه که اون حقوق خوبی میگرفته اما از رئیسش خوشش نمی اومده. She didn't like her boss. boss رو با صدای آ میگیم. boss. double s هم هست. کلمه اتوبوس bus با صدای آی کوتاه خونده میشه. Number 4 D. They had an argument and Claire was fired. They had an argument. گذشته هست. To have an argument. بحث داشتن. مشاجره داشتن. argument اسم هست. در درس قبل گفتیم وربش argue میشه و اینم گفتیم که بعد از you باید ای بذارید وقتی ورب هست. They argued a lot. They had an argument. اینجا به عنوان اسم هست. اونها با هم بحث داشتن و Claire was fired. was fired یعنی اخراج شد. She lost her job. وقتی که رئیستون به شما میگه شما اخراج هستید میگه you are fired. اخراج هستید. 5. She was unemployed and had to look for a job. Unemployed opposite employed هست. Unemployed یعنی بیکار شدن.
employed یعنی که سر کار رفتن و کارمند جایی بودن. She was unemployed. پیشوند on روی استرسش تأثیری نمیذاره. Employed, unemployed. خب بیکار شده بود و had to look for a job. had to گذشته باید هست. had to باید look for a job دنبال یک شغلی میگشت. 6. She applied for a lot of jobs. She applied درخواست دادن. To apply اسمش هم در درس قبل گفتیم. Application. She applied for a lot of jobs and sent in resumes. Resumes داکیومنتی هست که نشون میده شما چقدر تحصیلات دارید، چقدر تجربه دارید در کاری و یا علاقمندی هاتون چی هست. resume. در بریتیش شما صدای یه رو هم میشنوید میگید resume. صدای یه شنیده میشه resume. اما در امریکا میگیم resume. صدای یه نداریم. و اینکه رزومه هم که گفتیم document هست showing your qualifications صلاحیت هاتون، مهارت هاتون و experience and interests. خب برای شغل های مختلفی اپلای کرد، درخواست داد و رزومه های زیادی رو هم فرستاد. 7. H. She had some interviews but didn't get the jobs. چند تا مصاحبه هم داشت اما اون شغل ها رو به دست نیاورد. 8. A. She decided to set up an online business selling birthday cakes. اون تصمیم گرفت to set up. Set up means start something. شروع کردن. مثل ست اپ کامپیوتر که میگیم. برنامه. To set up an online business. یه بیزنسی رو، تجارتی رو که به صورت آنلاین هست راه اندازی کنه. Selling birthday cakes. که فروش کیک های تولد هست. Selling. 9. B. Her business is doing very well. Claire is a success. تجارتش خیلی خوبه. Is doing very well یعنی که وضع مالیش خیلی خوبه. وضعیتش عالی هست. و Claire is a success. Is a success یعنی Claire یک آدم موفق و یا کامیاب هست. در قسمت 441 listen and check میتونید فایل صوتیش رو هم گوش کنید. Then cover the sentences and look at the pictures. Tell the story from memory. خب سعی کنید که یه دور هم گوش بکنید، یه دور چک بکنید متن رو و بعد از روی تصاویر بدون که به متن نگاه کنید داستان رو حتما برای خودتون تعریف بکنید. سعی کنید که حتما از کلماتی که بولد شده استفاده بکنید چون کلمات جدیدتون هست احتمالاً. حتما اینها رو تمرین کنید در متن انگلیسی بیارید. میریم قسمت بعد. و ما بعد از این قسمت میریم به page 164 vocabulary bank درباره work. Page 164 vocabulary bank work. 1. Verb phrases. فعل‌های عبارتی. Complete the verb phrases with a word or phrase from the list. قسمت‌های پایین در جاهای خالی باید verb phrase های مناسب بذاریم که در این قسمت لیستی رو میبینیم. applied for, was downsized, was fired, got promoted, resign, retire, set up, take و work که two times هست دوبار باید استفاده بکنیم. Number 1. Dan has to work a lot of overtime. Dan باید خیلی overtime کار بکنه. اضافه کار بکنه. A lot of overtime. He has to work extra hours. باید ساعتهای اضافه تری رو کار بکنه. Number 2. Matt got promoted last week. To get promoted ارتقا پیدا کردن. در متن درسم گفتیم ارتقا گرفتن. هفته گذشته مت پروموت شد، ارتقا گرفت. He was given a more important job. شغل مهمتری بهش داده شد. He was given passive هست، به او داده شد. مهم نیست کی بهش داده اما این شغل بهش داده شد. He was given a more important job. Number 3. Most nurses have to work shifts. وقتی میخواید بگید باید شیفتی کار بکنن به صورت شیفت یعنی یه وقت صبح یه وقت شب یا هفتگی کار بکنن به این شکل یا چند روز باید پشت هم کار بکنن چند روز استراحت ما میگیم to work shifts. Most nurses have to باید. بسیاری از پرستاران باید به صورت شیفتی کار کنن. Sometimes they work during the day and sometimes at night.
بعضی وقتا اونها در طول روز و بعضی وقتا در طول شب کار میکنن. Number 4, a man in our department was fired yesterday. یک مردی در بخش ما دیروز was fired اخراج شد. A man in our department در بخش ما was fired حالت پاسیو هست، مشخصه که مسئولین اخراجش کردن اما دیگه نمیاریم. was fired was redundant was dismissed. yesterday که زمان هست. he lost his job because of poor performance. اون شغلش از دست داد. to lose your job. he lost his job. چرا؟ because of poor performance. performance اجرا، poor ضعیف. به خاطر اجرای ضعیفش شغلش رو از دست داد. Number 5, Colin was downsized last month. کالین ماه گذشته شغلش رو از دست داد و یا اضافه شناخته شد یا تعدیل نیرو کردن، کالین رو حذف کردن. در انگلیسی فقط میگیم downsized ساده میشه. He lost his job because the company didn't need him anymore. کالین شغلش رو از دست داد به خاطر اینکه شرکت دیگه بهش احتیاجی نداشت. Number 6, the politician is going to resign. این سیاستمدار قصد داره که resign بکنه، یعنی بخواد استعفا بده. He has decided to leave his job, also quit. اون تصمیم گرفته to leave his job که شغلش رو ترک بکنه. Also quit. He has decided to quit. که ترک بکنه شغلش رو. Lillian is going to retire next month. لیلیان ماه آینده میخواد retire بشه، بازنشسته بشه. She's 65 and she's going to stop working. 65 سالشه و میخواد کار کردن رو متوقف کنه. She's going to stop working. Number 8, Angela has set up a business to sell clothes online. Has set up یعنی راه انداخته. Started has started a business تجارتی رو به راه انداخته to sell clothes online که بیاد به صورت آنلاین لباس بفروشه، پوشاک بفروشه. She had the idea and has started doing it. اون این فکر و ایده رو داشت و الان که این کار رو شروع کرده. Number 9, everyone in the office has to take a training course. همه در دفتر کار یا در اداره باید یک دوره آموزشی رو بگذرونن. Everybody or everyone in the office has to take a training course. They need to learn how to use the new software. نیاز هست که اونا یاد بگیرن که چطور با نرم افزار جدید کار کنن یا استفاده کنن از اون نرم افزار جدید. She applied for a job. اون درخواست یک شغل داد. She replied to an advertisement and sent in her resume. اون یه ریپلای داده به یه ادورتایزمنت یک تبلیغاتی هست یا نیازمندی هایی هست که در روزنامه داده میشه. اون پاسخ داد به اون تبلیغات و sent in یعنی فرستادش. her resume که رزومه کاری خودش رو فرستاد. Part B هم که listen and check هست. Cover the first sentence and look at the second. Can you remember the verb? بعد از اینکه چک کردید به صورت صوتی ببینید که با نگاه کردن به این جمله های دوم یادتون میاد که چه فعلی رو در جمله اول به کار بردید که این رو به صورت تمرینی حتما انجام بدید. Part 2, saying what you do. حالا کاری که انجام میدید رو میخواید بیان کنید. Match the adjectives and definitions. Part time شغل موقت. استرساش هم ببینید. part time. self-employed خودکارفرما. temporary موقت هست. unemployed بیکار شده. well qualified آدمی که صلاحیتش رو داشته باشه، ماهر باشه. for people برای انسان ها. قسمت بعدی for a job or work. for people number 1, I'm unemployed means without a job. صفتی هست. من بیکارم means I'm without a job. Number 2, he is working for himself. He is self-employed. Self-employed. He works for himself. Number 3, she is with, for example, a college degree or with a lot of experience. She is well qualified. شخصی که صلاحیت لازم رو داشته باشه is well qualified. A college degree داره، یه مدرک دانشگاهی داره or with a lot of experience تجربه زیادی داره.
A lot of experience. Experience uncountable هست. جمع بسته نمیتونه بشه. نمیگیم a lot of experiences به معنای تجربه. experience uncountable هست یادتون باشه. اما به معنای سرگذشت و خاطرات اگر باشه اونجا میتونید جمع ببندید و جمع s علامت s جمع رو هم بذارید. و for a job or work it's a temporary job. temporary یعنی با موقتیه، شغل موقتی. opposite permanent. permanent ثابت همیشگی. with only a short contract با یه قرارداد کوتاه مدت هست فقط. for example for 6 months برای مدت کوتاه. it's a temporary job. number 5 it's a part-time job. شغل پاره وقت. opposite full-time. only working a few hours a day. فقط برای چند ساعت در روز که پارت تایم جاب هست و فول تایم هم تمام وقت که اپوزیتش میشه. Part B complete the sentences with the correct prepositions. حرف اضافه مناسب. I work for a multinational company. I work for a bank. I work for a company. I work for a multinational company. برای یک شرکت چند ملیتی کار میکنم. I'm in charge of the marketing department. من مسئول بخش بازاریابی هستم. in charge of. to be in charge of a place or a group. 3. I'm responsible for customer loans. من responsible for هستم. مسئول یک کاری. to be responsible for customer loans که وام های مشتریان. Number 4. I'm in school. I'm in college. من در مدرسه هستم. در دانشگاه هستم. یعنی دارم توی مدرسه درس میخونم و یا توی دانشگاه مشغول هستم. Number 5. I'm in my third year. I'm in my fourth year. و به همین شکل اعداد ترتیبی رو استفاده میکنیم. من سال سومی هستم. در سال سومم در سال چهارم هستم. 443. Listen and check A and B. حتما این قسمت رو گوش کنید. چک بفرمایید مجددا و تکرار هم بفرمایید. Part 3. Word building. واژه سازی. A. Make nouns from the following verbs by adding ment, ion, or ation and making any other necessary changes. خب میخوایم اسم بسازیم. To make nouns you need ment, ion, ation به عنوان پسوند یا suffix suffix که میتونه این کلمات رو verb ها رو به اس تبدیل کنه. promote ارتقا گفتیم. promote promotion ارتقا. apply به کارگیری کردن. apply کردن درخواست کردن هم هست. apply به معنای درخواست کردن اینجا. application like application form. retire retirement بازنشستگی. employ به کارگیری. employment. qualify qualification qualification و resign resignation resignation. Part B. Make nouns for the people who do the jobs by adding er, or, ian, or ist and making any other necessary changes. یه سری اسامی در پایین داریم میخوایم از اینها شغل افراد رو بسازیم با پسوندهایی که در بالا گفته شده. یه سری تغییرات هم باید بدیم. مثل ساینس که علم هست و میخواد بشه دانشمند. scientist. ساین ce رو حذف میکنید. tist. و law lawyer وکیل. music musician. for pharmacy pharmacist ist میذارید به جای y. کسی که در داروخونه کار میکنه. farm farmer کشاورز هست. translate translator translator مترجم هست. 444 listen and check A and B underline the stress syllable and the new words. خب این قسمت رو انجام بدید. قسمت هایی که استرس میگیره رو که گفتیم به چه شکلی هست. مثلا science scientist به شکل. law lawyer به شکل. music musician. Cover the nouns and look at 1 to 6 in A and B. Say the nouns. Think of 2 more jobs for each ending. خب اگر شغلای دیگر رو هم بخوایم براشون بگیم. ER با پسوند ER hairdresser and banker. OR actor director. IAN electrician که برقکار هست و optician متخصص اپتیک هست و چشم هست. بینایی هست. IST مثل pianist. استرس یادتون نره برای پیانو
و ما میگیم pianist Pianist و پذیرش هم که receptionist و اما نکته job or work I'm looking for a job تفاوتش چی هست؟ I'm looking for work دنبال کار میگردم، میخوام کار کنم. I'm looking for a job دنبال یک شغل میگردم. Work is an uncountable noun and has no plural. یادتون باشه هیچ وقت work رو جمع نبندید. نگید I'm looking for a work دنبال یک کار میگردم، اصلا این ساختار رو استفاده نکنید. و یا I have a lot of works این رو نگید. I have a lot of work چون work uncountable هست. Job is a countable noun. job قابل شمارشه. There are several jobs available in this company. در این شرکت چندین شغل در دسترس هست. شما میتونید مشاغل زیادی پیدا بکنید. You can find a lot of jobs. شغل‌های زیادی، مشاغل. پس work رو هیچ وقت جمع نمی‌بندیم چون uncountable هست و job countable قابل جمع بستنه. job بیشتر به شغل اشاره میکنه. work کار هست. I have a lot of work to do. نمیگید I have a lot of job to do. page 78 درس اصلی. Part 2 Pronunciation and Speaking. Word stress. Underline the stress syllable in each word. Use the phonetics to help you. کلماتی که در قسمت پایین میبینید این 10 کلمه باید underline بشه، قسمتی که استرس داره. فونتیکش رو هم که در قسمت روبروش قرار داده که کمک اون بکنه. کلمات رو با هم میبینیم. apply قسمت دوم apply این قسمت استرس میگیره. به صورت بالا پایینش رو میرم خدمتتون. apply صدای اول هم که شو هست. apply نخونید این رو. apply. و salary استرس روی قسمت اس گذاشته، یعنی این صدا هست که بالاتر گفته میشه، با فشار بیشتری گفته میشه. salary صدای ای دوم هم شو هست. salary آی که اینجا قرار داره صدای ای داره. salary. و downsize استرس در قسمت اول علامت دیفثانگ رو میبینید. او downsize یعنی کاهش دادن، کمتر کردن، کوچکتر کردن. For experience قسمت experience صدای پ رو بلندتر میشه. experience به معنای تجربه هست. overtime صدای او. overtime قسمت او. permanent صدای پ هست که بلندتر شنیده میشه. permanent یعنی ثابت، همیشگی. The opposite is temporary. و qualifications قسمت که استرس میگیره. qualifications یادتون باشه کلماتی که اسم هستن شن SION TION ION اینهایی که داریم یک سیلاب قبل از اینها استرس رو میگیره. مثل station کلمه با TION در انتها. تصمیم decision SION داره در انتها. صدای C هست که استرس میگیره. خب qualification هم که میدونید که صلاحیت هست و صلاحیت و شرایط هست، شرایط نیاز برای کاری. و resign یعنی استعفا دادن. resign. retire بازنشست شدن، اسمش هم retirement هست. و resign هم که resignation هست اسمش. و temporary که اپوزیت permanent هست به معنای موقت هست. یه فایلی هم فولدری البته هست در ویندوز که به عنوان temp شناخته میشه. دوستانی که کامپیوتر هستن میدونن temp فایل هستن که به صورت موقت اونجا ذخیره میشن. پس temporary و permanent رو در برابر همدیگه یاد بگیرید که به چه شکلی هستن. خب پاسخش رو هم که پاسخ این قسمت رو دادیم، اما متن پاسخ رو هم میذارم، میتونید پاز بکنید و خواستید چک مجدد بفرمایید. فایل 445 listen and check has practice saying the words. حتما کلمات رو تکرار کنید که با لهجه نیتیو بتونید این کلمات رو بیان بکنید و اگر میتونید یه مثالی هم برای هر کدوم بزنید. و اما part C do you know anybody who آیا کسی رو میشناسید که is applying for a job
داره برای شغلی درخواست میده. What kind of job? For example, my brother was applying for a teaching job at for example, a local school. و is doing a temporary job. Who is doing a temporary job? For example, my father is doing a temporary job in a factory. داره یک شغل موقت رو temporary گفتیم داره انجام میده در یک کارخانه. What هم که گفتیم. For example, he is a managing director or he's a plumber. Has a part-time job. Who has a part-time job? Do you know anybody who has a part-time job? Part-time استرسش به این شکل هست. Part-time و شغل پاره وقت هست. Has a part-time job. For example, my sister has a part-time job. What hours does he or she work? چه ساعتهایی کار میکنه؟ She works, for example, from 9 to 11 in the morning and from 4 to 7 in the afternoon. Who is self-employed? Self-employed یعنی خودکارفرما بودن. Self-employed works for himself or herself, or he or she is his or her own boss. رئیس خودش هست. What does he or she do? چه کار میکنه؟ For example, he or she sells or makes. حالا هر چیزی که میتونه باشه. Who has been promoted recently? Do you know anybody who has been promoted recently? Promoted verb هست گذشته. اسمش promotion ارتقاء. اپوزیتش هم demote هست. D-E-M-O-T-E demote یعنی تنزیل پیدا کردن. Somebody who has been promoted recently کسی که اخیراً ارتقا پیدا کرده باشه. For example, my brother has been promoted recently. Or my friend who was a captain promoted to a colonel, for example, or a major. دوست من که یک کپتن بوده، سروان بوده، به یه درجه بالاتر به میجر به سرگردی رسیده. What to, for example, to a major. Do you know anybody who was fired from his or her job or was downsized? Why? کسی که از شغلش fired شده باشه، اخراج شده باشه، حالا آقا یا خانم، و یا was downsized. downsized هم زمانی هست که کامپانی تعداد آدمای کمتری رو لازم داره حالا بانکراپت میشه، داره ورشکست میشه یا میخواد کوچیک‌تر کنه بدنه سازمانش رو و خیلی از نیروها ریداندنت میشن و باید اخراج بشن. dismiss میشن. D-I-S-M-I-S-S dismiss میشن. Why? Because the company wanted a smaller number of workers. Who has just retired? Somebody who has just retired. For example, my grandfather has just retired. پدر بزرگ من به تازگی بازنشست شده. How old is he or she? خب پاسخش رو خودتون میتونید بدید. بریم قسمت D. Think of someone you know who has a job. یه نفری رو تصور بکنید تو ذهنتون که شغلی داره. Prepare your answers to the questions below. آماده باشید که سوالات زیر رو پاسخ بدید. حتما این اسپیکینگ های قسمت بالا و این قسمت رو انجام بدید. به عنوان مثال What does he do؟ ما فرد رو مذکر میگیریم و he میگیم. What does he do? He is a pilot, for example. Where does he work? Or does he work in an office, at home, etc. For example, he works in a building. He works in an office. He works at home. He works in a company. What qualifications does he have? Qualifications مهارت، شرایط و صلاحیت های شغلی هست. Qualifications. For example, he can speak 5 languages. He can teach, for example, math. میتونه ریاضیات درس بده. 5 زبان بلده. What hours does he work? چه ساعتهایی کار میکنه؟ He has a 9 to 5 job. Or he has a part-time job. 9 to 5 job هم که میدونید ساعت شغلی که از ساعت 9 تا 5 بعد از ظهر هست. شغل رگولار هم معمولی افراد به این شکل هست. or part time که پاره وقت هست. Does he have to work overtime? آیا باید اضافه کاری بکنه؟ Yes, he does. He has to work overtime. و make a good salary. Does he make a good salary? Yes, he makes a good salary. Or no, he doesn't make a good salary. Does he like the job? آیا شغلش رو دوست داره؟ Why or why not? Yes or no, he doesn't. He doesn't like his job because it's monotonous. It's tiring. به این شکل.
Would you like to do his or her job? Why or why not? Yes, I would. No, I wouldn't. دلایل خودتون هم بگید. I would like to be a pilot. I like to be a teacher, for example. یا غیره. Or I don't like to be a pilot because it's a dangerous job. و دلایل مختلف خودتون برای شغلی که دوست دارید رو صحبت کنید. On part E, work in pairs. A, interview. B, about their person's job. Ask more questions. If you can, then switch. خب با نفر B، نفر دوم میتونید این کار رو انجام بدید. میتونید از ساختارهای زیرم استفاده کنید، یعنی فقط صرفا سوال نباشه، در مورد موضوعاتی بیایید بست بدید. For example, I'm going to tell you about my cousin. Her name is Corinne. What does she do? She's a journalist. She works for a local newspaper. به این شکل که از قالب سوال در بیاریدش و بیایید به سیستم مکالمه این رو قرار بدید. میخوام در مورد دختر داییم یا دختر خالم در مورد صحبت بکنم. اسمش کورین هست و دوستتون بگه که چی کار میکنه، شغلش چیه. بگید اون یه خبرنگاره، برای یه روزنامه محلی کار میکنه و غیره. یا مشکلاتش رو بیایید صحبت بکنید، چه ساعتی کار میکنه، حقوقش خوب هست یا نه، شغلش رو دوست داره و اینکه شما هم دوست دارید که ژورنالیست باشید یا نه. و شکل‌های دیگه میتونید شغل‌ها رو هم عوض کنید. Part 3 Grammar Gerunds and Infinitives. خب همونطور که در قسمت اول درس عرض کردم خدمتتون، ما در این درس اسم مصدر و مصدر رو کار خواهیم کرد. در گرامر توضیح بیشتری میدیم. وقتی به بخش گرامر رفتیم در اونجا خواهیم گفت که فعل‌های افعال انگلیسی 3 حالت اصلی دارن. از حالت اینفینیتیو که مصدر با تو هست، مثلا to work. حالت جرند هست working ing داره. و حالت بیس فرم یعنی شکل اصلی فعل بدون تو که مصدر بدون تو خونده میشه که میتونه مثالش work باشه. متنی رو در سمت راست داریم The right job for you که عنوان درسمون هم هست. کوئسشنر هست، پرسشنامه هست. باید بریم اونجا پر بکنیم این کوئسشنر رو. جدا از اینکه بحث کلمات جدید هست، در مورد شغل صحبت کردن هست، اونجا تفاوت‌های جرند و اینفینیتیو رو هم خواهید دید. در بحث گرامر توضیح خواهیم دید که چه اتفاقی میفته، کجا جرند استفاده میکنیم، کجا اینفینیتیو رو. میریم با هم به متن. The right job for you. Match your personality to the job. خب شخصیتتون رو با این شغل باید مچ بکنید. Number 1. I'd like to work as part of a team. دوست دارم که به عنوان بخشی از یک تیم کار بکنم. I'd like to work. گفتیم بعد از would like در درس‌های گذشته، شاید در کتاب دوم گفتیم که I would like to بعدش I would like بعدش ما مصدر با تو داریم یا همون infinitive که به گرامر بهش میگیم. I'd like to work, I'd like to see, I'd like to cook, I'd like to eat. I would like بعدش to و بعدش فعل رو داریم. خب دوست دارم به عنوان بخشی از یک تیم کار بکنم یا گروه کار بکنم، پس to work. و number 2 I enjoy helping people with their problems. از کمک کردن به دیگران یا در حل مشکلاتشون لذت میبرم. enjoy از گونه افعالی هست که بعدش gerund میاریم. I enjoy helping, I enjoy writing, I enjoy watching, dancing. Number 3 I don't mind not earning a very large salary. Not earning. بعد از ساختار mind هم در کتاب گذشته، فکر میکنم در کتاب اول بود کار کردیم، اینکه بعد از mind باید ساختار gerund بیاریم. به عنوان مثال I don't mind getting up early in the morning. اهمیتی نمیدم، خیلی برام سخت نیست، مهم نیست برای من که بخوام صبح زود بلند شم، یعنی راحت این کار رو انجام میدم. I don't mind not earning اینجا منفی هست، اهمیتی نمیدم که حقوق خیلی بالایی هم نگیرم. اینجا ساختار ing داریم به خاطر وجود mind. I'm good at preposition. بعد از preposition ها ما ساختار gerund داریم. preposition حرف اضافه from, with, at, on, in. I'm good at learning. I'm good at dancing. I'm good at writing. و مثال خودمون در این جمله I'm good at listening to people. در گوش کردن به حرف دیگران، به حرف مردم مهارت دارم، خوبم، به این کار علاقه دارم. To be good at. To be bad at بازم به همین شکل به خاطر وجود at. listening و یا کلمات دیگه و یا افعال دیگه هم به همین شکل gerund میشن. همینطور که این قسمت ها رو انجام میدید دقت داشته باشید که این پرسونالیتی های خاصی هست، یعنی هر کدوم از این باکس ها پرسونالیتی خاص هست و در بخش کمیونیکیشن که برید مراجعه میکنید بهتون میگه که
شما از چه نوع شغلی خوشتون میاد و چه نوع شغلی هم براتون proper هست، مناسب هست. 5. I'm good at، دوباره at داریم اینجا. Preposition. After preposition gerund. I'm good at making quick decisions. من در تصمیم گیری سریع یا در اتخاذ تصمیمات سریع ماهر هستم. کارم خوبه. I'm good at. I'm bad at making decision. میدونید تصمیم گرفتن to make decision هست. و number 6. Taking risks doesn't worry me. Taking risks. میدونید ریسک کردن، مخاطره کردن در انگلیسی take risks هست. تو take risks نمیتونیم بگیم. وقتی خواستیم فعلمون سابجکت جملمون باشه اون رو به حالت gerund میبریم. خطر کردن مرا نگران نمی کند. خطر کردن اینجا سابجکت جمله است. Taking risks اینجا حالت gerund شده. Taking risks doesn't worry me. I'm happy to work by myself. خوشحالم که خودم کار میکنم، یعنی self-employed هستم. I'm happy. بعد از happy که صفت هست to work infinitive. I'm not afraid of managing large amounts of money. Afraid of چی هست؟ Preposition. After preposition gerund. من نگران نیستم، هراسی ندارم از managing مدیریت کردن of managing large amounts of money از مدیریت کردن پولهای کلان نگرانی ندارم، ترسی ندارم، واهمه ندارم. 9. I'm good at، خودتون میتونید الان پاسخ بدید. At preposition. I'm good at expressing myself. gerund میاریم. من در بیان خودم، در بیان خواسته های خودم مهارت دارم، مشکلی ندارم. I'm good at expressing. حرفم رو خوب میزنم، بیان میکنم. I can say what I want. Number 10. I always try to follow my instincts. همیشه تلاش میکنم، سعی میکنم که دنبال غریزه خودم برم، یعنی آنچه که از درون من گفته میشه بهم گفته میشه. I always try to، سعی میکنم اون کار رو انجام بدم. بعد از try to میاریم، فعلش رو میاریم که بگیم این کار رو سعی میکنم انجام بدم. try رو برای لباس پوشیدن چک کردن اونجا try ing هست. Try wearing these jeans. این لباس جین رو بیار چک کن ببین اندازت هست یا نه. It is important for me to be creative. It is important for me to be creative. برای من مهمه که خلاق باشم. For me to be creative. چه چیزی؟ To be. I enjoy improvising. Improvise. stress قسمت اول. Improvise. Improvise یعنی بداهه گویی کردن. کاری رو بدونی که از قبل آمادگی داشته باشید بیایید انجام بدید. کتابی رو بدونی که خونده باشید بیایید درس بدید. به این شکل improvise. enjoy گفتیم بعدش gerund داریم. I enjoy improvising. Number 13. مشخصه قسمت اول جمله است. پس میتونه سابجکت جمله ما باشه. Doing complex calculations is not difficult for me. انجام محاسبات پیچیده complex is not difficult for me. برای من سخت نیست. Doing subject هست. gerund میشه. Number 14. Enjoy. I enjoy solving logical problems. من از حل مشکلات یا مسائل لاجیکال منطقی. logic منطق هست. logical منطقی. After enjoy gerund. I enjoy solving. از حل مسائل لذت میبرم. I find it easy. Easy adjective هست، صفته. I find it easy to understand theoretical principles. درک اصول فرضیه‌ای برای من راحته. I find it easy to understand. I find it difficult to understand. I am able بعدش to داریم ما. I am able to calculate space and distance. I am able to calculate. قادر به انجام کاری هستم. To be able to do something. یادتون نره. To be able to do something. حتما این ساختار رو تو ذهنتون داشته باشید. چه کاری رو؟ To calculate محاسبه. Calculator ماشین حساب هست. Pocket calculator ماشین حساب‌های جیبی هستن.
calculate what space and distance حجم و فاصله رو قادر هستم که محاسبه کنم. خب بریم قسمت B. در قسمت B read the questionnaire and check only the sentences that you strongly agree with. جلوی جملاتی که خیلی موافق هستید چک مارک بذارید، این علامت رو بذارید. Discuss your answers with another student. با دوستان دیگرتون بیاید بحث بکنید، یا اینکه خودتون اگر تنها هستید بیاید در مورد جمله‌هایی که می‌بینید به شما نزدیک‌تر هستن، با شما تطابق بیشتری دارن، اونها رو، یعنی اندازه شخصیتیتون، اونها رو بیاید تیک بزنید، چک مارک بزنید و بیاید در موردش صحبت بکنید. چرا؟ به عنوان مثال I'd like to work as part of a team. چرا دوست دارید به این شکل کار بکنید؟ و بعد از اون برید قسمت C. Now see in which group or groups you have the most check marks and go to communication, the right job for you, page 107. Do you agree with the results? یک پاسخی رو هم در قسمت کمیونیکیشن آورده که به اونجا مراجعه بکنید، ببینید کدوم یکی از پاسخ‌ها رو شما علامت زدید. به عنوان مثال اگر از 1 تا 4 زدید، از 5 to 8 زدید، 9 to 12 زدید و چطور، اونجا جدول مشخص میکنه که شما برای چه مشاغلی مناسب هستید. البته نظر یک کارشناس هست اما ممکنه که برای شما تفاوت داشته باشه، اما کار جالبی هست. با دید زبان آموزی به این کار نگاه کنید و اون رو انجام بدید. اما در پارت D look at the sentences in the questionnaire. Complete the rules with the gerund or the infinitive. در قسمت پایین ما 5 جمله داریم. این 5 جمله رو باید کامل بکنیم با کلمه‌های با عبارت‌های the gerund و یا the infinitive. متن رو که خوندیم در موردش هم صحبت کردیم. بریم نمبر 1 رو ببینیم. After some verbs. بعد از بعضی از افعال. For example, enjoy, don't mind, use. چه چیزی استفاده می‌کنیم؟ As I told you, we use the gerund after the verbs like enjoy, don't mind. So the answer is the gerund. Number 2, after some verbs like, would like, we use infinitive. بعد از افعالی مثل would like که عرض کردم خدمتون اونجا باید infinitive بیاریم. After adjectives use the infinitive. بعد از صفت ها گفتیم infinitive میاریم، مثل I'm happy to see you. این یادتون نره. I'm happy adjective. I'm happy to see you. Number 4, after prepositions use the gerund. یادتون نره. I'm good at learning. Preposition at. I'm good at learning. نمیگیم I'm good at to learn. اصلا جالب هم نیست. بعد از مدتی خودتون بدون اینکه با قوانین کاری داشته باشید یاد میگیرید که چه چیزی رو باید بیارید. و as the subject of a phrase or sentence use به عنوان subject یا فاعل یک عبارت یا یک جمله چه چیزی رو میاریم؟ گفتیم gerund. For example, smoking is not good. نمیگیم to smoke is not good. میگیم smoking is not good for your health. smoking اینجا subject جمله ما هست. خب امیدوارم که جمع‌بندی این قسمت کمک خوبی کرده باشه بهتون، اما باز هم در قسمت گرامر توضیح بیشتری در page 147 خواهیم داشت. Learn more about gerunds and infinitives and practice them. Grammar Bank 8B Gerunds and Infinitives. Grammar Bank 8B در مورد gerunds و infinitives هست. gerunds رو در کتاب قبلی کار کردیم، اسم مصدر هست. infinitives مصدر با تو هست در انگلیسی، مثل to work. gerund verb plus ing. ساختار gerund هم که فعل به علاوه ing هست، مثل working. مثال ها رو با هم میخونیم، توضیح میدیم چه وقتایی از gerund استفاده میکنیم، چه وقتایی از infinitive که مصدر با تو هست. Number 1, I'm not very good at remembering names. خیلی در به خاطر سپردی اسامی مهارت ندارم یا خوب نیستم. حافظه خوبی ندارم یا خیلی خوبی ندارم. I'm not very good at remembering. بعد از حرف اضافه ما gerund رو داریم. Remembering. نمیگیم I'm not very good at to remember. و یا Katie is given up eating junk food. کیتی از خوردن غذاهای هلهوله یا غذاهای بیخاصیت دست برداشته یا اونا رو کنار گذاشته. given up یک phrasal verb هست، عبارت فعلی هست. بعد از given up، بعد از take off، بعد از put on، بعد از go on و اینا که به شکل phrasal verb هستن باید gerund داشته باشیم، یعنی اسم مصدر، فعل به علاوه ing. She's given up eating.
Go on reading. به خوندن ادامه بده. Number 2. Driving at night is very tiring. Driving یعنی رانندگی کردن. رانندگی کردن در شب خیلی خسته کننده است. Is very tiring. Driving اینجا سابجکت ما هست، فاعل ما هست. وقتی که فعل بخواد فاعل ما بشه در جمله، ما باید از ساختار gerund استفاده کنیم، اسم مصدر. Driving is very tiring. Smoking is very bad. به این شکل نمیگیم smoke is bad و یا to smoke is bad. Shopping is my favorite thing to do on weekends. Shopping خرید کردن یک کار محبوب یا مورد علاقه من در تعطیلات آخر هفته هست. Shopping هم اینجا فاعل جمله ما هست. Subject number 3. I hate not being on time for things. متنفرم که برای چیزها یا کارا سر وقت نباشم یا تأخیر داشته باشم. I hate not being. در کتاب قبلی گفته بودیم که برای افعالی مثل love، مثل like، مثل hate، مثل dislike، enjoy ما باید بعدشون ing داشته باشیم. اینجا میگیم gerund باید داشته باشیم. همون ساختار هست. داره تکمیل تر میشه. میگیم gerund اسم مصدر بعد از ساختار hate میاریم. not being حالا میتونه منفی باشه، میتونه مثبت باشه. I hate being. I don't mind getting up early. زود بیدار شدن برام سخت نیست، یعنی اهمیتی نمیدم، مهم نیست برام، خیلی کار شاقی برای من نیست. I don't mind. mind ساختاری هست که بعد از اون باید حالت gerund داشته باشیم. رولز رو هم بخونیم. We use the gerund verb plus ing. 1. After prepositions and phrasal verbs. در بالا گفتیم بعد از حرف اضافه باید ساختار ing داشته باشیم. یادتون هست در درس‌های گذشته گفتیم یه قسمتی رو I look forward to hearing from you. اونجا بعد از تو باید hearing رو بیاریم. حتما. As the subject of a sentence در این قسمت اگر جمله ما فاعلش یه فعل باشه باید فعل به حالت مصدر بره، اسم مصدر هم بشه. Driving, running is good for your health. به این شکل. و after some verbs, for example, hate, spend, don't mind و غیره، بعد از یه سری از افعال که در این لیست اومده hate, spend, don't mind و ادامه هم میدیم که این نوع افعال چه فعلایی هستن، باید ساختار gerund داشته باشیم. Common verbs which take the gerund include افعال رایجی که بعد از خودشون اسم مصدر میگیرن شامل این افعال هستن. admit پذیرفتن، avoid اجتناب کردن. مثل چی؟ avoid drinking alcohol when you want to drive. از نوشیدن الکل اجتناب کنید وقتی میخواید رانندگی بکنید. avoid drinking. deny. He denied stealing the money. اون دزدیدن پول رو انکار کرد. پس بعد از این افعال ما باید gerund داشته باشیم. dislike گفتیم مثل like هست اما عکسشه و باید ساختار gerund داشته باشه. I like reading, I dislike running. enjoy به همین شکل. feel like یعنی هوس داشتن، علاقه داشتن. I feel like eating and حالا نوع غذایی an apple. finish reading the book and give it to me. hate I hate waking up به این شکل. keep هم همینطور. like به همین شکل. love اینا از افعالی هستن که باید حتما gerund داشته باشن. like و love. I love reading, I love speaking in English. mind هم به همین شکل باید از افعالی هست که بعدش ing داشته باشیم. miss مثل I miss seeing you every day. از اینکه هر روز نمیبینمت دلم تنگ میشه، یا از اینکه نمیبینمت هر روز دلم تنگ میشه برات. practice speaking in English. تمرین کن انگلیسی صحبت کردن رو. prefer ترجیح دادن. recommend توصیه کردن، سفارش کردن. spend time صرف کردن زمان، وقت گذاشتن برای کاری. stop توقف کردن یا متوقف کردن چیزی. stop smoking. suggest he suggested going out. اون پیشنهاد کرد بریم بیرون. و phrasal verbs افعال عبارتی هم که گفتیم در قسمت بالا مثل give up, go on و غیره که افعالی هستن که باید بعدشون عباراتی هستن که باید بعدشون حتما gerund داشته باشیم. The negative gerund is not plus verb plus ing که میدونید ساختار منفی gerund مثل قسمت بالا I hate not being. به این شکل gerund رو با not و verb ing منفی میکنیم. The infinitive حالت دیگه فعل در انگلیسی هست. مصدر با تو در فارسی میگیم. مثل چی؟ to work, to find, to go,
to see. Number 1. My apartment is very easy to find. پیدا کردن آپارتمان من خیلی راحت هست. My apartment is very easy. Easy چی هست؟ صفته. Is an adjective. After adjective we have infinitive. بعد از adjective ما infinitive میگیریم. It is very hard to believe. خیلی سخته که باور کنید. Hard to believe. Difficult to do. Number 2. Simon is saving money to buy a new car. سایمن داره پول جمع میکنه to buy a new car که یه ماشین جدید بخره. میخوایم reason بگیم، میخوایم purpose بگیم دلیل انجام کاری چی هست. سایمن داره برای چی پول جمع میکنه؟ Why is he saving money to buy a new car. عبارت اول داره میگیم سایمن داره پول جمع میکنه. چرا؟ To buy a new car که یه ماشین جدید بخره. نمیگیم سایمن is saving money buying a new car. Number 3. My sister has never learned to drive. خواهر من هیچ وقت یاد نگرفت رانندگی کردن رو. Has never learned ساختار present perfect هست. هیچ وقت یاد نگرفت to drive. بعد از یه سری از افعال want, need, learn و غیره که در پایین هم میگیم باید ساختار to داشته باشیم، یعنی infinitive داشته باشیم. و try not to make a noise. سعی کن که سر و صدا تولید نکنی. Try not to make a noise. سعی کن که سر و صدا تولید نکنیم. میریم قسمت rules. we use the infinitive. جمع-بندیش هست after adjectives. اگر بعد از صفت قرار شد که شما ساختار فعلی بیارید بعدش باید حتما infinitive بیارید. hard to believe, difficult to do و یا hot to drink اگر کافی براتون داغ هست. Number 2. to express a reason or purpose. اگر میخواید دلیل و یا هدف چیزی رو بگید که چرا داره این کار رو انجام میده. to buy, to do به این شکل. After some verbs. بعد از بعضی از افعال مثل want, need و learn که در ادامه هم میگیم چه فعلای دیگه هستن باید ساختار infinitive داشته باشیم. Common verbs which take the infinitive include can't afford. البته afford هست که با can't میاد. afford معمولا با can و could میاد. حالا زمان حال و یا زمان گذشته. منفیش هم میتونه باشه. can afford یعنی از عهده چیزی برآمدن. can't afford از عهده چیزی بر نیامدن. بسته به ضمیری که دارید معناش تغییر میکنه. گذشتهش هم که could و یا couldn't هست. به عنوان مثال I can't afford to buy this car. از عهده خرید این ماشین بر نمیام. I can't afford or we can afford to buy this car. از عهده خرید این ماشین بر میایم. بعد از afford to اگر قرار باشه فعلی بذارید. agreed موافقت کردن. decide تصمیم گرفتن. we decided to go out. خیلی ساده است. نمیگیم we decided going out. expect انتظار داشتن. forget فراموش کردن. I forgot to bring it. help hope امیدوار بودن. I hope to see you again. learn to drive, learn to play the piano. need to, offer to, plan, pretend یعنی تظاهر کردن، وانمود کردن. He pretended to be asleep. اون تظاهر میکرد که خوابه. promise قول دادن. refuse یعنی امتناع کردن، سرباز زدن. remember to bring my book. یادت باشه که کتابم هم بیاری. seem, try, want و would like هم یادتون نره که همیشه بعدش باید to داشته باشه. بعضی از افعال هستن که ممکنه یه وقتی gerund هم بگیرن که بعداً صحبت خواهیم کرد، اما would like همیشه باید بعدش to داشته باشه. The negative infinitive not to plus verb. ساختار infinitive منفی not to verb هست. try not to forget. سعی کن فراموش نکنی. not to forget. remember not to call him. یادت باشه بهش زنگ نزنی. به این شکل. میریم ادامه درس. More verbs take the infinitive than the gerund. افعالی که با to میان تعدادشون بیشتر از افعالی هستن که با اسم مصدر میان. These common verbs can take either the infinitive or gerund with no difference in meaning. این افعالی که در پایین اومده هم میتونن infinitive بگیرن هم gerund بگیرن و معنای جمله هم تغییری نمیکنه. مثل start, begin, continue. For example, it started to rain. بارون شروع شد. It started raining. بارندگی شروع شد. معنا تغییری نمیکنه. اما قبلا هم عرض کردم فعل stop رو اگر بیاریم تغییر میکنه. Stop. I stopped to buy و یا I stopped buying something. مثال میزنیم I stopped to buy a book. من توقف کردم که کتاب بخرم.
پس قصد دارم که برم کتاب بخرم یا قصد داشتم که برم کتاب رو بخرم. stop to اینجا با infinitive گفتیم، اما میگیم I stopped buying books. من خرید کردن کتاب رو متوقف کردم، یعنی دیگه نمیخواستم کتاب بخرم. پس بعضی از افعال هستن که اگر infinitive بیان یا gerund بیان معنای جمله کاملا عوض میشه، اما افعال مثل start, begin, continue, continue to work, continued working به این شکل میتونن معناشون هم یکی باشن، تفاوت معنایی نخواهیم داشت. verb plus person plus infinitive، فعل به علاوه شخص به علاوه مصدر با to. We also use the infinitive after some verbs. بعد از بعضی از افعال ما infinitive میاریم، مثال ask, tell, want, would like plus person. این ساختار رو داشته باشیم، با فعل ask, tell, want, would like به علاوه یه شخص بعدش میاریم. مثلا can you ask the manager to come؟ اینجا کاستمری هست، به ویتر میگه can you ask the manager to come؟ میتونی از منیجر مدیر بخوای که بیاد. ask اینجا فعلمون هست، the manager person هست و بعدش infinitive. میگیم can you ask the manager coming؟ can you ask the manager come؟ میگیم can you ask the manager to come؟ can you ask your brother to come؟ she told him not to worry. اون خانوم به اون آقا گفت که نگران نباشه. not to worry نگران نباشه. told him tell بعدش یه person داریم، حالا اینجا ضمیر هست فرقی نداره. she told him not to worry بهش گفت که نگران نباشه. she told him not to miss him بهش گفت دلش تنگ نشه براش. she told him not to bring the book بهش گفت که کتاب رو نیاره. اور عکسش میخواید بگید she told him to bring the book، این خانوم به اون آقا گفت کتاب رو بیاره. to tell somebody to do something. I want you to do this now. ازت میخوام که اینو الان انجام بدی. I want you, want, person, to do. infinitive هست. this now. would really like you to come. we would really like you to come هست. واقعا دلمون میخواد که شما بیایید. would really like you to come. would like somebody to come. Okay? The base form. گاهی وقتا هم باید بیس فرم رو بیاریم، یعنی نه gerund نه infinitive. اونجا جواب نمیده، باید بیس فرم بیاریم. بیس فرم یعنی چی؟ یعنی همون infinitive بدون to. I can't drive نمیتونم رانندگی کنم، نمیگیم I can't driving، نمیگیم I can't to drive. We must hurry ما باید عجله کنیم. must hurry. She always makes me laugh اون همیشه منو میخندونه. یا My parents didn't let me go out last night. پدر و مادرم نذاشتن دیشب برم بیرون. Let و make توضیح میدیم در قسمت پایین. We use the base form. Base form رو استفاده میکنیم after most modal and auxiliary verbs. بعد از بسیاری از افعال وجهی و کمکی ما باید base form بیاریم. مثل I can drive و یا I can't drive. میتونم رانندگی کنم، نمیتونم رانندگی کنم. اینا مدال هستن. We must hurry. ما باید عجله کنیم. بعدش نمیتونید بگید we must to hurry. بعضی از زبان خارجی ها اینطوری میگن we must to hurry، اشتباه میگن به این شکل. تداخل فارسی معمولا کم هست، معمولا کم دیده میشه که فارسی زبانان به این شکل بگن، اما دقت داشته باشید. She always makes me laugh. make بعد از make و let هم ما باید ساختار بدون to داشته باشیم، یعنی مصدر بدون to باشه، base form باشه. She makes me laugh. She makes me cry. She makes me smile. My parents didn't let me go out to let somebody do something. یادتون باشه to let somebody do something نمیگیم let somebody to do. بعد از let to نداریم. Verbs that can take a gerund or an infinitive but the meaning is different. افعالی که میتونن gerund بگیرن و infinitive بگیرن اما معناشون متفاوته، مثل استابی که در قسمت قبل عرض کردم خدمتون. فعل try و remember رو به خاطر بسپارید. Try to be on time. Make an effort to be on time. Make an effort یعنی تلاش کردن. حالت رسمی تر نسبت به try هست. تلاش کن که سر وقت بیای، به موقع بیای. Try to be on time. و try doing yoga. Try doing yoga یعنی امتحان کن. اینجا do it to see if you like it. انجام بده ببین که آیا ازش خوشت میاد. If you like it. آیا. چند درس قبل کار کردیم اینجا if معنی آیا هست. انجام بده که ببینی. Do it to see
که ببینی if you like it ازش خوشت میاد یا نه. بعد از try to آوردیم اینجا infinitive هست try to be on time یعنی تلاش کن. پس وقتی که میخوای بگی تلاش کن کاری رو انجام بدی try to do it, try to be, try to see سعی کن این کار رو انجام بدی. try to be on time, try to learn it سعی کن که یاد بگیری. اما وقتی که بعدش gerund آوردیم اسم مصدر آوردیم یعنی داریم میگیم اینو یه امتحان بکن. try wearing these jeans اینا رو امتحان بکن، این جین رو بپوش ببین چطور هست. try doing yoga یوگا رو امتحان بکن ببین شاید برات خوب باشه. فعل بعدی remember هست، بعدش میخوایم infinitive بیاریم یعنی مصدر با to. remember to call him یادت باشه که بهش زنگ بزنی یعنی فراموش نکن که بهش زنگ بزنی. remember to call him. don't forget to do it یادت نره که این کار رو انجام بدی. اما gerund میخوایم بیاریم I remember meeting him years ago یادم میاد که سالها پیش اونو دیدم یا ملاقاتی باهاش داشتم. I have a memory of it یعنی خاطره ازش دارم. I remember meeting یعنی یادم میاد. remember to یادت نره. remember ing یادم میاد. remember meeting I remember seeing him I remember talking to him. خب grammar unit 8 part B در اینجا به پایان میرسه. برمیگردیم به درس اصلی. Part F. Choose 5 of the circles below and write something in them. خب 5 تا از سرکل های پایین رو باید انتخاب بکنید و پاسخی رو براش بنویسید. For example, somebody you find very easy to talk to. اسمش رو بگید. For example, my cousin, my brother, my mom. صحبت کردن با اون براتون راحته. Somebody you find very easy to talk to. Easy adjective هست بعدش to talk. Something you are planning to do in the summer. یه کاری که قراره که تو summer انجام بدیم. For example, I want to go. حالا جایی میخوای بری. یا I want to learn another language in the summer. Something you enjoy doing. Enjoy doing. یه دقت داشته باشید از دید گرامری. Enjoy doing. یه چیزی که دوست دارید on Sunday mornings یعنی روزهای صبح یک شنبه. حالا شما Friday mornings برای خودتون در نظر بگیرید. You enjoy doing. A job you hate doing. hate هم از افعالی است که در کتاب قبلی عرض کردم خدمتون. بعدش ing داریم. I hate doing for example exercises. I hate doing the dishes after I eat. After lunch for example. A job you hate doing in the house. یک شغلی که شما بعدتون میاد متنفر هستید در خونه انجام بدید. A country you'd like to visit in the future. یک کشوری که دوست داشته باشید در آینده ببینید. A country you'd like. would like گفتیم بعدش ساختار to داریم. infinitive مصدر با to. کشوری که دوست دارید در آینده ببینید. A sport, activity or hobby you love playing or doing but never have time for. ورزش، فعالیت و یا سرگرمی که شما عاشق انجام دادنش هستید. You love playing. گفتیم like, love, hate, enjoy. بعدشون باید ساختار ing داشته باشیم. gerund داریم. But never have time for. اما وقتی براش نداری. For example, I love playing the piano. I love playing the guitar. حالا وسایل موسیقی. میتونید بگید I love playing football. حالا کار دیگه ای رو دوست داشته باشید. و something you're afraid of doing. Afraid of preposition doing gerund. یه چیزی که از انجامش میترسید. For example, I'm afraid of riding a motorbike for example. A job you would love to do. شغلی که عاشق انجامش هستید. You would love to do. I would love to. I'd love to, for example, be a pilot. به این شکل. Somebody you wouldn't like to go on vacation with. یه کسی که باهاش دوست ندارید به تعطیلات برید. Somebody you wouldn't like. Would like و یا wouldn't که منفیش هست دوست ندارید بعدش ساختار infinitive داریم و on vacation. To go on vacation. یادتون نره نگید to go to vacation به تعطیلات. To go on vacation و with رو در انتها آوردیم. یه preposition هست به عرض کردم خدمتون این with باید با صدای بلندتر یعنی با استرس خونده بشه. Somebody you wouldn't like to go on vacation with. معمولا preposition ها صدای کمتری دارن، استرس کمتری دارن، شنیده نمیشن، اما وقتی که در انتها قرار میگیرن با صدای بلندتر گفته میشن. Working groups. Tell the others about what you put in your circles and answer their questions.
به صورت گروهی کار بکنید، به دیگران بگید که در سیرکلاتون چی قرار دادید. You put in your circles. در مورد و به سوالاتشون پاسخ بدید. I'm going to tell you about someone I find really easy to talk to. It's for example, my mom. و به همین شکل مثل تمرین صفحه قبل بیایید مکالمه سازی بکنید و همینطور در جملات پشت هم اینا رو به همدیگه ربط بدید و داستان سرایی بکنید. برای تک تک شما عزیزان آرزوی سلامت و موفقیت روزافزون دارم. Good luck. به نام خدا. Page 88B قسمت دوم for reading. Read the first paragraph of an article about the TV show Shark Tank. Answer the questions. 1. Who are the sharks? What is their tank? How does the show work? Is there a similar TV show in your country? How does it work? خب یه مقاله داریم در پایین میخونیم الان با هم. این 4 سوال رو هم در نظر داشته باشید که باید بتونید به اونها پاسخ بدید. میریم Shark Tank رو میخونیم. Shark Tank is a US TV show with similar versions in many different countries. Shark Tank یک برنامه تلویزیونی یا یک شوی تلویزیونی ایالات متحده هست که ورژن ها یا نسخه های مشابهی از این برنامه در بسیاری از کشورهای مختلف وجود داره. On the US show, contestants have about 10 minutes to present their business ideas to 5 very successful business people. در برنامه شو تلویزیونی ایالات متحده، یعنی همین برنامه شارک تانک، شرکت کنندگان contestants جمع contestant هست. تقریبا 10 دقیقه فرصت دارن تا ایده های بیزنسشون یا تجاری خودشون رو پرزنت بکنن، ارائه بکنن برای کی؟ to 5 very successful business people. برای 5 فرد بیزنسمن یا بیزنس وومن موفق. بیان اینها رو تعریف بکنن و ارائه بکنن، بگن که چه چیزی دارن. These people are nicknamed the sharks and the intimidating room where they meet the contestants is the tank. The tank's home. این بیزنسمن ها یا بیزنس وومن ها نیکنیم شدن. نیکنیم یعنی ملقب هستن. این لقب رو بهشون دادن. For example, somebody's name is Ibrahim and his nickname is Abi. They are nicknamed the sharks. به اونها میگن sharks. shark معنی مختلفی داره. میتونه به عنوان آدمای چیره دست و قهار و ماهر و یه جایی به معنی منفیش به معنی کلاهبردار هم باشه. مثلا لون شارک L-O-A-N لون میدونید وام هست. لون شارک کسی هست که رباخوار هست. در مورد شارک صحبت کردیم. و تانک اینجا به معنای ظرفای بزرگ، آکواریومایی هستش که شارک در اونها نگهداری میشه. حتما دیدید آکواریومای بزرگ شیشه‌ای که شارک رو در اون قرار میدن و مردم میتونن بیان شارک رو ببینن. خب اینجا مکانش هم گفته میشه تانک، جایی که شارک ها میشینن. So nickname ملقب شده و intimidating یعنی ترسناک، scary. Intimidating room where they meet the contestants جایی که اینجا ضمیر موصولی آورده، در جایی که شرکت کنندگان رو ملاقات میکنن این شارک ها is the tank. به اونجا تانک گفته میشه. The shark's home خونه شارک ها، کوسه ها. The sharks, who are often multimillionaires, are prepared to invest money in any business that they believe might be a success. The sharks همین کوسه ها یا این آدم های business people که اغلبا مالتی میلیونر هستن، یعنی چند میلیون آدم های چند میلیون دلاری هستن و آماده هستن. They are prepared to invest. Invest به معنی سرمایه گذاری کردن. They are prepared to invest. آماده سرمایه گذاری هستن. Invest money یعنی آماده سرمایه گذاری پول هستن در هر بیزنسی که they believe might be a success. معتقدن یا اعتقاد دارن که ممکنه یک بیزنس موفقی باشه. In return, they take a share of the profits. In return در عوض کاری که انجام میدن، در عوض اینوستمنتی که انجام میدن، they take a share of the profits. بخشی یا سهمی از سود رو میگیرن. share سهم. share of the profits که سودها هست. The contestants are usually entrepreneurs, product designers, or people with a new idea for a service. شرکت کنندگان معمولاً entrepreneurs هستن. entrepreneur کارآفرین ها هستن و product designers کسانی هستن که طراح محصولات هستن و کسانی هستن که با ایده های جدیدی هستن برای یک سرویسی یا خدمتی.
After the contestants have made their presentations, the sharks ask them questions about the product and its possible market and then say if they are prepared to invest or not. بعد از اینکه contestants شرکت کنندگان have made their presentations ارائهشون رو انجام دادن، شارک ها از اونها سوالاتی رو در مورد محصول میپرسن، فراورده the product میپرسن و its possible market و از بازار احتمالیش و بعد میگن که آیا اونها آماده هستن که سرمایه گذاری کنن یا نه. If they are prepared to invest or not به این شکل. And then they say if they are. اینجا آیا هست، آیای فارسی که میگیم و میگن که آیا آماده هستن که سرمایه گذاری کنن یا نه. If they are not convinced by the presentation, they say the dreaded words, I'm out. اگر they are not convinced متقاعد شدن. They are not convinced اگر متقاعد نشدن by the presentation با ارائه‌ای که شده. They say the dreaded words کلمات هراسانگیز dreaded adjective هست. کلمات هراسانگیز ترسناک I'm out رو میگن چون اون کنتستنت انتظار داره که سرمایه بگیره و اون کار رو شروع کنه و با نگرانی منتظر این کلمه هستن که آیا میگه I'm out و یا اینکه میگه they're ready to invest. خب میریم قسمت بعد. So far, the sharks have agreed to invest over $6.2 million in products, companies, and ideas presented on Shark Tank. So far تا کنون، تا الان the sharks یعنی کوسه ها و یا این business people ها have agreed موافقت کردن. agreed to گفتیم بعد از agree ما حالت infinitive داریم. agreed to invest موافقت کردن که سرمایه گذاری کنن بیش از 6.2 میلیون دلار در products، در محصولات، شرکت ها و ایده هایی که پرزنت شده در برنامه شارک تانک. They were very happy with their investment in Travis Perry, a guitar player from Alabama, who had the idea for Chord Buddy, a device that helps people learn to play the guitar. اونا از سرمایه گذاریشون بر روی ترویس پری خیلی خوشحال بودن، خیلی شاد بودن. ترویس پری کی هست؟ یک گیتار پلیری هست از آلاباما، نوازنده گیتار هست و ایده کورد بادی رو که دیوایسی هست، یک وسیله هست، در تصویر هم میبینید کورد بادی اسمش رو گذاشته. A device that helps people learn to play the guitar. وسیله، device. For example, a gadget. A radio can be a device. A device that helps people کمک میکنه به مردم learn to play the guitar که گیتار زدن رو یاد بگیرن. Learn to یادتون نره infinitive. He came into the tank with some guitars that had the device attached to them. اون با چند تا گیتار وارد تانک میشه، یعنی همون ساختمون میشه که این دستگاه هایی که اسمش رو کورد بادی گذاشته رو هم روی اونها وصل کرده بود. Attached to them. Had the device attached to them. Shark Robert Herjavec immediately sensed an opportunity in the charismatic Travis and agreed to invest $125,000 in his product. رابرت هرجاوک که یکی از شارک ها هست بلا فاصله immediately sensed an opportunity یک فرصتی رو احساس کرد. opportunity in the charismatic Travis. charismatic یعنی پرجذبه. having a magnetic personality یک شخصیت داشته باشه که magnetic هست، یک حالت جذاب داشته باشه. این charismatic Travis که اسم این آقا هست and agreed to invest و موافقت کرد که invest بکنه، سرمایه گذاری بکنه. چقدر؟ $125,000 in his product. محصول این آقا بیاد سرمایه گذاری بکنه. A year later, Chord Buddy has made over $1.5 million sales and has John Rich, a famous country singer, representing the product. Travis is now running an impressive and profitable company. یک سال بعد Chord Buddy که همین شرکت هست has made over 1.5 million in sales. بیش از 1.5 میلیون دلار فروش داشته و جان ریچ رو که یک خواننده معروف کانتری هست، یه سبک میوزیک هست،
آورده و representing the product میکنه، آورده و اون رو و آورده محصول رو داره تبلیغ میکنه. ترویس الان داره یک شرکت impressive، یک شرکت با شکوه یا ستایش انگیز و profitable یعنی سودآور رو داره اداره میکنه. To run a company یعنی اداره کردن. Profit سود، profitable سودآور. Susie Taylor wanted the Sharks to invest in her high-tech baby bib company. سوزی تیلر میخواست که شارک ها در شرکت پیشبند بچه پیشرفته اون سرمایه گذاری کنن. بیب به معنای پیشبند هست، B-I-B. apron که پیشبندهای بزرگتری هست که مادرها میبندن برای کار در آشپزخونه و یا cooks استفاده میکنن apron. اما بیب پیشبندهای کوچیک برای کودکان هست. The bibs are made from high quality materials that don't stain. پیشبندها are made from ساخته میشن از high quality materials، از مواد با کیفیت خیلی بالا استفاده میشن that don't stain. stain یعنی لکه. stain لکه. to stain somebody's personality لکه دار کردن شخصیت کسی. Nobody was enthusiastic and the sharks rejected her idea. هیچ کس در اون شارک تانک enthusiastic نبود، مشتاق نبود و شارک ها rejected her idea ایده اون رو رد کردن. to reject somebody's idea. But Susie hasn't given up. اما سوزی تسلیم نشده. hasn't given up. Since appearing on the TV show, orders for Susie's bibs increased and she has been contacted by other investors. از زمان حضورش در اون برنامه تلویزیونی سفارش‌ها برای پیشبندهای سوزی افزایش پیدا کرده. increased متضادش decreased و she has been contacted و توسط دیگر سرمایه گذاران باهاش تماس گرفته شده. has been contacted by other investors. And that is what makes a real entrepreneur. He or she never gives up. و این همون چیزی هست که یک کارآفرین واقعی رو میسازه. He or she یعنی اون کارفرما هرگز give up نمیکنه، هرگز تسلیم نمیشه. He or she never gives up. If the sharks invest in him or her, there is a chance he or she will be successful. اگر همین سرمایه گذاران یا این شارک ها برای اون سرمایه گذاری بکنن، شانسی وجود داره که اون ممکنه موفق بشه. She will be successful. But if they leave the tank empty-handed, the determination to make it on their own is as great as ever. اما اگر اونها تانک رو یعنی اون سالن استودیویی که شارک ها هستن رو empty-handed یعنی دست خالی ترک بکنن و برن، the determination یعنی اراده محکم یا عزمشون، the determination to make it on their own برای اینکه پروژه خودشون رو روی پای خودشون به نتیجه برسونن is as great as ever مثل همیشه بالا هست. The determination is as great as ever. And of course the sharks don't always get it right. و البته که این شارک ها همیشه خوب تصمیم نمیگیرن. Cook Sean Davis's product, gourmet shrimp burgers, was rejected. شان دیویس که یک آشپز هست فرآورده‌ای داشته، محصولی داشته که گورمی شریمپ برگرز بوده. برگرهایی بوده که در اون شریمپ وجود داشته، یعنی میگو وجود داشته. گورمی یعنی غذای عالی و خوب. گورمی شریمپ برگرز was rejected. رد کرده بودن این محصول رو. One shark said, یکی از شارک ها گفت I'll buy the product but I don't really know the food business well enough to make the product successful. من محصول رو میخرم، یعنی کل محصول رو میاد میخره، اما تجارت غذا رو خیلی خوب نمیشناسم. well enough به اندازه کافی خوب نمیشناسم to make the product successful که بخوام این فراورده رو یا این محصول رو موفقش بکنم. Another shark said I just don't like shrimp at all so based on that I'm out. شارک دیگه گفت که من کلا از شریمپ یعنی میگو خوشم نمیاد، به همین دلیل هم یا بر همین اساس I'm out. من قبول ندارم کلا. A third shark said getting shrimp and keeping it cold makes the product too expensive for the public to buy. شارک سوم گفت که
گرفتن میگو و سرد نگه داشتنش خرید این فراورده رو برای مردم گرون میسازه. Too expensive for the public to buy. To buy اینجا اینفینیتیو هست، یادتون باشه در گرامر هم گفتیم پرپسش رو داریم میگیم اینجا. برای اونها سخته. Today Davis's company is worth $6 million and his shrimp burgers are sold in supermarkets across the US. امروز ارزش شرکت دیویس 6 میلیون دلاره و شریمپ برگرهاش یعنی برگرهای میگوش در سوپرمارکت های سراسر ایالات متحده فروخته میشه. are sold فروخته میشه in supermarkets across the US. across the US یعنی در سراسر ایالات متحده. خب پاسخها به قسمت A رو هم که گذاشتم خدمتون. Number 1, who are the sharks? They are very successful business people. Number 2, what is their tank? تانکشون چی هست؟ The room where they meet the contestants. Number 3, how does the show work? نحوه اجرای این برنامه چطور هست؟ How does the show work? The contestants make a presentation to the sharks, who then ask them questions and decide whether or not to invest in the contestants' business. و number 4 هم که is there a similar TV show in your country? How does it work? که اگر برنامه وجود داره در کشور ما میتونید به همین شکل بگید که به چه شکلی کار میکنه و یا انترپرنورها میان و یا غیره توضیح بدید. در قسمت B, look at the photos and read about 3 products that were presented on the show. A device for a guitar, A. Baby bibs, B. And shrimp burgers, C. Which product? 1. Has been very successful although the sharks didn't invest in it. و پاسخ ها رو هم میذاریم. پاسخ C هست shrimp burgers، یکی از محصولاتی که موفق بوده اگرچه sharks didn't invest in it، اگرچه although شارک ها روی اون سرمایه گذاری نکردن. و which product was presented by a musician؟ توسط یک musician present شد. A. Number 3 was presented by a female. توسط یک خانومی present شد. female و متضادش male. M-A-L-E. female مؤنث male مذکر. has a celebrity representing the product. یه سلبریتی رو آورده داره این محصول رو معرفی میکنه. celebrity که number 4A هست. is practical for moms and kids. برای مامان ها و بچه ها پرکتیکال کاربردیه. moms یعنی مادران. is now sold in many US states. الان در بسیاری از ایالات متحده فروخته میشه. is now sold ساختار پسیو هست. فروخته میشه که پاسخ شمسی هست. میتونید پاز بفرمایید، سوالاتون رو و پاسخ ها رو چک کنید. بعد با هم بریم صفحه بعد page 81. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Part C. Which, if any of the 3 products would you be interested or definitely not interested in buying? Why? کدومی که از این 3 محصول رو شما بهش علاقه‌مند هستید که بخرید و یا definitely not interested in buying و یا اینکه اصلاً علاقه‌مند به خریدشون نیستید. Interested in buying این ساختارش هست و definitely not interested in buying. بعد از حرف اضافه preposition buying gerund ing داریم و why چرا. For example, for myself, I'd be interested in buying the chord body because I'm into music and I have always wanted to learn to play the guitar. This can be my answer. Your answer can be different. Okay. D. Look at the highlighted words and phrases which are all related to business. Try to figure out their meaning from the context. خب کلماتی که هایلایت شده بودن رو هم در متن توضیح دادیم. یه بار دیگه میگیم a share of the profits سهمی از سودها هست و entrepreneurs کسانی هستن کارآفرین هستن و product محصول هست فراورده. market بازار هست و profitable سودآور هست. rejected her idea ایدهش رو رد کردند و be successful موفق بودن هست. to make it که به پایان رسوندن هست در اون متن البته. و اما قسمت note words with different meanings. Sometimes the same word can have 2 completely different meanings. For example, I work in a store. It's my job and my laptop doesn't work. It's broken.
بعضی وقتها یک کلمه میتونه معانی مختلفی رو در بافت‌های مختلف داشته باشه. مثال I work in a store، من در یک فروشگاه کار میکنم. I work به عنوان verb اینجا به معنای it's my job هست. اما در جمله بعدی my laptop doesn't work it means it's broken. It doesn't work here means it is broken. اینجا کار نمیکنه نمیگیم، میگیم شکسته، خراب شده. به این شکل برای بعضی از وسایل استفاده میکنیم. پس work با معانی مختلف داریم. یا کلمه بانک، مثلا یه جا بانک هست جایی که شما میرید پول میبرید به حساب میریزید، یه جا بانک ساحل رودخونه هست یا ساحل دریاچه هست. خب بریم قسمت ای. Would the partners say what the difference in meaning is between the pairs of sentences؟ جفت جمله هایی که در پایین میاد باید بگیم تفاوت کلمه های بولد شده چی هست. Number one, he's running a business and he's running a marathon. running معانیشون متفاوت هست در بافت‌های مختلف. He's running a business means he's managing it. He's controlling it. اداره کردن هست. He's running a marathon یعنی دویدن. He's running in a marathon race. Number two, Marion was fired last week and when the man fired the gun, everyone screamed. Marion که شخص هست was fired اخراج شد. Lost his job. To lose your job. Was fired. He or she was fired. Okay? He or she lost his job or her job. But the next sentence says, when the man fired the gun, when you fire a gun, you shoot a bullet from a gun. You shoot a bullet from your gun. For example, you fire at something, you fire at somebody. Everyone screamed. همه جیغ کشیدن. پس معانی مختلف. اخراج شدن و شلیک کردن. Number three, there is a market for this product. برای این فراورده، برای این محصول بازاری وجود داره، یعنی بازار خرید وجود داره، خرید و فروش خوبی برای این محصول وجود داره. There is a market where you can buy vegetables. یک بازاری هست یعنی مکانی هست، اینجا place هست که شما میتونید برید سبزیجات بخرید. پس اینجا به معنای در جمله دوم به معنای مکان هست و در جمله اول به معنای یک معنای انتزاعی هست، خرید و فروش هست، قابل لمس نیست، اما در معنای دوم معنای مکانی هست. Number four, he set up a company and he's very good company. He's set up, he has set up. Set up, we talked about set up. It means started. استبلشش کرد یعنی راه انداخت. استارتاپش کرده، ستاپش کرده یک شرکت رو. اما he's very good company. company یعنی good friend to be with. A good friend to be with. فارسی میگیم مونس، همدم. همدم خیلی خوبیه، مونس خیلی خوبی هست. She is very good company. company در اینجا به معنی شرکت، company در اینجا به معنی مونس و همدم هست. Let's go to part 5. Part 5, listening. A. 449. Look at the photos of 2 more products that were presented on Shark Tank. Now listen and find out exactly what makes them special. 4.49. Johnson Bailey presented man candles. He argued that most candles smell like perfume and are designed for women. He argued استنباط کرد، بحث کرد در این مورد که اکثر candles شمع‌ها smell like perfume. perfume یعنی ادکلون یا عطر. are designed طراحی شدن passive هست for women. معمولا برای خانوما طراحی میشن این شمع‌ها. One day he was having some friends over to watch a football game. He was having some friends over to watch a football game. To have some friends over یعنی دوستاش اومده بودن خونش اونجا برای مدت کوتاهی بمونن. And his house smelled like old Chinese food and dirty clothes. The only candle he had at the time was a vanilla-scented one. A vanilla-scented one یعنی شمعی که با بوی و عطر وانیل بوده. Scent به معنای عطر و رایحه هست. And he didn't want his house to smell like perfume. That's why Bailey invented manly candles that smell like things men enjoy. Basketballs, golf courses, the beach,
popcorn, and barbecue sauce. He even has a horrible-smelling candle you can burn to get people you don't like, perhaps your mother-in-law, out of your house. He even has a horrible smelling candle. شمع‌هایی که بوی خیلی بدی داشته باشن، horrible smelling باشن. You can burn. شمع رو میسوزونید. You can burn a candle to get people you don't like, perhaps your mother-in-law. به عنوان مثال برای بیلی mother-in-law رو دوست نداشته، مادر زنش رو دوست نداشته. این شمع رو روشن میکرده. این شمعی بوده که horrible smelling داشته و باعث میشده که keep her out of his house کنه. He tried to convince the sharks to invest by passing out his candles and asking them to smell them. The sharks most wanted to smell the bad candle, which is Bailey's best-selling candle. Kim Nelson's idea was a cake business that sells homemade cakes across the U.S. These cakes are made from all natural ingredients, like fresh oranges in the O.O. orange cake, or 1 pound of grated carrots in Daisy's carrot cake. 1 pound of grated carrots. 1 pound. pound اینجا واحد وزن هست. 1 پوند تقریبا نیم کیلو هست. 500 گرم. Grated carrots. Grated یعنی رنده شده. Grated carrots. هویج رنده شده. Kim came up with the idea because many people don't have the time or the talent to bake a delicious homemade cake for special occasions like birthdays, graduations, or anniversaries. Came up with the idea یعنی به این ایده رسید. این ایده به ذهنش خطور کرد که بسیاری از مردم تایم و یا تالنتش رو ندارن، استعداد رو ندارن. To bake a delicious که خوشمزه هست. صفت homemade cake کیک خانگی هست که در خونه ساخته میشه. Special occasions اوقات خاص هست مثل birthday, graduations که فارغ التحصیلی و anniversaries سالگردها هست. Kim says that she has a talent for baking cakes, and more importantly, she feels it's her passion. Passion به معنای love هست. Kim's products are currently sold online in her local area, but she would like to increase production and sell more cakes across the U.S. She would like to increase production. دو تا موضوع هست. یکی increase به معنای افزایش دادن. متضادش opposite decrease. de و ادامه crease رو می نویسید. decrease, increase رو با هم یاد بگیرید. would like to گفتیم بعد از would like ما to میاریم و فعل رو بهش میچسبونیم که میشه infinitive. would like to increase production علاقمند به افزایش تولید هست. The cake business is called Daisy Cakes. خب پاسخ به این قسمت The man candles have scents that men would like more than women. Man candles شمع‌های مردونه have scents گفتیم رایحه scent هست. scents جمعش هست. رایحه هایی یا عطرهایی داره که men would like more than women. مردان از زنان بیشتر دوست دارن. و پروداکشن بعدی Daisy Cakes بوده are homemade from fresh ingredients and they're perfect for people who want homemade dessert but don't have time or میتونیم بگیم talent to make it. Daisy Cake هم که به این شکل هست homemade هست و غیره. Ingredients محتویات هست یادتون نره. Ingredients. Part B. Listen again. Do you think the sharks invested in both of them, neither of them, one of them, which and why? Both of them به معنی هر دو هست. یه مروری داشته باشیم. Both of them یعنی هر دوی اونها. Both of them are happy. هر دوی اونها شاد هستن. Both of them are successful. هر دوی اونها موفق هستن. Neither of them به معنی هیچ کدوم از اونها یعنی از اون دوتا هیچ کدومشون. Neither of them به دو گزینه اشاره میکنه اما هر دوتا رو هم رد میکنه. عکسش both of them به دو تا گزینه اشاره میکنه هر دوتا رو هم تایید میکنه. Both of them are both of the students به این شکل و neither of them میگه هیچ کدوم از این دوتا. Neither of them یعنی هیچ کدوم از این دوتا. اما عکسش either هم داریم. Either of them یعنی هر کدوم از این دوتا. هر کدوم از این دوتا. مثلا شما توی یکی از شهرها وایسادید میخواید برید به تهران و دو راه دارید و میپرسید which way goes to Tehran و پاسخ میشنوید either way.
Either way goes to Tehran. یعنی هر کدوم از این راه ها رو بگیری شما به تهران میرسی. Either way goes to Tehran. و اما one of them یعنی یکی از اونها، یکی از اون دوتا یا یکی از اونها. One of them یعنی فقط یکی از اونها به اون مقصد میرسه یا یکی از اونها مورد پسند هست. Now listen to what happened. Were you right? What influenced the shark's choice? به ادامه موضوع گوش میکنیم ببینیم که آیا شما درست گفتید یا نه. What influenced یعنی تأثیر گذاشتن. What influenced the shark's choice? چه چیزی روی تصمیم شارکس تأثیر گذاشت، مؤثر بوده. What influenced. 4.50. The sharks asked Johnson a lot of questions. For example, they asked him how much the candles sell for, $10 to $12 a candle, and how much money they made in sales the year before. How much the candles sell for. How much something sell for or some things sell for به این معنا هست که چقدر فروش میره، چقدر فروش داره. $10 to $12 a candle, for example. And how much money they made in sales the year before. در سال گذشته چقدر اونها فروش داشتن. For example, $53,000 they made in sales. $53,000. Johnson explained that currently he and his wife had put over $40,000 of their own money into this product. جانسن توضیح داد که explained that توضیح داد که currently یعنی اخیراً، در حال حاضر he and his wife had put past perfect گذاشته بودن، قرار داده بودن بیش از $40,000 از سرمایه خودشون رو of their own money into this product بر روی این محصول گذاشتن. put over 40,000 بیش از $40,000. The sharks also asked how the candles were made, to which he answered that he poured them all into their containers by himself. He didn't have any help in his entire candle-making process. شارک ها همچنین ازش پرسیدن که how the candles were made. یه سوال پسیو هست. پسیو به این شکل که شمع‌ها چطور ساخته شده بودن یا میشن. To which he answered. To which این به question برمیگرده که به این سوال پاسخ داد که he poured. pour یعنی ریختن مایع داخل ظرفی مثل چای و یا آب. poured them all into their containers که ظروفش هست by himself. خودش به تنهایی. reflexive pronoun هست. by himself. He didn't have any help. هیچ کمکی هم نداشت in his entire candle making process. entire یعنی کل. entire candle making process در کل فرایند شمعسازی هیچ کمکی از کسی نگرفته بود. In the end, they decided that they weren't interested. در پایان هم اونها تصمیم گرفتن که علاقمند نیستن به این موضوع. Their main reason was they thought the business just wasn't big enough or interesting enough, so they couldn't believe that it would ever make any money. The sharks were impressed by Kim's presentation, and they immediately asked to try her cakes. They were impressed. تحت تأثیر قرار گرفتن. I was impressed. من تحت تأثیر قرار گرفتم. First impression. تأثیر اول. وقتی که به یک اینترویو دعوت میشید. Remember, you have to have a good first impression. تأثیر خیلی خوبی باید بذارید. They really loved her cakes and complimented her on their fresh and delicious taste. They complimented her. compliment یعنی تمجید کردن، ستایش کردن، تعریف کردن. compliment somebody on their fresh and delicious taste. به خاطر چیزی. Even though the male sharks liked Kim's product, they were concerned that her company had reached its potential, making a respectable $27,000 in the last 3 months. In the end, Barbara Corcoran, the only female shark, decided to invest $50,000 in Kim's business because she thought there was a market for Kim's product. And since then, و از اون زمان به بعد Kim's daisy cakes are now being sold online across the U.S. She was able to pay Barbara Corcoran back in only 3 weeks,
She was able. اون تونست. She was able یعنی تونست. To pay. بعد از she was able to pay Barbara Corcoran back. To pay back یعنی برگردوندن پول. In only 3 weeks ظرف 3 هفته تونست فقط 3 هفته تونست پول کورکوران را بهش برگردونه. And she has expanded her business by offering new products like lemon curd. expand یعنی گسترش دادن. expanded her business by offering با ارائه کردن محصولات جدیدی مثل lemon curd که یه چیزی مثل دنت هست. Although the sharks thought Johnson's candles were funny, it's a good thing they didn't invest in his company. Johnson's website has been shut down, and his candles have disappeared from store shelves. وبسایت جانسون هم has been shut down یعنی shut down شده، بسته شده و خاموش شده. And his candles have disappeared یعنی ناپدید شدند. From store shelves از طبقات فروشگاه ها محصولاتش دیگه disappear شدند، ناپدید شدند. Now let's check the answer. Only one shark invested in Kim's cakes. Even though the male sharks liked Kim's cake and even went back for seconds, they didn't think her company would make much money. Barbara Corcoran thought there was a market for Kim's product and she invested $5,000 because she was a female. Do you think either of these products would be successful in your country? Why or why not? I think, or in my opinion, the cake product can be successful in my country. And I don't think people are interested in that kind of candle. میتونید به هر شکلی ادامه بدید و پاسخاتون البته مربوط به خودتون میشه. میریم قسمت 6 speaking. Work with a partner. Imagine you're going to appear on the program. You can choose one of the products below or you can invent your own. شما تصور کنید که میخواید وارد برنامه مثل شارک تانک بشید. یکی از محصولاتی که در قسمت پایین اومده رو انتخاب بکنید یا اینکه میتونید یه دونه محصولی که مربوط به خودتون هست یا در حال حاضر دارید رو اینونت بکنید و بیارید برای ارائه. مثلا از لیست پایین ما a watch, a sandwich, an app که این اپلیکیشن هست, a chair, a dessert, a pen, a lamp, a drink و a gadget هست. Think of the following aspects of your product. خب در مورد محصولتون باید توضیحاتی بدید. این محصولتون باید به شکل زیر معرفی بشه. What is a product? توضیح بدید. What is a product? For example, it's a watch. What is its name? For example, it's called, اسمش رو میذارید. Who is it for? It is suitable or proper for the soldiers who go to war or for the divers who go underwater. برای سربازانی که به جنگ میرن این ساعت مناسبه. برای غواصانی که به زیر آب میرن مناسبه. How much will it cost? It will cost about, for example, $20,000 to set up. برای راه اندازیش $20,000 هزینه نیاز هست. And for the customer it costs. برای مشتری هم اینقدر هزینه داره. For example, $100. Why is it different from other similar products? با اینجا تفاوت رو بیان بکنید. بگید که چرا از محصولات مشابه تفاوت داره. متفاوت به چه دلیلی متفاوت هست. Do you have an advertising slogan for it? Advertising slogan یعنی یک شعار تبلیغاتی. آیا شعار تبلیغاتی براش دارید؟ مثلا میتونید بگید With our watch you can go everywhere, underwater, in the sky و غیره. Part B, present your product to the class together. Spend a few minutes preparing your presentation. Take turns giving the information and use language from the box to help you. در قسمت پایین یه باکسی اومده. میخواید یه برنامه پرزنتیشن داشته باشید. محصولی رو که دارید میخواید معرفی بکنید. حالا با دوستاتون میتونید کار انجام بدید یا به تنهایی اگر هستید presenting a product رو با هم میخونیم. ببینیم به این شکل Good morning ladies and gentlemen میتونید بگید We're going to tell you about our new product or my new product. It's a or and it's called. همون شکلی که در بالا عرض کردم خدمتتون. اسمش رو میگید و میگید که چه چیزی هست. We think it will be very popular with. فکر میکنم که و یا ما فکر میکنیم که این مورد قبول یک گروه خاصی بشه. For example, it will be very popular with women. It is completely different from or better than anything else on the market because کاملا متفاوت یا بهتر از هر چیزی که الان در بازار هست on the market. به خاطر اینکه it has some special features. بریم قسمت پایین.
You also have money to invest in one of the products your classmates present. So listen to their presentations and decide which one to vote for. And think that you are one of the sharks and you have enough money to invest in your friends or your classmates' product. Decide which one to vote for. So listen carefully to their presentations and decide which one to vote for. و تصمیم بگیرید که برای کدومی که از اونها رأی بدید. کدومی که از اونها رو انتخاب بکنید. این کار رو هم میتونید انجام بدید. Writing, page 120, a cover email with your resume. Write an accompanying email to send with your resume to apply for a job. خب با هم میریم به page 120. در مورد cover ایمیل هست، نامه‌هایی که به همراه رزومتون میزنید یا اصلا ایمیلی که میخواید برای اپلیکیشن بزنید به چه صورتی هست. موضوع بسیار خوب، مناسب برای دوستانی که میخوان اپلای بکنن و یا بحث ایمیل و نامه‌نگاری رو یاد بگیرن. Writing, page 120, a cover email with your resume. Look at the job advertisement. What job could you apply for? یه جاب ادورتایزمنتی هست، تبلیغاتی هست برای جاب و ببینید کدومی که از این جاب ها رو شما براش اپلای میکنید. You apply for a job and you apply to a university, to a company. We're looking for dedicated, enthusiastic and energetic people to work at the upcoming Olympic Games. We're looking for، داریم دنبال کسی میگردیم که dedicated باشه، یعنی از خود گذشته فداکار باشه، enthusiastic مشتاق باشه، eager باشه و energetic یعنی full of energy to work at the upcoming Olympic Games که بیاد کار بکنه. برای چه کسی دنبال این افراد میگردن؟ برای اینکه to work at the upcoming Olympic Games. اینجا گفتیم to work و نگفتیم working که بیایم هدف رو بگیم. The purpose of looking for a dedicated, enthusiastic and energetic people برای این هست. To work at the در upcoming یعنی آتی، برنامه که به دنبال خواهد بود در آینده نزدیک. Olympic Games بازی های المپیک. یادتون باشه Olympic Games رو به این شکل بنویسید. O بزرگ G بزرگ، فراموش نکنید، اسم خاص هست. There are opportunities in the following areas. در قسمت های زیر یا در بخش های زیر که میاد فرصت های وجود داره، فرصت های شغلی. Administration که مدیریتش هست. Hospitality and catering. Hospitality به معنای اینجا به معنای هتلداری هست، پذیرایی هست و catering که به معنای تهیه و تامین غذا و مخصوص تشریفات مربوط به این کارها هست، مثل catering که در هواپیماها هست و غذاها رو تأمین میکنن برای مسافرین. Translation and Language Services که خدمات ترجمه و زبان و غیره هست تو این زمینه. Medical Support که پشتیبانی پزشکی هست. All applicants must be appropriately qualified and an intermediate level of English is essential. Send your resume and a cover email in English to recruitment@theolympicgames.com. All applicants همه متقاضی ها applicants متقاضی ها هستن و must be appropriately qualified باید صلاحیت لازم رو و مناسب رو داشته باشن و intermediate level انگلیسی، سطح متوسط انگلیسی هم is essential ضروری هست. رزومتون رو با کاور ایمیل که یه نامه که هست که به همراهش میفرستید رو به زبان انگلیسی به این آدرس بفرستید. B. Ricardo Suarez wants to apply for a job and is submitting his resume. Read the cover email to go with it. Circle the best phrase in each pair. ریکاردو سوارز میخواد برای یک شغلی اپلای بکنه، درخواست بده و رزومش رو هم داره تحویل میده، رزومه. و بیایید شما کاری که باید بکنید اینه که قسمت کاور ایمیلی که در اینجا آورده رو که به همراه رزومش داره میفرسته رو بیایید بخونید و بهترین عبارت رو توی هر زوجی که آورده، توی هر جفتی که آورده رو بیاید انتخاب بکنید. یعنی این ایمیل میخوایم به این شکل میخوایم بگیم که این ایمیل یک ایمیل رسمی هست چون برای جاب هست و باید ببینید که آیا این مسائل رو رعایت کرده یا نه. خب قسمت بالا که from to subject مشخصه، آدرس ایمیل ها هست و سابجکتش هم که جاب اپلیکیشنه. نامه رو با dear sir or madam شروع میکنه. dear sir or madam. حرف اول بزرگ S و M
بزرگ هست. نمیدونه داره به چه کسی مینویسه. مینویسه dear sir or madam. I'm writing to apply for a job with the medical support staff at the upcoming Olympic Games. من برای پشتیبانی پزشکی مسابقات المپیک آتی دارم درخواست جاب میدم یا مینویسم این نامه رو برای درخواست شغلم. حالا کدوم یکی از گزینه‌ها صحیح است؟ I am writing و یا I'm writing. Is it an informal letter to write I'm writing? No, we say this is a formal letter, so you don't use contraction like I'm. So you have to write I am writing, not I'm writing. I'm writing is informal. I am writing is formal letter, is formal style. I am a qualified physical therapist and I have been working at a rehabilitation center here since January 2006. من یک درمانگر جسمی متخصص هستم. qualified هستم یعنی مهارت دارم. مدرکش رو دارم. qualified که هستم. و نکته گرامریش I've been working و یا I have been working. No contraction in writing formal letter. So the answer is I've been working. داشتم کار می کردم یا مشغول به کار بوده ام. I have been working present perfect continuous. در یک مرکز ریهابیلیتیشن که توانبخشی هست. در اینجا از ژانویه سال 2006 داشتم کار می کردم. I've been working به این معنا هست. My English is great or I speak English fluently. My English is great یه خورده اینفورمال هست. خودمونیه. غیر رسمیه. I speak English fluently. این بهتر هست. و I've enclosed و یا I've attached my resume. enclosed و attached رو اول بگیم و بعد یه نکته رو دیگه میگم خدمتون. enclose کردن و attach کردن هر دو تا تقریبا به معنای پیوست کردنه. enclose یعنی خود اون مدرکی که میخواد پیوست بکنه. به عنوان مثال اینجا رزومه هست. حالا میتونه مدارک دیگه هم باشه. مثلا برای پروف چیزی باشه، برای اثبات چیزی باشه. اگر خود این رزومه رو و یا اون مدارک رو داخل همین ایمیل بیاد قرار بده، این انکلوز کردنه. یعنی میاد اینجا مینویسه، بعد میاد مدارک رو زیرش میاد مینویسه که چه چیزایی داره. اما اتچ یعنی میاد یه فایل جدایی رو داخل خود بدنه این نامه نیست، یه فایل دیگه رو با یه فرمت دیگه به همراهش میفرسته. پس انکلوز یعنی داخل خود همین نامه باشه و اتچ یعنی یه فایل رو جدا پیوست کردن. اما نکته دیگه این هست که احتمالاً یه ایراد چاپی اینجا وجود داشته. I've enclosed و I've attached از لحاظ ساختاری I've attached بهتر هست، اما باید I have بگیم اینجا. I have attached my resume. من رزومه خودم رو هم پیوست کردم. I have بهتر از I've هست و بین enclosed و attached هم attached رو انتخاب میکنید. اما number 5 hope to hear from you soon. I look forward to hearing from you. کدوم حالت صمیمی رو میرسونه و کدوم حالت رسمی رو میرسونه. Hope to hear from you soon. این حالت صمیمی هست، بین دوستان هست، اینفورمال هست. و I look forward to hearing from you. همیشه یادتون باشه نامه‌های رسمی رو به این شکل تموم بکنید. بی‌صبرانه منتظر پاسخ شما خواهم بود یا هستم. Sincerely yours و یا with love. With love رو برای کسی میفرستید که دوستش دارید. پس این نامه رسمی رو با Sincerely yours تموم میکنیم. یه کاما یادتون نره بذارید، بعد اسمتون رو تایپ میکنید، مینویسید ریکاردو سوارز. خب قسمت C و D هم که مثل همیشه یه نامه رو باید بنویسید. یه کاور ایمیل هست to go with your resume که به همراه رزومه شما میره. حالا رزومه رو خیلی تأکیدی اینجا نداریم، اما همین کاور ایمیلی که دارید مینویسید که چطور بنویسید. Dear sir or madam رو باید بنویسید. دلیل نوشتن نامتون I'm writing to apply for a job و بعد میاد در مورد جابتون می‌نویسید I'm a qualified teacher or I'm a qualified translator or I'm a qualified driver for example و بعد میاد در مورد اینکه رزومتون رو هم به نامه پیوست کردید و یا اینکه اگر در داخل ایمیلتون هست میاد می‌نویسید. اگر اتچ کردید به جدا دارید می‌فرستید می‌نویسید I have attached my resume و بعد در انتها پایان میگید که I'm looking forward to hearing from you. بعد sincerely yours کاما و اسمتون رو می‌نویسید. check your email for mistakes که میتونید این کار رو در ورد بدید انجام بدید که کمکتون بکنه. Okay, that's all we have time for and thank you for staying with us. Good luck. به نام خدا. Page 82. Review and check Unit 7 and 8. Grammar. Circle A, B or C. Number 1. We'll miss the train if we
Don't hurry. گزینه A. اگر عجله نکنیم قطار رو از دست خواهیم داد. از دست دادن قطار، از دست دادن اتوبوس فعل miss the bus, miss the train. ساختار شرطی نوع اول first conditional. If we don't hurry we'll miss the train و یا we'll miss the train if we don't hurry. ساختار آینده با will و در این عبارت هم که عبارت شرطی هست با زمان حال ساده. Number 2, if you help me with the dishes, we'll finish in 5 minutes. اگر شما در جمع کردن ظرفا به من کمک بکنید یا شستن ظرفا کمکم بکنید، در ظرف 5 دقیقه کار رو تمام خواهیم کرد. If you help me ساختار شرطی و بعد از اینکه عبارت تمام میشه یک کاما، زمان حال هم هست و عبارت جواب شرط هم باید با will بیاد. We'll finish in 5 minutes. ظرف 5 دقیقه تمام خواهیم کرد. Number 3. I won't get into college unless I get good scores on my aptitude tests. I won't get into college. ساختار I will not هست. آینده ساده. پس شرطی نوع اوله. اگر نمرات خوبی در آزمون استعدادم نیارم وارد دانشگاه نخواهم شد. یعنی نمیتونم بشم. یا به این شکل میگیم unless I get good scores on my aptitude test I won't get into college. Number 4. If we bought a house we could have a dog. If we bought a house در ساختار شرطی ما جمله گذشته ساده میبینیم شرطی نوع دوم second conditional. پس در اون طرف یعنی در عبارت پاسخ شرط باید ما would could و از این قبیل داشته باشیم. We would have a dog و یا we could have a dog. اگه یه خونه میخریدیم میتونستیم یه سگ داشته باشیم. We could have a dog. میتونستیم اون سگ رو تو خونمون نگه داریم. Bought گذشته ساده could have در قسمت دوم قرار گرفته. Number 5. I'd be sad if my brother and his wife broke up. I would be sad. شرطی نوع دوم هست. I would be sad if my brother and his wife broke up. در جمله شرطی ما گذشته ساده داریم و در این قسمت هم که would رو داریم. اگر برادرم و همسرش از هم جدا می شدن من ناراحت می شدم. If I had a job, I wouldn't live with my parents. اگه شغلی داشتم، کاری داشتم، با پدر و مادرم زندگی نمی کردم. Number 7. If I won a lot of money, I'd buy a big house. شرطی نوع دوم گذشته ساده. پس در عبارت بعدی ما باید would و یا could داشته باشیم. I would buy a big house. اگه پول زیادی برنده می شدم خونه بزرگی می خریدم. Number 8. He said he would speak to his lawyer tomorrow. اون گفتش فردا با وکیلش صحبت میکنه. Number 9. I asked Sally if she was coming to the party. از سالی پرسیدم که آیا به مهمانی می اومد؟ به این شکل میگیم اگر ترجمه دهتا لفظی به فارسی بکنیم. در گذشته هست. ازش پرسیدم. نقل قول سوالی هست. I asked Sally if معنی آیا. گفتیم در متن درس. و یا I asked Sally whether she was coming to the party. حتما سوالش این بوده Are you coming to the party؟ اما داره حالا نقل قول میکنه و میگیم I asked Sally if she was coming to the party. یه زمان به گذشته میبریم فعل رو و اینکه دیگه سوالی نیست جملمون چون داریم نقل قول میکنیم. Number 10. The little girl told us that she was lost. دختر کوچولوه به ما گفت که گم شده بود. Told us. گفتیم فعل tell باید بعدش اسم یا ضمیر داشته باشیم. To tell somebody, to tell Ali, to tell Jack. To tell somebody that she was lost. که به ما گفت که گم شده بود. Number 11. The police officer asked me where I lived. افسر پلیس از من پرسید که من کجا زندگی می کردم. The police officer asked me where I lived. دیگه سوال نمی پرسیم اینجا. سوالی نیست. ممکنه سوال پلیس اینطوری بوده باشه Where do you live؟ کجا زندگی میکنید؟ اما دیگه اینجا شما از do استفاده نمیکنید. یعنی auxiliary رو
در نقل قول نمیاری. The police officer asked me از من پرسید where I lived. ساختار به این شکل هست where subject و فعل. 12. Tom's really good at solving problems. گفتیم بعد از at اگر خواستیم فعل بیاریم باید ساختار gerund یا اسم مصدر بیاریم که ing هست. تام واقعا در حل مشکلات خوب و مهارت داره. نمیگیم Tom is really good at to solve. پس بعد از preposition حرف اضافه ing میاریم. Number 13. Buying clothes online saves a lot of time. خرید لباس به صورت آنلاین زمان زیادی رو سیو میکنه. خب buying چرا نگفتیم to buy online to buy clothes یا buy clothes که مصدر بدون تو هست. گفتیم وقتی که فعل ما سابجکت جمله ما بشه خرید لباس اینجا سابجکت ما هست. موضوع چیه؟ خرید لباس است که زمان زیادی رو سیو میکنه. پس ساختار gerund میاریم. اسم مصدر میاریم. Number 14. I wouldn't get that car if I were you. اگه جای تو بودم ساختارش یادتون نره. اگه جای تو بودم میشه if I were you. اگر جای تو بودم با were گفته میشه. نمیگیم if I was you. گرامر به ما این اجازه رو نمیده. If I were you I wouldn't get that car. اون ماشینه رو نمیخریدم. گذشته ساده در این سو و در این طرف هم که با would و اگر منفیه I wouldn't. 15. It's really important to keep the receipt. Receipt یعنی رسید. برگه که بعد از خرید به شما داده میشه. Piece of paper that proves that you bought something from a store. It is really important. بعد از important که یک adjective هست گفتیم ساختار چه نوع فعلی رو داریم؟ بدون to، با to و یا gerund. ساختار با to بعد از صفت. It is important to keep. It is important to save. It is important to tell. It is hard to believe. It is easy to drink. It is easy to do. It is hot to drink. یادتون نره. خب خیلی مهم هستش که رسید رو نگه دارید. vocab complete with one word. با یک کلمه کامل میکنیم. از لغات vocabمون هست. Number 1. The US school year has 2 semesters. سال تحصیلی ایالات متحده یا سال تحصیلی در ایالات متحده 2 ترم داره. 2 semesters به این شکل میگیم. Number 2. Children under 5 can go to preschool in America or nursery school. اگر در امریکا میخوایم میگیم preschool P-R-E school و nursery N-U-R-S-U-R-Y. میرن به بچه های زیر 5 سال میرن به پیش دبستانی. 3. US schools are divided into grades or age groups. مدارس ایالات متحده به سطوح و یا گروه های سنی تقسیم میشن. into grades که سطوح هست، سطح هست، کلاس هست. For example first grade, second grade و غیره. و age groups که گروه های سنی هستن. Number 4. Children who behave very badly at school may be suspended. To behave very badly ya'ni رفتار خیلی بدی داشتن در مدرسه at school may be suspended ممکنه که تعلیق بشن. Number 5. School where parents have to pay for their children to attend is called a private school. مدرسه‌ای که والدین باید برای بچه هاشون پول پرداخت بکنن که در اون مدرسه حضور پیدا بکنن is called a private school. یک مدرسه خصوصی هست. و public school که بچه ها که والدین نیاز نیست پول پرداخت بکنن. The government pays for that kind of school. بریم قسمت B. Circle the right word. Number 1. We live in a residential area on the outskirts of Boston. ما در یک ناحیه یا منطقه مسکونی در حاشیه شهر بوستون زندگی میکنیم. On the outskirts گفتیم یادتون باشه. On the outskirts حاشیه کنار شهر یا حاشیه شهر بوستون در آمریکا زندگی میکنیم. این رو گفتیم برای city, town و suburbs استفاده میکنیم. suburbs هم گفتیم شهرکایی که اطراف شهر بزرگ هستن. Number 2. The ceiling in our apartment is very low so don't hit your head. Ceiling سقف.
سقف در آپارتمان ما خیلی پایینه، بنابراین مواظب باش سرت رو به اون نزنی یا سرت به اونجا نخوره. روف بالای ساختمون است. The top part of a building which covers the whole building is called roof. The ceiling is the top part inside of a house. Number 3, close the gate or the dog might run out of the yard. Close the gate. gate گفتیم دروازه میشه یا در حیاط میشه در خونه. حالا گاردن هم گیت داره. دور برای داخل خونه هست. front door داریم، back door داریم. دروازه رو ببند یا در رو ببند که سگ بیرون نره. Our apartment is on the 5th floor of a large apartment building. آپارتمان ما در طبقه پنجم یک ساختمان بزرگ آپارتمانی هست. گفتیم سطح رو که داریم میگیم چون روی سطح زندگی میکنیم از preposition on استفاده میکنیم. این داخل یک مجموعه هست، داخل یک قسمت هست، مثل in the box. ولی سطح مثل floor طبقه که با حرف تعریف the و ادای ترتیبی fifth اومده، یادتون نره floor رو به این شکل میگن on the 5th floor, on the 2nd floor گفته میشه. اما 5 on the shelf above the fireplace there are some photos. روی شلف، روی طبقه‌ای که بالای fireplace قرار گرفته چند تا عکس وجود داره. fireplace و چیمنی فرقشون چی است؟ چیمنی همون دودکشی هست که دود رو میبره بالا. Chimney is a structure through which smoke goes out of the fire which is in the fireplace. پس fireplace ساختار پایینی هست، در ساختمون هست، شومینه هست، چیمنی دودکشش هست. Part C, complete the sentences with a noun made from the bold word. خب کلماتی که در اینجا داریم بولد شده هستن، باید ازشون اسم بسازیم. I don't like shopping in supermarkets because there is too much. من خرید از سوپرمارکت ها رو دوست ندارم به خاطر اینکه there is too much choice. کلمه choose ناونش choice، به خاطر اینکه گستره انتخاب وسیعی وجود داره و این خیلی برای من کار رو سخت میکنه. I don't like shopping. بعد از like shopping یادتون نره. Number 2, my roommates and I have an agreement about who does what in the house. هم اتاقی های من my roommates and I ساختار رو هم به این شکل میگیم، نمیگیم I and my roommates. در انگلیسی به این شکل میگیم my roommates and I, my brother and I. هم اتاقی های من و من یک agreemenتی داریم، توافقی داریم. agreement M-E-N-T پسند اسم ساز هست. about بر سر اینکه چه کسی چه کاری رو توی خونه انجام بده. Number 3, I'm sure the new company will be a success. مطمئنم که کمپانی جدید، شرکت جدید یک شرکت موفق خواهد بود. will be a success. succeed verbش هست. The company will succeed. کمپانی موفق خواهد شد. Number 4, I made a complaint about the service in the hotel. من در مورد سرویس در هتل شکایت کردم. I made a complaint. یه تی در انتها میذارید و اسمش ساخته میشه. I made a complaint. You make a complaint. شکایت کردن به این شکل هست. Or I complained to the manager. فعلش رو اگر بخواید ببرید ایدی میذارید. I complained to the manager. Number 5, we went on a demonstration to support the unemployed. ما برای support کردن، پشتیبانی کردن بیکاران we went on a demonstration. دست به تظاهرات زدیم. demonstration. demonstrate verb هست و demonstration اسمش هست. و وقتی که شما به تظاهرات برید you go on a demonstration. اگر اعتصاب میکنید you go on a strike. خب ما رفتیم، نکته دیگه رو هم بگیم در اینجا، ما رفتیم به تظاهرات برای چه کاری؟ to support the unemployed. unemployed کسانی هستن که بیکار شدن. اینجا میخوایم infinitive رو بگیم to support. دلیل demonstration رفتن ما رو با infinitive میگیم to support. نمیگیم we went on a demonstration supporting. باید ساختار infinitive رو که مصدر با تو هست به کار ببریم. Number 6, the government is planning to raise the retirement age to 70. دولت داره برنامه‌ریزی میکنه که سن بازنشستگی رو تا 70 سالگی بالا ببره. To raise بالا بردن. The government دولت is planning to raise the retirement. Retire verb هست. My grandfather retired.
بازنشسته شد. retirement بازنشستگی. retirement age سن بازنشستگی. 7. If you want to get a job, you need good qualifications. اگر میخواهید یه شغلی پیدا بکنید شما به صلاحیت‌های خوب احتیاج دارید. مدارک خوب احتیاج دارید. توانمندی‌های خوبی احتیاج دارید. qualifications جمع ببندید حتما چون you need good qualifications. Number 8. My sister has been working as a translator for the United Nations. خواهر من به عنوان یک translator OR بذارید در انتها. translate و translator مترجم. خواهر من به عنوان مترجم برای سازمان ملل کار میکنه. has been working یعنی در حال کار بوده. ساختار present perfect continuous حال کامل استمراری. United Nations سازمان ملل با UN هم نشون میدیم این رو. Number 9. Some scientists say that drinking coffee may be good for us. بعضی از دانشمندان science ریشش هست. اینم اسم علم هست. scientists دانشمندان هستند. میگن که یا اعتقاد دارن که نوشیدن قهوه ممکنه برای ما خوب باشه. Number 10. I want an explanation for what happened yesterday. برای آنچه که دیروز اتفاق افتاد یه توضیحی میخوام. I want an explanation verbش هست. ATI در انتها میذارید. explain verb هست. Explain it to me. Explain what happened yesterday. D. Complete the missing words. I worked a lot of overtime last week, 2 hours extra every day. هفته گذشته خیلی اضافه کاری کردم. Overtime. خیلی اضافه کاری کردم. هر روز 2 ساعت اضافه. 2 hours extra every day. Every day رو جدا بنویسید مگر که حالت صفتی بخواید بنویسید. Number 2. He works the night shifts at the local factory. اون در کارخونه محلی شیفت شبونه کار میکنه. He works the night shifts حالت جمع هم بذارید. shifts at the local factory. local به معنای محلی هست. It's only a temporary job from March to September. این فقط یک شغل موقتیه. temporary T-E-M-P-O-R-A-R-Y temporary job. اپوزیتش هم permanent هست. خب it's a temporary job. این فقط یک شغل موقتیه. From March to September. از ماه مارس تا سپتامبر. Number 4. I'd like to set up a small business making children's clothes. دلم میخواد تجارت کوچیکی که تولید لباس کودکان هست رو راه اندازی کنم. I'd like to set up. To set up a company. To set up a business. Number 5. Luis loves being self-employed because it means he is his own boss and can choose the hours that he works. لوئیس عاشق این هستش که self-employed بشه. خود کارفرما بشه. self-employed به خاطر اینکه self-employed معناش براش این هست که میتونه رئیس خودش باشه و میتونه ساعتهای کاری خودش رو هم انتخاب بکنه. can choose verb هست. اسمش رو هم که در قسمت vocab گفتیم choice هست. میریم pronunciation. A. Circle the word with a different sound. 1. صدای آی کوتاه. Country, study, punished, uniform. Uniform is different. Ooh, choose, roof, school, wooden. Wooden is different. او کوتاه هست اینجا. I. diphthong هست. Fireplace, resign, private و kindergarten صدای یادتون باشه kindergarten تی داره. kindergarten نخونید. یه ریشه آلمانی داره این کلمه. A is another diphthong. Paid, complain, sale, said. Said is different. Sure, bargain, attach, entrance, educate. صدای A داریم در اینجا. B. Underline the stressed syllable. Number 1. Semester.
semester ترم تحصیلی هست. master این قسمت استرس رو میگیره. Number 2 unemployed unemployed پیشوند یا prefix تأثیری روی استرس ما نخواهد گذاشت. employed این قسمت استرس میگیره. delivery قسمت لی delivery. apply و achievement که دستیابی هست. بریم قسمت بعد. page 83. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. Can you understand this text? Read the blog once. Complete the main message of the article in your own words. پیامی داره این بلاگی که در اینجا آمده. این پیام رو با کلمات خودتون پر بکنید. میتونه انواع پاسخ‌ها رو داشته باشه، اما با هم کار میکنیم. اول عنوان مقاله رو بخونیم یا بلاگ رو بخونیم. The importance of doing what you love. اهمیت انجام آنچه که شما دوست دارید هست، یا کاری رو که شما دوست دارید چقدر دوست داشته باشید مشخصه. پس بریم قسمت رو با هم پر کنیم. It is better to do a job that you love or you like than a job that you dislike or hate but that pays better or pays more. بهتره کاری رو انجام بدید یا شغلی رو انجام بدید که you love دوست دارید، عاشقش هستید، و یا you like یه مقدار کمترش هست. then a job تا اینکه شغلی رو انجام بدید که شما you dislike دوست نداشته باشید و یا you hate متنفر باشید but that pays more اما پول بیشتری به شما پرداخت میکنه و یا pays better پول بهتری به شما پرداخت میکنه. پس یه دور میخونیم. It is better to do a job that you love than a job that you hate but that pays better. The importance of doing what you love. میریم با هم میخونیم متن رو. The importance of doing what you love. اهمیت انجام کاری که شما دوست دارید یا عاشقش هستید. When I was growing up, all I wanted to be was an artist. وقتی داشتم بزرگ میشدم همه اون چی که میخواستم هنرمند شدن بود. When I got to high school and could choose what classes to take, I took every art class that was available. وقتی که به های اسکول رفتم، وارد مدرسه راهنمایی شدم و could choose و میتونستم انتخاب بکنم what classes to take چه کلاس هایی رو برم. I took every art class همه کلاس های هنری رو that was available که در دسترس بود رو انتخاب میکردم. Painting, drawing, photography, you name it. I took the class. رنگامیزی، نقاشی، عکاسی, you name it. یعنی هر چی که فکرشو بکنید، هر چی که شما بگید. I took the class. همون کلاس ها رو میرفتم و انتخاب میکردم. Then I took a chemistry class. بعد یا سپس یک کلاس شیمی رو گرفتم. I loved it. من عاشقش بودم. love رو اینجا برجسته کرده. I loved it. It was fun. جالب بود. And I was good at it. To be good at something. و دیدم که توی شیمی هم خیلی خوب هستم. I started thinking. شروع کردم به فکر کردن که wouldn't I make more money if I went into the sciences instead of being a starving artist? ساختار شرطی نوع دوم هست. من پول بیشتری در نمی آوردم اگر می رفتم وارد علوم می شدم به جای اینکه بخوام یک هنرمند گرسنه باشم یا در حال مرگ باشم از گرسنگی، یعنی از لحاظ درآمد مالی. Instead of being به جای اینکه باشم. Instead of و بعدش هم gerund. Instead of being. So I threw away the art school applications and went to study chemistry. بنابراین مدرسه هنر رو کنار گذاشتم و رفتم که شیمی بخونم. College was fun. And when I graduated with my chemistry degree, I went to graduate school in Washington, D.C. to a PhD program in chemistry. دانشگاه خیلی خوب بود. Was fun. جالب بود. و وقتی که من graduated فارغ التحصیل شدم with my chemistry degree با مدرک شیمی خودم graduated فعلش هست. I went to graduate school. من به graduate school رفتم. دقت داشته باشید. I graduated صدای A رو میشنوین اینجا. I graduated فارغ التحصیل شدم اینجا verb هست و اینجا graduate school اینجا صدای at. graduate school. graduate school دانشگاهی هست که از فوق لیسانس به بالا وارد اون میشن.
شما undergraduate هستید وقتی که در فوق دیپلم داشته باشید یا لیسانس داشته باشید که BA هست و یا BS هست اگر رشته فنی باشه. از اونجا به بعد شما وارد graduate school میشید، یعنی وارد دانشگاه میشید که post graduate هستید، فوق لیسانس و یا دکترا هستید، PhD دارید، دکترا فلسفی دارید، دکترات آف فلسفی میخواید بخونید. وارد graduate school شدم در واشنگتن دی سی که دیستریکت آف کلمبیا هست مخففشه. وارد سطح PhD بشم در chemistry، در شیمی. It was okay to start with, but after the first year I was completely depressed. شروعش خوب بود اما بعد از سال اول کاملا دیپرس شده بودم، افسرده شده بودم. I hated the program. من از دوره متنفر بودم. It was dry and boring. دوره خشک و کسل کننده بود. But I didn't know what to do about it. اما نمی‌دونستم در ارتباط با این موضوع چه کاری بکنم. So I quit. بنابراین من ول کردم اونجا رو. I quit. I gave up. I spent the next month feeling bad about my failure, unsure what to do next. Spent گذشته spent هست. ماه بعدی رو با احساس بدی در مورد شکست خودم گذراندم. Feeling bad about my failure. Failure اینجا معنی شکست من هست. Unsure نامطمئن از اینکه چه کاری باید انجام بدم. Finally یه کاما داریم، دقت داشته باشید. بعد از finally یه کاما. Finally I went to an employment agency to get a job. در نهایت به یک اداره کاریابی رفتم. ایجنسی سازمان، آژانس و غیره هم میشه. employment هم که کاریابی هست. to get a job که شغلی رو پیدا بکنم. something, anything that would pay money. یه چیزی، هر چیزی که به من پول بده. I got a temporary job filling envelopes at an NGO. یک شغل موقت پیدا کردم. temporary موقت که filling envelopes بوده. envelopes پاکت های نامه هستن که کارم پر کردن پاکت های نامه بوده. at an NGO که non-governmental organization هست، سازمان های غیر دولتی هستن. در این شرکت من کار میکردم، در این سازمان من کار میکردم. one day they needed some graphic design and I volunteered. یه روزی اونا کمی کار طراحی گرافیک لازم داشتن و من داوطلب شدم. I volunteered. volunteer داوطلب شدن هست. This was the major turning point in my career. این نقطه عطف مهمی در شغل من بود. Career is your job, is your occupation. Turning point همون نقطه عطف است، نقطه‌ای که شما تغییر رو می‌بینید. Major مهم هست. Over the next few months they gave me more and more design work. در طول ماهای بعدی هم اونها کارهای بیشتر و بیشتری از کار طراحی رو به من دادن. What began as a temporary job turned into a permanent job. آنچه که با یک شغل موقت شروع شد تبدیل به یک شغل دائمی شد. Turned into a permanent job. I was finally doing something I loved and I was making money doing it. در nihayat هم داشتم کاری رو انجام میدادم که عاشقش بودم و از این راه درآمد خوبی هم داشتم. It's been difficult at times, but I really love my job. It has been difficult. گاهی وقتا سخت می شده یا گاهی وقتا سخت بوده، اما من واقعا شغلم رو دوست دارم. Believe me, it's far more important that you are happy and get to do what you are passionate about every day and get paid less for it than to dread getting up in the morning because you dislike what you do. Believe me, باور کنید چیزی که دارم میگم و باور کنید. It's far more important یعنی خیلی خیلی مهمتر هست that you are happy که شما خوشحال هستید و get to do و کاری رو شروع میکنید انجام میدید که you are passionate about every day که هر روز شما عاشقش هستی. You are passionate عاشقش هستی و get paid less for it و پول کمتری هم دریافت میکنی. Then to dread getting up in the morning تا اینکه بخوای با دلخور صبحت رو آغاز کنی یا بیدار بشی یا بلنشی از رخت خوابت، شغلت دوست نداشته باشی یا دوست نداشته باشی اون چیزی رو که داری انجام میدی. خب میریم قسمت بی تمرین رو انجام بدیم. Read the blog again and mark the sentences T for true, F for false or DS for doesn't say. اگر true بود که T میذارید، اگر false F میذارید، اگر
اشاره نمیکنه میگید doesn't say و DS میذارید. Number 1 she used to get very good grades in art in high school. She used to get used to عادتی در گذشته هست. نمرات خیلی خوبی رو در هنر در مدرسه راهنماییش کسب میکرده میگرفته. Doesn't say. She doesn't say about it. DS میذارید. Number 2 she thought she would earn more money working as a chemist than being an artist. True. Number 3 she enjoyed graduate school but not college. از graduate school لذت برد اما از کالج یا یونیورسیتیش لذت نبرد. False. 4 she lived at home after she quit graduate school. بعد از اینکه graduate school رو quit کرد در مدرسه در خونه زندگی میکرد. Doesn't say. DS. Number 5 she was very well paid for filling envelopes at the NGO. Doesn't say. Number 6 she feels passionate about design. اون عاشق کار طراحی هست. True. Choose 5 new words or phrases from the text. Check their meaning and pronunciation and try to learn them. 5 تا کلمه و حالا بیشتر هم اگر شد چه بهتر از متن انتخاب بکنید. کلماتی که فکر میکنید براتون جدید هست میتونه متفاوت باشه برای هر کدوم از شماها. کلمات رو بیارید بیرون از اونجا. مثلا ساینس رو بیارید، کمیستری رو میخواید بیارید graduate وربش رو بیارید، graduate school رو بیارید بذارید، یا envelope, turning point, career, permanent, temporary اینا رو میارید. پرونانسیشنشون هم جلوش مینویسید و سعی کنید که هر کدوم از اینها یک جمله انگلیسی 2 جمله انگلیسی براشون بنویسید و تمرین کنید. میریم قسمت بعد. Can you understand these people? خب فایل 452 on the street watch or listen to 5 people and answer the questions. چند مکالمه داریم در این قسمت. امبر، مک، سایمن، جو و سیمون هستن. فایل صوتی رو اول گوش کنید مثل همیشه که به لیسنینگتون کمک بکنه و بعد فایل ویدیویی کتاب رو اگر فرصت دارید و بعد بیایید فایل ویدیویی آموزشی رو پلی بکنید که ادامه کار رو با هم داشته باشید. Do you think children learn better in mixed schools or single-sex schools? Mixed schools via single-sex schools. Mixed schools are kind of schools in which boys and girls study together. In a single-sex schools, either you have boys or girls. I think they learn better in mixed schools. Why? Because the real world is mixed, so they learn how to interact with all kinds of people. She answers by saying, because the real world is mixed, so they learn how to interact with all kinds of people. The real world is mixed. دنیای واقعی، جهان واقعی ما mixed هست. مخلوط هست، ترکیبی از دختر و پسر هست. So they learn how to interact. بنابراین یاد میگیرن. They learn how to interact. Interact یعنی تعامل داشتن. با انواع آدما میتونن یاد بگیرن که چطور تعامل پیدا بکنن. Do you prefer buying in stores or online? I think I prefer online. I tend to be a little bit introverted that way, I suppose. I tend to be a little bit introverted that way, I suppose. فکر میکنم I suppose تصور میکنم که I tend to be من تمایل دارم که a little bit introverted که یه خورده درونگرا باشم. I tend to be a little bit extroverted برونگرا باشم یعنی شای نباشم. اما but he is a little bit introverted. Maybe he's a little shy. That way, I suppose. If I can buy something online, then I can look at all these other things I could buy online, and it normally has a larger variety of wares available than at any specific store. Have you ever sold anything online? Yes, I have sold on eBay. Yes, I have sold on eBay. I have sold on eBay. eBay is a kind of website. You sell something on the internet. حرف اضافه آن یادتون نره. What was it?
I sold a couple of things. I sold a computer scanner and a camera. Yeah. Did you get what you wanted for it? Did you get what you wanted for it؟ یعنی اون چیزی رو که میخواستی گرفتی، پولی که فکر میکردی رو کسب کردی از این راه؟ Yes, I think so. I set what I thought was a fairly realistic price for them, and I got what I expected. I got what I expected. آنچه که انتظار داشتم و گرفتم. A fairly realistic price. قیمت نسبتاً واقعی بوده. If you could change one thing about your apartment, what would it be? What would it be? چی میتونسته باشه؟ اگه میتونستی یه چیز رو در مورد آپارتمان تغییر بدی، اون چی میتونسته باشه؟ What would it be? Right now we don't have any artwork up on the walls. Any artwork up on the walls. هیچ اثر هنری روی دیوار خونمون نداریم. So I would definitely want to get some more pictures or maybe a couple of paintings to put up. To put up a picture, to put up a poster on the wall. قرار دادن آینه، تصویر، عکس و یا غیره روی دیوار. To put up. Why would you change it? The walls are just really bare. The wall is just really bare. وقتی که چیزی bare باشه یعنی خالی هست. For example, barefoot یعنی پا برهنه. دیوارها تقریبا خالی هستن. So it doesn't feel very inviting when people come over. It just looks very, very plain. Looks very plain. خیلی ساده به نظر میرسه. What's more important to you about a job? Having a good salary or doing something you really enjoy? Definitely doing something I really enjoy. Why? Doing the course I study at university, I could become a banker. Doing the course. Doing. اینجا doing subject جمله ما هست. gerund هست. اسم مصدره. Doing the course I study at university. دوره رو که الان دارم در دانشگاه میخونم. I could become a banker. میتونستم با این دوره یه بانکر بشم. بانکدار بشم. But I don't want to because I don't think I'd enjoy that, even though I'd earn lots of money. So I want to do something I enjoy. I don't think I'd enjoy that. فکر نمی کنم که از اون کار لذت ببرم. Even though I'd earn lots of money. حتی اگرچه که من از این راه پول خیلی زیادی به دست می آوردم. So I want to do something I enjoy. بنابراین کاری میخوام انجام بدم که دوست دارم. لهجه این خانم بریتیش هست، دقت داشته باشید و در گفتارش هم میگه university نمیگه college. Yeah. Number 1, Amber says the real world is mixed, so a mixed school is better. دنیای واقعی real world is mixed. Number 2, Max likes shopping online because خرید آنلاین رو بیشتر دوست داره به خاطر اینکه there is more availability of products. محصولات یا فرآورده‌های بیشتری در دسترس هستن یا در دسترس بودن محصولات بیشتر هست. Number 3, Simon was satisfied with what he sold on eBay. سایمون از فروش اون چیزی که در eBay داشته satisfied بوده، راضی بوده. متضادش dissatisfied هست. Number 4, Joe would like to have more paintings in his apartment. Joe would like to have. جو دوست داره که داشته باشه نقاشی بیشتری یا عکسای بیشتری توی آپارتمانش داشته باشه. Number 5, Simone would like to have a job. سیمون دوست داره شغلی داشته باشه که enjoyable باشه، لذت بخش باشه. و اما در انتها can you say this in English? Do the tasks with a partner. Check the box if you can do them. And if you cannot do them, please go back to your lessons and cover these subjects. اگر میتونید انجام بدید چک بذارید، اگر نمیتونید برگردید به درس ببینید کدوم قسمت ضعیف بودید، حتما جبران بکنید. این رو حتما باید انجام بدید. بحث سپیکینگتون هست. با یه پارتنر میتونید انجام بدید. Can you describe the schools you went to or have been to and say what you liked or didn't like about them? So you are supposed to
talk about your school, if you liked it or if you didn't like it. Can you say what you will do? A. If you don't pass your English exam at the end of the course. And B. When you can speak English fluently. خب اینا رو باید بتونید پاسخ بدید. If I pass my English exam at the end of this course and I can speak English fluently, I will apply for the job I want. For example, جایی که شغلی که دوست دارید رو میارید براش عنوان میکنید. Number 3. Describe your ideal vacation house. خونه تعطیلات ایدئالتون رو بیاید توصیف بکنید. I want a house near the sea. I want a house in the middle of a jungle. I want a house به این شکل. Can you say what you would do if A. You won a lot of money and B. You had more free time. خب میتونید بگید که اگر پول زیادی برنده میشدید و یا اینکه وقت اوقات فراغت بیشتری داشتید چه کاری انجام میدادید. اینا دیگه به خودتون برمیگرده. Can you report 3 questions that someone has asked you today and what you answered. فکر کنید امروز صبح چند تا سوال از شما پرسیده شده و شما میخواید بیاید این رو نقل قول بکنید. For example, the police officer asked me if I had my driving license with me. My teacher asked me if I did my homework. یا سوالات دیگری رو به این شکل میتونید بیان بکنید. بعد از این قسمت هم که یه شورت موویز دارید. ترینیتی کالج دابلین در شهر دابلین هست ایرلند. watch and enjoy the movie. حتما این ویدیوها رو هم استفاده بفرمایید. درس 7 و 8 در اینجا به پایان میرسه. پیروز و تندرست باشید.